گنج حضور، سی دی و دیویدیوهای گنج حضور بر اساس مثنوی و غزلیات مولانا و غزلیات حافظ برای برخورداری از زنده بودن زندگی این لحظه و حس فضای پذیرش و آرامش نامحدود این لحظه، برای حس شادی، آرامش طبیعی درونی و بروز عشق در شما، برای سلامتی تن، ذهن و لطیف کردن احساس شما، برای خلاص شدن از مسائل زندگی، توهمات ذهنی، بی‌حوصلگی، دلمردگی، بی انرژی بودن و رسیدن به حالت شادی طبیعی، برای شناخت معانی زندگی ساز نوشته‌های مولانا و حافظ در مدت کوتاه. برای سفارش در آمریکا با تلفن 818 970 3345 تماس بگیرید. برنامه شماره 705 گنج حضور با اجرای آقای پرویز شهبازی. تاریخ اجرا 2 آوریل 2018 مصادف با 14 فروردین 1397. با سپاس و قدردانی از اعضای گنج حضور که با حمایت‌های مالی خود امکان تداوم این برنامه را فراهم می‌آورند. بینندگان گرامی، آغاز حمایت مالی شما علاوه بر رعایت قانون جبران، نقطه شروع پیشرفت معنوی و مادی شما خواهد بود. هر طربی که در جهان گشت ندیم کهتری، می برمد از او دلم چون دل تو ز مقذری. هر هنری و هر رهی کان برسد به ابلهی، نیست به پیش همتم زو طربی و مفخری. گر شکر است عسکری چون برسد به هر دهن، زو نخورد شکر لبی فر ندهد به مخبری. گر قمر است و گر فلک ور صنمی است با نمک، کان همه راست مشترک می نبود ورا فری. آنچه بداد آن مرا خلعت خاص نبودان، سور سگان کافران می نخورد غضنفری. مجلس خاص بایدم گرچه بود سوی عدم، شربت عام کم خورم گرچه بود ز کوثری. لاف مسیح میزنی بول خران چه بو کنی، با حدثی چه خو کنی همچو روان کافری. گر نبودی متاع زر اصل وجود بول خر، جان خران به بوی آن بر نزدی چرا خوری. مرد چو گوهری بود قیمت خیش خود کند، شاد نشد به شحنگی هیچ قباد و سنجری. زر تو بریز بر گوهر چون که بماند زیر زر، بر نجهید بر زبر آن سبک است و ابتری. ور بجهید بر زبر قیمت اوست بیشتر، بیش کنش نثار زر هست عزیز گوهری. ما گوهریم و این جهان همچو زری در امتحان، بر سر زر برا که لا گر تو نیی محقری. شهوت حلق بی نمک، شهوت فرج پست و وک، با سگ و خوک مشترک
با خر گاو همسری، نیست سزای مهتری، نیست هوای سروری، همت و شاه و سنجری، قبلگه پیمبری. عشق و نیاز و بندگی هست نشان زندگی، در طلب تجلی، در نظری و منظری. آب حیات جستنی، جامه در آب شستنی، بر در دل نشستنی، تا بگشایدت دری. در طرب و معاشقه، در نظر و معانقه، فرض بود مسابقه بر دل هر مظفری. نیست روش ترن تران، بنگر سوی آسمان، در تک و پوی اختران، هر یک چون مسخری. روز خنوسشان ببین، شام کنوسشان ببین، سیر نفوسشان ببین، گرد سرای مهتری. غارب و شارگان حق، طالب و عاشقان حق، در تک و پوی و در سبق، بی قدمی و بی پری. گرم روی و خورد نگر، شب روی قمر نگر، ولوله سحر نگر، راست چو روز محشری. جان تقی فرشته ای، جان شقی درشته ای، نفس کریم کشتی ای، نفس لئیم لنگری. با سلام و احوالپرسی برنامه گنج حضور امروز را با غزل 2464 از دیوان شمس مولانا شروع می کنم. هر طربی که در جهان گشت ندیم کهتری، می برمد از او دلم چون دل تو ز مغزری. مغزر یعنی آدم زشت و کسی که ما خوشمون نمیاد و نمیخوایم ببینیمش. و مولانا میگه که هر شادی، که البته اینجا باید اسمشو خوشی بذاریم، که در جهان قرین یا ندیم کهتر بشه، من از او میرمم، یا به عبارت بهتر دل من از آن شادی فرار میکنه، همینطور که تو از یه آدم زشت و یا کسی که بدت میاد یا به تو بدی کرده و نمیخوای ببینی از او فرار میکنه. در اینجا کهتر هر چیزی در این جهان هست که در واقع برای ما غیر از خدا باشه، غیر از هوشیاری باشه، هر چیزی رو که ذهنشون بده اسمشو میذاره کهتر و احتمالاً عکسشو در پایین میگه مهتر و خدا و زندگی هست. به عبارت دیگه میگه که هر شادی که به من برسه و اون از چیزی در این جهان باشه یا کسی در این جهان باشه که ذهن نشون میده، من از آن فرار میکنم. در عین حال مسئله انسان رو دوباره بیان میکنه. میگه که دل انسان ها، وقتی میگه تو منظورش شخص ما که نیستیم، دل انسان هاست که چون
مادیه و از توصیف ها تشکیل شده، از مفاهیم تشکیل شده. بنابراین هر چی رو که ما در بیرون تجربه می کنیم، اون تجربه از اون توصیف میاد و البته توصیف های زیبا هست که در مرکز ماست، ما به اونها جذب میشیم، و توصیف های زشتی هم هست که ما از اونها فرار میکنیم. چرا که هر چی رو که تجربه میکنیم یا میبینیم قضاوت میکنیم، ارزیابی میکنیم و یا ازش فرار میکنیم اگه خیلی زشت باشه، یا به سوش جذب میشیم اگر از جنسی باشیم که در بیرون هست و الان میبینیم به سوی او جذب میشیم. ولی به طور کلی میخواد اینو بگه که اگر ذهن من چیزی رو به من نشون بده، در عین حال این چیز همراه با شادی باشه، من از این شادی فرار میکنم. پس مشخصه دنبال کدوم شادیه. شادی که این لحظه در اثر برقرار شدن حضور از آن طرف میاد، از طرف زندگی میاد. چشمه شادی در درون ماست، نه در اون چیزی که ذهن به من نشون میده، و اون موقع ما شاد میشیم که البته اگر به خودمون نگاه کنیم خواهیم دید که بیشتر شادی های ما که اسمشو گذاشتیم خوشی، همش مربوط به چیزهایی که ذهنمون نشون میده و ما وقتی به یاد اونها میفتیم خوشحال میشیم. پس اگر شما به یاد چیزی یا کسی میفتیم و خوشحال میشین، مولانا از اون متنفره، یا به ما توصیه میکنه شما هم باید مثل من باشید. و اگر شما به خاطر چیزی که ذهنتون به یادتون میاره خوشحال میشید، پس مرکز مادی دارید، پس هم هویت شده با آن چیز هستید یا اون کس هستید و از آن زندگی میخواهید، از آن شادی میخواهید، از آن هویت میخواهید. این آغاز یه غزلی است که نصفش رو تقریبا براتون خوندم، برای اینکه بسیار طولانیه و دوباره به ما یادآوری میکنه که ما باید شادیمونو از اعماق وجودمون از طرف زندگی بیاریم، نه از چیزی که در بیرون هست و ذهن ما میتونه نشون بده. پس به طور کلی قانون میذاره مولانا، میگه شادی نباید از چیزی بیاد که ذهنتون نشون میده. حالا اگر شما الان ناراحتید به خاطر اینکه چیزی در ذهنتون هست که به دست شما نیومده یا از دست داده اید، یا اگر بیاد ممکنه خوشحال بشید، باید روش تجدید نظر کنید. این شادی بود. میگه حتی اطلاعات هم که بیاد، خبرم بیاد، دانشم بیاد، اونم نمیخوام. هر هنری و هر رهی کان برسد به ابلهی، نیست به پیش همتم زو طربی و مفخری. هنر یعنی فضیلت، نه هنر مثل نقاشی و اینا، نه. اینجا هنر به معنی یک فضیلت و راه زندگی. میگه هر هنر و هر راهی که این به دست ابله رسیده باشه، یعنی به دست من ذهنی رسیده باشه و منهای ذهنی بخوان اینو به من ارائه کنند، یا من ذهنی من به من ارائه کنه، در پیش همت من. همت یعنی خواست، ولی یه خواستی مخصوصیه، خواستی است که ما با زندگی یکی باشیم و همت ما یا خواست ما باید خواستی ایزدی باشه و اون موقعی است که ما در این لحظه با زندگی موازی باشیم یا تسلیم باشیم. میگه همت من اینقدر بلنده که من
فضیلت و راه رو این لحظه از آن ور میخوام. این لحظه فکر من باید از اون ور بیاد، از جهان غیب بیاد. من از منهای ذهنی راه روش زندگی نمیخوام. و همت رو شما جاهای دیگه هم خونده اید. مثلا حافظ میگه همت حافظ و انفاس سحرخیزان بود، که ز بند غم ایام نجاتم دادند. پس خواست بزرگ حافظ و نفسهای سحرخیزان بود که حافظ رو از غم و غصه ایام، یعنی از هم هویت شدگی ها، نجات دادند. پس هر خواستی که مربوط به من ذهنی باشه این همت نیست. در پیش همت من از اون راه یا از اون هنر که به ابله رسیده باشه طرب و افتخاری وجود نداره. یعنی من از اونم طرب نمیخوام، برای اونم افتخار نمی کنم. توجه میکنین که تمام هنر و راه های ما تقلیدی و ذهنی و از دیگران گرفته شده. ممکنه شما سوال کنید برای چی ما ابیات مولانا رو میخونیم؟ برای اینکه چشمه خرد و دانش و طرب درون خودمون باز بشه، نه که گدای دانش هستیم از منهای ذهنی. پس بنابراین ما یه چیزی رو در یه کتابی نمیخونیم بیاییم و بخونیم اینجا و برش افتخار کنیم. تازه مولانا چشمه درونش هم که باز کرده به اونم افتخار نمیکنه، ولی میگه که اون چیزی که سبب فخر انسانه و شادی انسانه این چشمه حکمت و دانش و خرد در اون باز شده باشه. انسان باید پس از مدت معطلی در ذهن و من ذهنی درست کردن، من ذهنی رو رها کنه، به عنوان هوشیاری رفته به جهان برگرده و به بی‌نهایت زندگی زنده بشه و هوشیاری روی هوشیاری منطبق باشه و این چشمه در این بی‌نهایت، چشمه طرب، چشمه خرد، چشمه راه زندگی، چشمه هنر، چشمه شادی و چشمه آرامش. خلاصه میگه من از ابله من ذهنی راه و روش نمیخوام. راه روشی که قبلا ایجاد شده باشه به درد من نمیخوره. راه روش زندگی من این لحظه باید از اون ور بیاد. پس این شخص باید خیلی حاضر باشه، خیلی باید امر زندگی باشه و اطاعت کنه لحظه به لحظه. پس به جهان نباید نگاه کنه، از جهان نباید بخواد. این ابیات رو ما میخونیم که به خودمون نگاه کنیم، ببینیم در چه وضعی هستیم. بزرگی مثل مولانا چی توصیه میکنه به انسانها و آیا وقتی اونها رو میبینه ایراد میگیره؟ خب بله ایراد میگیره، میگه که تو امروزم میگه حیفه الان میخونیم تو به این صورت به سر ببری. یواش یواش میریم جلو. گر شکر است عسکری چون برسد به هر دهن، زو نخورد شکر لبی فر ندهد به مخبری. عسکر گویا ناحیه است از خوزستان که شکرش خیلی مرغوبه. میگه اگر شکر رو از ناحیه عسکر هم آورده باشند، یعنی بهترین شکر، مرغوب ترین شکر. حالا شکر در اینجا نماد شیرینیه، هر چیزی که ما دوست داریم و دهن ما رو شیرین میکنه، ما رو خوشحال میکنه. میگه این شکر اگر
به دهنها برسه یعنی همه از اون بخورند، شکرلب از اون دیگه نمیخوره. کسی که لب خودش شکر یعنی شیرین سخنه، زندگی از طریق او حرف میزنه، او از اون شکر نمیخوره، چون همه دیگه اونو خوردند. فر ندهد به مخبری، مخبر کسی که از اون خبر میاره. فرم فر ایزدیه، یعنی برکت ایزدی و شکوه ایزدی و خرد ایزدی، اسمش فر. فر کلمه مهمی است که انسانی که به حضور رسیده از آن ور میاره و شامل هزاران تا چیز میتونه باشه. به مخبر کسی که این لحظه از اون ور خبر میاره، فر بهش نمیده، شکر عسکری. چرا؟ برای که به دهنهای مختلف رسیده. پس انسان باید این لحظه فکر خودش تولید کنه و از کجا بیاره؟ از زندگی. خب ممکنه شما بگید ما خیلی فاصله داریم، ما عادت کردیم فکرهای مردم رو بگیریم مال خودمون بکنیم و به اونها هم افتخار کنیم و به اونها چسبیده ایم و با اونها هم هویت شده ایم و اونها رو مرکزمون قرار داده ایم و مرتب اینا رو تکرار میکنیم و مثل جانمان از اونها دفاع میکنیم. خب همین رو داریم میگه دیگه، میگه این کارو نکن دیگه. گر قمر است و گر فلک، ور صنمی است با نمک، کان همه راست مشترک، می نبود ورا فری. میگه این میخواد ماه شب 14 باشه، میخواد آسمان باشه، میخواد یه بت با نمک باشه، زیبا روی باشه. اگر در همه مشترکه، اینا همه دارند، من اینو نمیخوام، برای اینکه این فری نداره. توجه میکنین؟ پس نشون میده که هر کسی مثل یه درختیه، ریشه‌اش در زمین خداست و از خدا خرد میگیره، شادی میگیره، نیرو میگیره، خلاقیت میگیره و نباید تقلید کنه، به این اون نگاه کنه. نباید دانش گذشته رو برداره بذاره مرکزش. برای دانش گذشته که همه دارند، همه میگن، همه بهش معتقدن، همه باش هم هویتند، همه از او انرژی میگیرن میخورند، همه بهش افتخار میکنند، این هم افتخار کنه. شما میتونید یه درخت باشید، ریشه در اعماق زندگی و این لحظه شادیتون از اون ور بیاد، خردتون از اون ور بیاد، فکری که میکنید زندگیت رو ذهن ساده شده شما بنویسه، حس عمق بکنید، باورهای دیگران رو به تقلید نذارین در مرکزتون و از اونا دفاع کنید و از اونا خبر بگیرید. خبر شما چیه؟ خبر شما از ذهنتون میاد یا از اعماق وجودتون، از ریشه بی‌نهایتتون. کان همه راست مشترک، یعنی که آن در همه مشترکه. اگر ماه شب 14، اگر آسمانه، اینا را به عنوان رمز وسعت و نور و زیبایی و هر چی که اسمش میذارید. یک انسان یا یه بت با نمکی خوشگلیه، ولی اگه همه دارند پس اون فری نداره. چی فر داره این لحظه؟ فر در این لحظه از اون ور میاد. هر کسی در زمانه، در گذشته و آینده هست، من ذهنی داره، فری نداره، داره گذشته رو تکرار میکنه. آنچه بداد آن مرا خلعت خاص نبودان، سور سگان کافران،
می نخورد غضنفری. غضنفر یعنی شیر، و شیر غذای خودش به شکار کنه. میگه که آنچه که عامه مردم بهش مشغولند این خلعت خاص نیست. پس مشخصه که هر انسانی میتونه از جمع خودش رو بکشه بیرون، یک خلوتی برای خودش درست کنه و روی بعد معنویش کار کنه، خودش رو باید به حساب بیاره. من نمیخوام مثل بقیه مردم باشم، من نمیخوام از جمع تقلید کنم یا از کسی تقلید کنم، من میخوام ریشه در اعماق خدا داشته باشم و به لباس حضور، گنج حضور ملبس بشم و من میخوام این لحظه زندگی به من نو به نو خردشو بده، شادیشو بده و این خلعت خاص منه و به عامه نگاه نمی کنم که مردم چجوری زندگی میکنند مثل اونا باشم. میگه که شیر که انسان زنده شده به بی‌نهایت خدا در این لحظه هست، باقی مانده سگان کافران رو نمیخوره. کافر بنا به تعریف هوشیاری است که رفته در جهان و هم هویت شده و هنوز هم هویت شدگی ها رو در مرکزش قرار داده و روی زندگی رو میپوشونه و از همین هم هویت شدگی هاش زندگی میگیره. بنابراین یه هوشیاری داریم، یه من ذهنی داریم. این هوشیاری همین کافره و سگش هم من ذهنیه. باقی مانده خوراک من ذهنی مردم رو من نمیخوام بخورم. منتها مردم نمیگه، میگه کسی که هم هویت شده است. پس اون کسی که هم هویت شدگی ها مرکزشه و من ذهنی داره، شما تراوشات ذهنی اون آدم رو که مولانا در اینجا به باقی مانده خوراک سگ کافر تشبیه کرده نباید بخورید، برای اینکه شما شیر هستید. شما استعداد زنده شدن به زندگی رو در این لحظه دارین. هر کسی داره. عامه کسی است که به این موضوع توجه نداره. عامه هم هوشیاریه ولی مشغول بازی با مهرهاشه و یادش رفته که میتونه به سوی زندگی برگرده. عامه هوشیاری است که اومده به این جهان، رفته در ذهن با چیزهای بیرونی هم هویت شده، یه من ذهنی درست کرده و فکر میکنه به وسیله انجام دادن و انباشتن در این جهان به زندگی خواهد رسید و علل اصول همه فکر ذکرش اینه که عمل بعدی که باید انجام بدم، چیزهامو زیاد کنم و زندگیمو زیاد کنم چی هست؟ همش بد و داره میره جلو، یه جایی میفته میمیره. یادش رفته باید برگرده. این آدم دردهای زیادی هم داره ولی امیدوار است که با انجام دادنها و فکر کردنهای من ذهنیش اینقدر حاصل فکر و عمل خواهد تا شعور رو نجات بده که شما میدونین نخواهد داد. و هرچند بهش بگی که نیست اینطوری یا نمیفهمی یا توجه نمیکنه، مگر درد او رو تکون بده، مگر بمونه گیر بیفته بگه حالا من چی کار کنم. یه کسی بهش بگه که مثلا به حرف بزرگان توجه کن، من تو باید کوچیک کنی، به عنوان هوشیاری باید برگردی، اصلا تو هوشیاری هستی، امتداد خدا هستی، تو این منیت هات نیستی، با این مهره ها بازی میکنه، این مهره ها تو نیستی، تو خشمت نیستی، تو دردت نیستی، تو رنجشت نیستی،
تو پولت نیستی، تو مقامت نیستی، اینا رو لا کن. درد فشار بیاره شاید گوش بده، درد زیاد فشار نیاره یا درد رو به قرص و به چیزهای دیگه تسکین بده، تا آخر عمرش میره جلو و متوجه نمیشه. میگه من باقی مانده سگان کافران رو نمیخورم، باقی مانده غذای اونها رو نمیخورم. شما از خودتون بپرسید شما چی؟ شما میخواین خاص بشین؟ هر انسانی خاصه، باید خودش تشخیص بده، شناسایی کنه، با اراده آزادش تصمیم بگیره که من خاصم، من از جهان زندگی نمیخوام. مولانا هم گفته که من دلم از شادی که از چیزی در بیرون میاد و ذهن من نشون میده میرمه. فرض کنید یه آدمی باشه شما رو کتک زده باشه، زشت باشه، ظلم کرده باشه، دیگه 1000 بلا سرتون آورده باشه، شما اونا میخواین ببینید؟ نه، هر جا ببینید ازش فرار میکنید. مولانا میگه که من از اون شادی که از چیزی در بیرون بیاد، همونطور که تو فرار میکنی منم از اون شادی فرار میکنم. در حالی که شادی ما برای چیه؟ و خونه بزرگتر خریدیم، چه مدرک گرفتیم. آیا برای موفقیتمون نباید خوشحال بشیم؟ چرا؟ ولی مرکز ما نمیتونه باشه. ما نمیتونیم شادی که این لحظه از چشمه زندگی بیاد اونو بذاریم کنار، این مدرک منه، این همسر منه، این بچه منه، این موفقیت خودمه و این پولمه، برای اینا میخوام خوشحال بشم. توجه میکنه که اونا باقی مانده سگ خودمونه. کسی سگ داره، حالا سگ هم حیوان خیلی خوبیه، بعد غذا هم گذاشته جلوش، یه مقدارش مونده، اون دیگه بر نمیداره خودش بخوره. مجلس خاص بایدم گرچه بود سوی عدم، شربت عام کم خورم گرچه بود ز کوثری. من میگه من خودم رو به حساب میارم، من مجلس خاص میخوام، من میخوام من باشم و خدا باشه و لطف او باشه و خرد او باشه و من شایسته این هستم، این مجلس. من مثل درخت هستم در زمین او هر لحظه به من فکر و عملمو نشون میده، گرچه که این در این جهان نیست. یعنی ذهن من این مجلس رو نمیتونه برپا بکنه، این سوی عدمه. یعنی من باید دلمو از این چیزا خالی کنم و دل من بی‌نهایت بشه. پس بنابراین تو در چیزها دنبال این عدم و مجلس خاص نگرد. شربت عام کم خورم، یعنی شربت عامه رو نمیخورم. من اصلا کم خورم یعنی نمیخورم، یعنی شربتی که عموم مردم میخورم من اونا نمیخورم. گرچه بود ز کوثری، گرچه که از بهترین چشمه ذهنی باشه. کوثر این جهانی، کوثر اون کوثر نیست که در اون جهان هست. گرچه که مردم همه این چیز خوبیه ها، این بهترینه ها، فکرهای این آقا، این خانم، این دانشمند بهترینه ها. عرض کردم ما مولانا رو میخونیم برای باز شدن چشمه خودمون. شما هر بیتی که میخونید ببینید که روی شما چه اثری میذاره. همه الان مولانا به شما میگه که چشمه سوی عدمه، پس دل تو از این چیزها خالی کن، به مردم نگاه نکن، تقلید نکن. شربتی را که اونا میخورن اونا از ذهنشون میارن، در ذهنشون تجسم میکنن اینقدر پول دارم، پسرم رفته موفق شده، خودم مشهور شدم، الانم که به این مقام رسیدم، از اونها شربت میگیرن.
تو به اونا نگاه نکن. شربت عام کم خورم. خب شما هم نخورین. اگر خوردیم ما خب ترکش میکنیم. لاف مسیح میزنی، بول خران چه بو کنی، با حدثی چه خو کنی، همچون روان کافری. لاف مسیح میزنی یعنی هر انسانی ادعا میکنه و ادعایش هم مثبت و درسته که میتونه مسیح باشه. مسیح بنا به تعریف زنده شدن به بی‌نهایت خداست. وقتی هوشیاری میره جهان، برمیگرده در این لحظه به بی‌نهایت زندگی زنده میشه. هوشیاری میره جهان، برمیگرده هوشیاری روی هوشیاری منطبق میشه و آگاه میشه از خودش و دیگه متکی به جهان نیست. این تعریف مسیحه. منظور اینجا مسیح اون حضرت عیسی نیست. مسیح در درون همه هست. مسیح یعنی حضور، همین گنج و حضور. تو میگی من مسیح هم، اون موقع پیشاب خرا رو بو میکنی. پیشاب خرا چیه؟ اون چیزی که از من ذهنی تراوش میکنه. من ذهنی بول میکنه یعنی حرف میزنه، خودشو نشون میده، حکمت میریزه، تو اونو میره بو میکنی. این در مقایسه با جوشش خرد در درون ماست. این لحظه فکر شما رو زندگی می نویسه رو ذهنتون یا نه از یکی میگیرین شما؟ با حدثی چه خو کنی. حدث همین مدفوع که هم هویت شدگی ها رو مولانا به حدث تشبیه میکنه. میگه با من ذهنیت و هم هویت شدگی ها چرا خو میکنی؟ چی میخوای از این کثافت ها؟ مانند هوشیاری کافران، مانند روان کافری. پس ما الان دقت میکنیم که دانش ما از کجا میگیریم. آیا تمام این صحبت ها میاره شما رو به این لحظه؟ یه عمقی به شما میده که شما فکری که میکنید الان خودتون خلق کنید. شادی رو از درونتون میارین. به خاطر چیزی در بیرون شاد نشین. میخوایم فضا رو باز کنین در درونتون. میخواین قبول کنین که شما مسیحین. شما بی‌نهایت خدا هستید. مگر انسان اشرف مخلوقات نیست؟ مگر انسان رو خدا نگفته من گرامی داشتم؟ مگر نگفته من به تو زنده میشم؟ مگر نگفته من تو هستم؟ من از رگ گردن به تو نزدیک ترم؟ بس ما چرا با هم هویت شدگی ها خو گرفتیم؟ چرا اونها مرکز ماست؟ خو گرفتی یعنی اونا رو مرکزمون گذاشتیم. گر نبودی متاع زر، اصل وجود بول خر، جان خرام به بوی آن، بر نزدی چراخوری. چراخور یعنی چراگاه. چراخوار، چراگاه، جایی که حیوانات میچرند. متاع زر یعنی کالای طلا، یعنی هر چیزی که برای ما به لحاظ دنیایی ارزش داره و ما باش هم هویتیم. میگه این بول خر از این متاع زر میاد که در مرکزته. پس معلوم میشه هر چی ما میگیم و عمل میکنیم وقتی من ذهنی مرکز ماست، این شبیه بول خر. میگه و متاع زر همون کالاهایی است که همون چیزهایی است که وقتی به یادمون میفته ما خوشحال میشیم. ما شادیمون رو از اونها میگیریم. متاع زر
هم هویت شدگی های ماست که منشأ بول خره و جان خران میگه میرن اونو بو میکنن. خب برخی از ما چی بو میکنیم؟ اون چیزی که در مرکز مونه بو میکنیم. بوی پول از کجا میاد؟ هی بو میکنیم، به بوش میریم. چرا؟ به یادمون میفته که این پولمون زیادتر خواهد شد، ما خوشحالتر میشیم. ولی مولانا از اون خوشی فرار میکنه. تا زمانی که از این بول خرام میگه شما بو میکنی و از بوش خوشحال میشی، دیگه بوی عشق و بوی خرد و بوی زندگی رو، بوی خدا رو نخواهی فهمید. چرا هر کسی که من ذهنی داره یه جای چریدنی پیدا کرده؟ یکی مشغول پول در آوردن، یکی مشغول این کاره، یکی مشغول اون کاره. حالا همه من باید کار کنیم، مرکزمون نباید باشه. شما باید به عنوان هوشیاری از جهان برگردید، در این لحظه عمقی پیدا کنید، یه بودنی باشید پشت فکر کردنتون، عمل کردنتون. بعد عمل کنید، فکر کنید، ولی همیشه به این بودن زنده باشید. ولی اگه این بودن قطع بشه، جذب جهان بشه، اون موقع اون چیزهایی که هم هویت شدیم اون میشه مرکز ما و فکر ما هم از اون میاد، عمل ما از اون میاد. و اون موقع هرچی که اونجا هست بو میکنیم ببینیم اونا کجا هستن. یه چیز مقامه، یه چیز پوله، یا هر چیزی که بهش افتخار میکنیم. یادتون باشه گفت من به اینها افتخار نمی کنم، اینا مفخر من نیستن و محل چریدن ما هم نیستن. چریدن ما اون وره، گفت به سوی عدمه. مرد چو گوهری بود قیمت خویش خود کند، شاد نشد به شحنگی هیچ قباد و سنجری. اگر انسان گوهر فروش باشه، گوهر فروش یعنی جواهر فروش، یعنی در مرکزش اگر عدم باشه، مرکزش بودن باشه، در این لحظه یه عمقی داشته باشه که این عمق پشت فکرش و عملش باشه، همیشه این آدم گوهر فروشه، جواهر فروشه. جواهر فروش یعنی خرد فروش، کسی که زندگی میده، کسی که شناسایی میکنه خرد و زندگی رو در دیگران، کسی که عشق داره، کسی که به بودن زنده هست. هر کسی به بودن زنده هست، در این لحظه به خدا و خودش زنده هست و اینو حس میکنه و شادیشو از اعماق وجودش میاره، میفهمه که زندگی از جنس آرامش و شادیه و شادی رو از جهان نمیخواد. این آدم گوهریه، میگه قیمت خودش رو خودش تعیین میکنه. یعنی چی؟ یعنی چیزهای بیرونی قیمتش رو تعیین نمیکنه، خم نمیشه، خودش رو نمیفروشه به چیزهای بیرونی، کوچیک نمیکنه. و مثال میزنه هیچ پادشاه مقتدری که اون بالا نشسته اونجا رو ول نمیکنه بیاد داروغه بشه، پاسبان بشه. شاد نشد به شحنگی هیچ قباد و سنجری. قباد و سنجر و این پادشاه مقتدر ما هستیم وقتی که به بی‌نهایت او زنده ایم. ما بی‌نهایت او رو رها کنیم، میایم پاسبان این هم هویت شدگی ها بشیم. این خوبه، برای این میتونیم ما شاد بشیم. الان به خودمون نگاه میکنیم، آیا ما الان به داروغگی و پاسبانی اموالمون مشغولیم و با اون قانعیم و شادیم، یا واقعا مثل
پادشاه مقتدر مثل یک گوهری قیمت خودمون رو خودمون تعیین میکنیم. اگر قیمت خودمون رو خودمون تعیین بکنیم برای چیزی که در بیرون ما ناراحت نمیشیم. شما الان ناراحت چی هستید؟ چرا باید ناراحت باشید؟ برای اینکه یه چیزی در بیرون قیمت شما رو تعیین کرده. بر هر چی که میلرزی میدان که همان ارزی. بر هر چیزی که ناراحت میشی همونقدر ارزش داری. مولانا میگه قیمت شما رو کسی نمیتونه تعیین کنه، خودت باید تعیین کنه. اگه تعیین میکنی که این $100 به خاطر $100، $1000، $10,000 من ناراحت میشم، خب قیمتت همین قدر دیگه. ولی اگر گوهری بودی، در این لحظه بی‌نهایت خدا زنده بودی، برای اتفاقات ناراحت نمیشدی. کسی رو بر نمی داشتی، عکس کسی رو، مفهوم کسی رو، فکر کسی رو در مرکزت و بگی که من از این شادی میگیرم و آرامش میگیرم، این بره من بیچاره میشم. شب و روز به اون فکر کنی، هم هویت بشی با این شخصی. قیمت تو آوردی صفر کردی. قیمت تو اندازه فکره. اصلا ما از جنس فکر نیستیم. چطور یه فکر میاد ما رو ناراحت میکنه؟ پس ما گوهری نیستیم. آیا میتونیم بشیم؟ بله. آیا خدا میخواد ما گوهری بشیم؟ بله. هر لحظه میخواد ما رو به خودش زنده کنه. ما از ندانم کاری مقاومت میکنیم و الان خودش رو توضیح میده. زر تو بریز بر گوهر، چون که بماند زیر زر. بر نجهید بر زبر، آن سبک است و ابتری. میگه زر رو بریز، گوهر رو بگیر. هم هویت شدگی ها و اون چیزهای با ارزش رو که چسبیده بهش بریز، گوهر بی‌نهایت خدا رو بگیر. برای اینکه این دریا و این گوهر زیر فکراته. چجوری مونده زیرش؟ هر لحظه ما به یه فکر زر، یه چیز مهم مشغولیم. لحظه به لحظه، هر لحظه به صورت فکر بلند میشه. اون فکر مثل کف دریای زیر رو که خداست میپوشونه. میگه این کف ها رو که تو فکر میکنی زرن، هم هویت شدگی ها رو بریز، گوهر رو بگیر. برای اینکه این گوهر زیر زر مونده و این بر نمی جهه بر زبر، یعنی بر رو. برای اینکه این زرها سبکند و ناقص. ابتر یعنی ناقص، معیوب، و این ابتر نشانه نقص من ذهنی. شما نگاه کنید که ما هر چقدر که انباشته میکنیم بازم کافی نیست. همیشه یه چیزی کمه. هر جا میریم این ابتری و این حس نقص با ماست. هر چقدر به لحاظ محیطی کامل کنند، ما چون ناقصیم خودمون حس نقص میکنیم، به خاطر من ذهنی حس نقص میکنیم. ما میگیم این خوب نیست و هیچ وقت به لحاظ ما فیزیکی و چیزهای این جهانی، یعنی چیزهایی که ذهن نشون میده، ما کامل نیستیم. ما اگر جوان هستیم، خب اونقدر تجربه نداریم، اونقدر عقل نداریم. وقتی عقل داریم دیگه جوان نیستیم. وقتی جوانیم سالمیم، پول نداریم. وقتی پولدار میشیم دیگه جوان نیستیم. همه رو با هم یه جا نمیشه جمع کرد. که بگه همه رو یه جا جمع کردم، همیشه یه جا میلنگه. ولی
حس کمال در جان ماست. کامل جان آمده ای دست به استاد مده. این من ذهنی سبکه و همیشه حس نقص میکنه و این گوهر حضور نمیاد روی این کفا. تو باید اینو هوشیارانه دانسته قدم به قدم بریزی. به این هم هویت شدگی، این درد، این رنجش، این کینه، اینا رو من میریزم تا از زیرش این گوهر بیاد بیرون. این خود به خود نمیجهه، باید هوشیارانه و بسیار فعالانه روش کار کنی. ولی الان خودش میگه بعضی موقع هم میجهه، خودش رو به شما نشون میده. اگر جهید خودش رو نشون داد و شما یه لحظه به او زنده شدی، همه زر رو بریز بهش. ور بجهید بر زبر، قیمت اوست بیشتر. بیش کنش نثار زر، هست عزیز گوهری. این عزیز گوهر حضور و بی‌نهایت خدا و آشنایی و زنده شدن به ابدیت خدا و از بین رفتن ترس خیلی عزیزه. اگر یه دفعه زندگی یا خدا خودش به شما نشون داد، حس عمق کردین، یعنی برجهید بر زبر، زبر یعنی رو، یه لحظه بین صندوق های جوهیاتونه به زندگی بی‌نهایت زنده شدی، حس خرد کردی، حس آرامش کردی، حس عمق کردی، بر بجهید بر زبر. در این صورت به مبارکی و میمنت آمدن و نشان دادن خودش به شما، کی در خودش رو به شما نشون میده؟ زندگی خدا. همه زر رو نثارش کن، بیش کنش نثار زر. تو بفهم که دیگه این هم هویت شده یا به درد نمیخورن، که سرنوشت شما این بوده که به او زنده بشی. دیگه معطل نکن. بیشتر ما هی به تأخیر میاندازیم، میدونیم ما، ولی بازم به تأخیر میاندازیم. بله، الان خودش داره میگه ما گوهریم و این جهان همچو زری در امتحان. بر سر زر برا که لا، گر تو نی محقری. محقر یعنی کوچیک، خار شده. میگه ما گوهریم، ما از جنس هوشیاری هستیم، از جنس خدا هستیم و این جهان مثل زره و این جهان ما رو امتحان میکنه. امتحانش اینه که خودش رو به عنوان زر به ما نشون میده، ببینید که ما میشه نریم. مرتب یه چیزی به ما نشون میده جهان، میگه این چیز خوبیه، ما هم هویت میشیم، از اون درد حاصل میشه. میگه فهمیدی؟ ما میگیم نه، این چیز خوب نبود، یه چیز بهتری نشون میده، یه چیز دیگه، یه ذره دیگه نشون میده. میگه ما مرتب امتحان میشیم ببینیم که آیا میفهمیم. میشه یه روزی این حقیقت رو ما بفهمیم که ما چیزهایی رو که این جهان نشون میده به طرفشون نریم و ازشون زندگی نخواهیم و اونها رو مرکزمون قرار ندیم و از این امتحان قبول بشیم. و گوهری که یا جوهری که یا خیلی چیز قیمتی که هیچ زری نمیتونه اونو بخره، یعنی حضور ما در قیاس با هم هویت شدگی ها اینطوریه که ما یه روزی بفهمیم که گوهر ما بالاتر از این هاست و هیچ زری نمیتونه ما رو بخره و ما به طرفش نمیریم
ما همیشه این گوهر رو نگه می‌داریم. این معنیش نیست که ما استفاده نمی‌کنیم از این جهان. غذای خوبه، خونه خوبم خوبه، پولم به اندازش خوبه، ولی اینکه ما اینها رو مرکزمون قرار بدیم و گوهر رو رها کنیم، ما این کار رو نمیتونیم بکنیم و این جهان ما رو امتحان میکنه. و هر کسی هم ادعا کنه که مسیح شده و به حضور رسیده، فوراً این جهان دوباره امتحان میکنه. یه چیزی جلوش میذاره، میگه خب چطوره این؟ ما میگیم به به و برمیداریم اینو میذاریم مرکزمون. ولی میگه بر سر زر برا، پاتو بذار روی زر، بیا بالا. یعنی بنداز همه زرها رو و گوهر خودتو بگیر که لا، یعنی لا کن. بگو نه، من تو نیستم، گوهر من بهتر از توست. هر زری بیارم هنوز گوهر من بهتر از توست. اصلا گوهر من در این جهان پیدا نمیشه. گوهر من چیه؟ گوهر من خود خداست، بی نهایت اونه، ابدیت اونه، خرد اونه، زندگی اونه، بی نهایت اونه، بی نهایت فضاداریه، بی نهایت فضاگشایی، عمر جاودانه هست. پس من پامو روی هر زری میذارم و لا میکنم اونها رو. میگه این کارو بکن اگر کوچیک نیستی. خب دیگه ما کوچیک هستیم، ما پا میتونیم روی بعضی زرها بذاریم ولی به بعضی ها دیگه نمیتونیم بذاریم. بدترین این زرها که خودشون رو به ما نشون نمیدن درست، دردهای ما هستن. خیلی ها به دردهاشون چسبیدن به عنوان زر، به رنجش های کهنه، به کینه. فکر میکنن اینا زرن. گوهر خدایی شما بهتره یا رنجش شما یا کینه شما یا انتقام جویی شما، یا میگین این شخص پر رو میشه، من باید این درد رو نگه دارم، من باید انتقام بگیرم. انتقام جویی شما مهمتره یا زنده شدن به خدا؟ جواب بدین. چرا انتقام جویی رو و کینه رو و رنجش رو شما لا نمی کنید؟ چرا نمیگید من از جنس تو نیستم، بیا از مرکز من برو بیرون؟ تو که اختیار داری. چرا نباید ما بگیم ما محقر نیستیم، ما کوچیک نیستیم؟ ما را این زرها خار کردند، ذلیل کردند. ما به خاطر همین زرها و چیزهایی که به ما یاد داده اینا با ارزشن ذلیل شدیم. پا روی همه شما باید بذاریم، قدم به قدم. گنج حضور، سی دی و دیویدیوهای گنج حضور بر اساس مثنوی و غزلیات مولانا و غزلیات حافظ برای برخورداری از زنده بودن زندگی این لحظه و حس فضای پذیرش و آرامش نامحدود این لحظه، برای حس شادی، آرامش طبیعی درونی و بروز عشق در شما، برای سلامتی تن، ذهن و لطیف کردن احساس شما، برای خلاص شدن از مسائل زندگی، توهمات ذهنی، بی‌حوصلگی، دلمردگی، بی انرژی بودن و رسیدن به حالت شادی طبیعی، برای شناخت معانی زندگی ساز نوشته های مولانا و حافظ در مدت کوتاه. برای سفارش در آمریکا با تلفن 818 970 3345 تماس بگیرید. دو تاشو مثال میزنه. شهوت حلق بی‌نمک، شهوت فرج پست و وج، با سگ و خوک مشترک، با خر و گاو همسری. شهوت حلق یعنی شهوت خوردن، بی نمک یعنی بی لطف و بی حاصل. میگه کسی که خوردن رو، خوردنی ها رو در مرکزش گذاشته و حرص خوردن میزنه که خیلی هامون میزنیم، این خیلی سطح پایینه. این کار جلوی زنده شدن به خدا رو میگیره.
جزو زرهای ماست. دومیش میگه سکس، شهوت فرج. فرج آلت تناسلی زنان. شهوت فرج پس دویدن. پس دو یعنی عقب برگرد بدو. به جای اینکه جلو بریم برگشتیم عقب میریم. اون کافم کافه. تسخیر کوچیک کردن پس دو وجه یعنی پس دویدن حقیر. و هر دو اینها با سگ و خوک مشترکه، یعنی با حیوانات مشترکه. اینو باید بدونیم. حالا قبلا میگم اگه با انسان ها مشترک باشه من نمیخوام. الان به یه جایی رسیدیم که میگه اینا با سگ و خوک مشترکه. پس من اگه بخوام اونها رو در مرکزم بذارم مثل سگ و خوک میشم و همسنگ هم ارزش خر و گاو میشم. معنیش این نیست که ما نباید غذا بخوریم، غذای خوشمزه بخوریم یا احتیاج به سکس نداریم. و البته گفتن اینا خیلی ساده است، ولی درک این که من میتونم از اینها بدون اینکه اینا مرکز من باشن برخوردار بشم و اگر اینا مرکز من نباشن، منو کنترل نکنن، من اون بالانس و توازن رو پیدا میکنم. آیا کسی که به بی‌نهایت خدا زنده بشه دیگه نه سکس میخواد نه غذا میخواد؟ نه، اینطوری نیست. ولی هم هویت نیست. وقتی شهوت غذا و شهوت سکس میگه مرکز ما قرار میگیره، شروع میکنه به کنترل کردن مرکز ما و میشه عینک ما برای دیدن جهان. دائما اونها ما رو کنترل میکنن، در حالی که بودن و بی‌نهایت خدا و خرد خدایی و عشق خدایی و فضاداری باید ما رو اداره کنه. اونا هم جای خودش رو پیدا میکنن. همه لوازم زندگی رو ما میخوایم، بهترینش هم میخوایم، ولی بودن ما رو باید به توازن در بیاره. بودن باید تعیین کنه که من چقدر میخوام. آیا این نیاز روانشناختیه؟ به محض اینکه یکی از اینها مرکز من بشه تبدیل میشه به نیازی که من نمیخوام و احتیاج ندارم، ولی فشار میاره به من، مجبور میکنه برم به سمت اونا، برای اینکه طبق قانون جذب law of attraction اونا مرکز منن، من به سوی اونا دارم حرکت میکنم. پس اگر جوانم هستم من مرکزمو خالی میکنم که بتونم زندگیمو بالانس یا توازن ببخشم. نیست سزای مهتری، نیست هوای سروری، همت شاه و سنجری، قبلگه پیامبری. میگه قبله پیغمبر کجاست؟ پیغمبر کسی است که از اون ور پیغام میاره. حالا از این پیغمبر شما پیغمبران بزرگ رو دریافت نکنید. هر انسانی پیام آوره. هر موقع ما موازی با زندگی میشیم در این لحظه، هر موقع میایم به این لحظه و در این لحظه مستقر میشیم و با اتفاق این لحظه ستیزه میکنیم، به زندگی، به خدا فرصت میدیم، موافقت میکنیم، مقاومت نمی کنیم در مقابل پیغامی که وارد چهار بود ما میشه. وقتی در لحظاتی مقاومت ذهن ما به صفر میرسه، اون نیروی سلامت کننده وارد جسم ما میشه، اون نیروی خلاق وارد فکر ما میشه و اینا گفت فرن
اینا آبی که از اون ور میاد آب زندگیه. نیروی سلامت کننده وارد تنم میشه، نیروی خلاق وارد فکرم میشه، نیروی زنده مرتعش به زندگی در هر سلولی، در هر ذره‌ای شروع میکنه به بازی و ارتعاش. هیجانات من که قبلا خشم بود، ترس بود، کینه‌جویی بود، حسادت بود، تعیین نظری بود، حس گناه بود، اضطراب بود، نگرانی بود، الان تبدیل شده به لطافت عشق، گرمای عشق، دوست داشتن، خیرخواهی، سرویس دادن. آثاری از اون اسمشو گذاشت چه میدونم، حدث، کثافت، اون هیجانات بد، لطافت عشق است. بله اینا قبلگاه پیغمبر میگه هیچ کدوم خواسته های این سه طبقه نیستند. میگه مهتران این جهانی اون چیزی که میخواند، اون چیزی که سرور این جهانی میخواد، خواست شاه و سنجر. شاه مقتدر چی میخواد؟ کنترل داشته باشم روی مملکتم، من قلم رو وسعت بدم یا هر چی که میگه. خواست همه اونها مادیه. کسی که پیام میاره اونا قبلهش نیست. قبله باز هم یعنی مرکز. یعنی کسی که نماز میخونه، آدم نماز به مرکزش میخونه. اگر مرکزش از جنس خدا باشه نمازش درسته. همین نماز معمولی که میخونیم ما، آدم به مرکزش میخونه. شما اگر موقع نماز خوندن خشمگین هستید، دارین به خشمتون نماز میخونید. یا مولانا قبلا توضیح داد. اگر از عدم مرکزتون دارین به خدا نماز میخونید. پس خواست مهتران و هوای نفس سروران و خواست شاهان در مرکز پیامبران نیست. مرکز پیامبران یا قبله پیامبران عدم خود خداست. یعنی درونشون باز شده، بی نهایت شده. و ما هم باید اینطوری باشیم. این بیتها هر کدوم یه معیاره. شما با آرامش بخونید، هیچ عجله نکنید. بیتو بخونید، به خودتون نگاه کنید. بیتو بخونید، خودتون رو زیر نور افکن قرار بدید. ببینید که آیا واقعا قبله شما الان چیه؟ چه چیزی از مرکز من میگذره؟ چه چیزی از ذهن من میگذره؟ آیا ذهن من میتونه بکشه منو اینور اونور؟ آیا فکر من میره اونجا بعد میکشه منو اونجا، بعد میره اینور، بعد میره اونجا، بعد میره اونجا؟ درد من چی؟ دردهای من چی؟ منو میکشن اینور اونور، میام بالا، بد های من، خوش های من، آیا اینا مرکز من هستن؟ کدوم چیز آفل و از بین رونده قبله منه؟ شما میدونید، تأمل کنید میتونید پیدا کنید. عشق و نیاز و بندگی هست نشان زندگی، در طلب تجلی در نظری و منظری. میخوای بگم نشان زندگی چیه؟ نشان زندگی عشق. عشق یعنی زنده شدن به خدا در این لحظه و شناسایی اون در خودمون که ما از جنس زندگی هستیم و دیگه از اون چیزهایی که ذهنمون نشون میده انرژی نمیگیریم، شادی نمیگیریم، عقل نمیگیریم.
و همینطور شناختن همین چیزی که بهش زنده شده ایم در دیگران. و الان میگه در این شناسایی ها هرچه عمیق‌تر هر روز بهتر. این که ما به زندگی زنده میشیم، با خدا یکی میشیم و متوجه میشیم نیاز اصلی ما اینه و دیگه این تسلیم و این بندگی رو از دست نمیدیم. زنده شدن به عشق و حس نیازمندی به اون و موازی شدن با زندگی، تسلیم لحظه به لحظه. ما اصلا خوب باید به تسلیم بگیریم. تسلیم یعنی بندگی، که هر لحظه ای زندگی تو فکر منو تعیین کن. هر لحظه تو تعیین میکنی اتفاق این لحظه رو من میپذیرم. این بندگیه. اینا هستن نشان زندگی، نه خواست سروران این جهانی. که در طلب تجلی خدا در خودتون باشید. یعنی من به او زنده بشم به بی‌نهایت او در من تجلی کنه، من با نظر او، با جنس او به جهان نگاه کنم و هر جا هم نگاه کنم اونو ببینم در نظری و منظری. من دیگه با قضاوت‌های من ذهنیم نمیبینم، با 5 تا حسم نمیبینم، با نظری که از جنس اونه میبینم. به بچه هم نگاه میکنم، اون منظر من. منظر یعنی جای نگاه کردن. انسان ها رو میبینم، انسان ها میبینم از جنس من هستن و اون تفاوت های ظاهری مثل جسمی، رنگی و نمیدونم زبانی و دینی، اینا تفاوت های سطحیه و توهمه. این تفاوت ها توهمه. من با نظر او در منظرم تجلی او رو میبینم. این است نشان زندگی. این عشق، این بندگی. نه اینکه عشق یه چیز بیرونی که 2 تا مثال زد در مرکزم باشه. اونا نشان زندگی نیست. اون طلاها نشان زندگی نیست. اون چیزهای با ارزش نشان زندگی نیست. اسم اونا رو گذاشت کثافت، حدث. میگه بینا خو نکن. تو لاف مسیح میزنی. دوباره ادامه میده. آب حیات جستنی، جامه در آب شستنی، بر در دل نشستنی، تا بگشایدت دری. جستن آب حیات، آب زندگی از اون ور میاد. که شما لحظه به لحظه به جای اینکه خوشی ها و انرژی ها و هویت ها و خوشبختی ها رو از یکی بخواهید، از یه چیزی که به یادتون میاره ذهن، از او بخواهید، شما از اون ور بخواهید. آب حیات از اون ور بخواهید. وقتی ما تسلیم میشیم در این لحظه، آب حیات جاری میشه. وقتی مقاومت صفر میشه. وقتی همه اون طلاها رو لا کردید یا بیشترشون رو لا کردید، از جمله دردها، آب حیات جاری میشه. ولی وقتی من ذهنی داریم، میدونیم من ذهنی داریم، هم هویت شدگی داریم، حداقل میدونیم که اون چیزی که از بیرون از آدم‌ها و از چیزها میگیریم این آب حیات نیست. حداقل که میفهمیم اینو. و آب حیات از اون ور میاد، میشه این جامعه های کثیف و هم هویت شدگی ها رو با تو اونا بشوریم. جامعه کثیف منو، جامعه کثیف من همون هم هویت شدگی های ماست. وقتی آب از اون ور میاد، خرد از اون ور میاد، دیگه دید من ذهنی در اون موقع متوقف میشه. شما در این لحظه مقاومت رو صفر کن، خواهید دید که با عینک اون هم هویت شده یا نمیبینی، این گوهر اومد رو و فرصت پیدا میکنی شناسایی کنی هم هویت شده یا رو به اندازی و جامعه رو میشوری با خردی که از اون ور میاد. و یاد میگیری که بر در دل بنشینی، صبر کنی،
درد هوشیارانه بکشی، اینقدر صبر کنی، امیدوار باشی. شما میگی من هر روز لباسمو میشورم، لباس کثیفه هم هویت شدگی رو میشورم و آب حیات رو جستجو میکنم، تسلیم میشم، مقاومت نمی کنم. هر لحظه به خودم میگم نمیدونم تا او دانشش رو به ما میده و با دانش او شناسایی میکنم، بر در دل مینشینم تا این فضا باز بشه. هر موقع دیدم من ذهنی میاد بالا، میخواد واکنش نشون میده، یه منی نشون بده به مردم، اینو میخوابونم، جواب نمیدم، با مردم کاری ندارم. اول غزل گفته که اگر این شکر به دهنها رسیده باشه من از اون نمیخوام بخورم. شکری که به دهنها رسیده همون دانشی است که ما یاد گرفتیم، قسمتی از اون واکنش های شرطی شده ماست. در همه مشترک. ما یاد گرفتیم که کسی به ما فحش میده همه ما پاشیم دعوا کنیم و جوابشو بدیم. مشترک. اینجا هم همینطوره. یه دفعه یه جایی میبینیم من مسابقه است، مثلا 200 نفر، یا شما مسابقه های فوتبال رو دیدین، یه دفعه یه اتفاقی میفته، یه دفعه هزاران نفر بلند میشن. واکنش شرطی شده جمعیه. آدم نمیدونه که با مردم داره بلند میشینه. صدا نباشه تعجب میکنه، یه دینا بلند میشینن، نیمه بلند میشن، یه دفعه اینطوری میکنن، همه با هم میکنن. اینا رو آگاه میشه. من مجلس خاص میخوام، من در هیجان جمعی مردم نمیخوام مشارکت کنم. بر در دل خودم نشستم، بر در خدا نشستم تا در باز کنه برام و باز میکنه. بس صبر کنیم. اگر در رو باز کرد با ذهن اندازه نگیرید و با ذهن تشخیص ندید. خیلی از شما بینندگان ریشه عمیقی در این لحظه دارید، ولی اشتباه هم با ذهنتون دارین اندازه گیری میکنید. من چرا به حضور نمیرسم؟ همین که شما این برنامه رو ادامه میدید و شعرها رو میخونید و تکرار میکنید و هم هویت شدگی ها رو میاندازید و جامعهتون رو در آب میشورید، بس رسیدین دیگه. و اینکه عمقش متصور نیست، که نمیتونیم ما بفهمیم که چه عمقی. بی نهایت روز به روز عمیق‌تر میشیم. جامعه های ما هم، لباس های ما هم به هم هویت شدگی خیلی آلوده است، مخصوصا به درد. بله. در طرب و معاشقه، در نظر و معانقه، فرض بود مسابقه بر دل هر مظفری. میگه در شاد بودن و شادی فزایی، این که ما عمق پیدا کنیم و شادی از اعماقمون بیاریم، هر چی زیادتر در جهان پخش کنیم، خودمونم استفاده کنیم و خودمون رو در دیگران شناسایی کنیم. و ما این کار نکردیم. شما نگاه کنید، یه بچه متولد میشه، 1 ماهشه 2 ماهشه، مردم میان به دیدنش. وقتی میان به دیدنش، خب 2 جور برخورد است با این بچه یه جسم داره، یه قیافه داره و یه بودن داره. در واقع اصلش هوشیاری، اون گوهره و یه فیزیکی هم داره. مردمی که میان اینو ببینن نگاه میکنن به ظاهرش فقط، در حالی که میتونن 2 جور شناسایی کنن.
اون کسی که میاد اگر به بودن زنده باشه، به زندگی زنده باشه، اول با بودنش بودن این بچه رو شناسایی میکنه. یعنی خودش رو در این بچه شناسایی میکنه و این بچه اصلا برای همین اومده. بچه دنبال این است که بودن رو یکی بیاد شناسایی کنه، ولی اونایی که بودن ندارن، که بیشتر ندارن، میان نگاه میکنن خب دماغش شبیه پدرشه، دهنش شبیه مادرشه، ولی کلا شبیه مادر بزرگشه مثلا. این شناساییه. این شناسایی معاشقه نیست. که معاشقه عبارت از اینه که تو اون بودن رو در این بچه 2 ماهه شناسایی میکردی و قدرشناس این شناسایی این بچه هست. این بچه همش منتظره از پدر مادرش، از اطرافیانی که باشون برخورد داره که بودنش رو شناسایی کنن. یادتونه الان هم آوردیم میخونیم برای کمک که گفت که خدا گفته من گنجی بودم نهان. این خیلی مهمه. میخواستم یا دوست داشتم شناخته بشم. و حالا نمیگیم اولین، یکی از اون باشندگانی که خدا خودش رو میخواد شناسایی کنه در وجود انسانه. و یکی از این شناسایی ها اینه که ما خودمون رو در دیگران شناسایی کنیم که در این مورد میشه بچه‌مون. ما اون شناسایی رو به بچه‌مون نمیدیم، به مردم هم نمیدیم. مردم چه انتظاری دارند؟ نمیتونن بگن، ولی در واقع مصنوعاً میگن که به ما توجه کن، ما رو تایید کن، بگو ما آدم خوبی هستیم و دانشمندی هستیم، خردمند هستیم. ولی اونا جایگزین مصنوعی شناسایی بودن هست. در واقع به زبان بیزبانی هر کسی میگه که بودن رو در من شناسایی کن، خدا رو در من شناسایی کن. ولی برای شناسایی خدا ما باید خودمون به او زنده شده باشیم. ما چون من ذهنی داریم، مرکزمون از جنس من ذهنیه، ما همین من ذهنی رو در مردم میشناسیم، قضاوت میکنیم به ظاهرش، به فیزیکش، به فکرش، به هیجاناتش، چجور آدمیه. اینا رو میگیم ما، بعدش یه حرفی میزنیم. بودن رو و زندگی رو در اونها شناسایی نمی کنیم. الان که مولانا راجع به نشان زندگی داره صحبت میکنه، میگه نشان زندگی طربه و معاشقه است. معاشقه یعنی هرچه بیشتر خودتو در دیگران شناسایی کنی. شما اصلا 100% من هستی. من همه وجودم غیر از این فیزیک ها در تو میبینم. بودن رو اصلا ما با هم فرقی نداریم. اگر تفاوت‌های فیزیکی و سطحی و باوری به 0 رسید، شما نظر و معانقه دارید. معانقه دست کردن یکی بکنی، اینا فیزیکی نیست. یعنی هیچ تفاوتی بین تو و یکی دیگه نبینه. و این به زور من ذهنی نیست. این کارا رو نمیشه مصنوعاً تظاهر کرد. انسان باید به بودن زنده شده باشه و این کار مستلزم پا گذاشتن روی زرهاست، گوهر رو شناختن، آوردن گوهر روی و ارزش دادن بهشه که به خاطر این میشه زرها رو ریخت. بله، میگه واجب مسابقه دادن. یعنی هرچی بیشتر ما خودمون رو در دیگران شناسایی کنیم، با نظر ببینیم، با اون جوهر خدایی ببینیم و تست معانقه بکنیم، نسبت به همدیگه مقایسه نمی کنیم. ما این جای مقایسه نیست که مسابقه است. یعنی هر روز شما تفاوت‌ها رو سطحی تر می‌بینید. تفاوتی بین
اهالی این مملکت و اون مملکت نیست. تفاوتی بین انسان ها نیست. انسان ها یه هوشیاری هستند. آیا مولانا به ما میتونه کمک کنه که ما این موضوع رو جا بیندازیم؟ بله، داره میکنه دیگه. شما میگید واجب ترین چیز برای من چیه؟ واجب ترین چیز طرب انگیزیه، شادی آوردن به این جهانه. شادی هم از چیزها نمیاد، معاشقه است، معانقه است، دیدن با نظر، توهم داشتن تفاوت ها بین انسان هاست که شما بین بچه خودتون و بچه دیگران هیچ فرقی نمیذارید. نمیتونید فرق بفهمید. بر دل هر مظفری، مظفر یعنی پیروز. انسان پیروز و موفق انسانی است که به بی‌نهایت خدا در این لحظه زنده شده. تفاوت‌های انسان‌ها سطحی شده، به حرف جمع گوش نمیده، به حرف سیاست گوش نمیده، به حرف این چیزهایی که میگن انسان‌ها متفاوتن یا ما برتریم. یه عده میگن چون ما به این باورها معتقدیم، باورها مرکز ماست، این باورها از اون باورها بهترند و ما از شما بهتریم. هر کسی که جدایی رو و تفاوت رو در این جهان برمیانگیزه این آدم خدایی نیست. بر اساس باور، بر اساس مذهب، بر اساس دین، بر هر چی، نژاد، این آدم خدایی نیست. نیست روش ترنتران بنگر سوی آسمان، در تک و پوی اختران هر یک چون مسخری. ترنتران یعنی خودسرانه، یعنی بی حساب کتاب، اونطوری که ما فکر میکنیم در ذهنمان. در اصطلاح عادی مردم میگن کشی، کشی پشی. روش خدا و روش زندگی میگه کشی نیست، حساب کتاب داره. باور نمیکنی؟ به سوی آسمان نگاه کن. در آسمان یه آسمانه و یکی هم اختران هستن و این اختران در تکاپو هستن، در حرکت هستن و هر کدوم از اینها مسخر یا در حکم ایزدی هستن. و از اینجا به بعد میخواد بگه که ما هم به طور کلی یه هوشیاری هستیم و اومدیم به این جهان به عنوان هوشیاری 4 بعد داریم و در بعد مثلا فکریمون چسبیدیم به فکری چیزهایی و اونها را گذاشتیم مرکزمون. اینها موقت و گذرا هستند و همه این آمدن و رفتن اینها و درد کشیدن تو، اینها طبق یک قانونیه و زندگی شما را داره سوق میده به سمت اینه که به خودش زنده بکنه. پس از وقتی که ما به عنوان امتداد خدا و هوشیاری میریم به جهان، به ذهن و هم هویت میشیم، زیر نفوذ قانون ایزدی هستیم و این طوری نیست که ما فکر میکنیم. ما میگیم ما هر کاری میکنیم کسی نبینه و اینا هیچ مسئله نیست دیگه، تمام شد رفت. همه چی دیده میشه، همه چی سنجیده میشه و یه قوانینی هم به زندگی ما حاکمه و اینا اون چند بیتی که قبلا خوندم یاد ما میاره که الان براتون برای یادآوری سریع میخونم. یکیش اینه: دم او جان دهدت روز نفختو بپذیر، کار او کن فیکون است نه موقوف علل.
یادآوری میکنه که علتهایی که در ذهن تو ایجاد میکنی برای غم و غصه هات، یا آیا من برگردم به سوی خدا با این علت ها برگردم، این چیزها باعث میشه من به سوی او برم؟ میگه نه، اینطوری نیست. شما موازی میشی با زندگی و مقاومت رو صفر میکنی، میگی نمیدونم، و این دم او وارد وجودت میشه به 4 بعدت و اون میگه باش و میشود، و این باش و میشود و تغییر شما در این جسمت، در 4 بعدت و باز شدن حضورت موقوف علل ذهنی تو نیست، ترانتران نیست، بلکه موقوف کن فیکونه. هی او درست میکنه کارها رو، دردهای تو رو او شفا میده، چیزهای گذرا رو او به تو نشون میده، شناسایی رو او به تو میگه، شما رو او قانع میکنه. ما چنان چسبیدیم به چیزها. 2 مثال زد مولانا، گفت یکی مثلا حرص خوردن بود، یه موقع او به ما نشون میده که این چیز مهمی نیست و ما قانع میشیم. خرد او به ما نشون میده، وگرنه با من ذهنی نمیتونیم. ما من ذهنی میخواد خودش حفظ کنه و قواعدش رو به ما تحمیل کنه. یکی اینو یاد ما میاره، یکی دیگه اینو پیش چوگانهای حکم کنفکان میدویم من در مکان و لامکان. پس تغییرات مکانی ما، جسمی ما، فکری ما، هیجانی ما، جان ما، اینا همه و اون طرفی ما، باز شدن فضای درون ما، همه در حکم کنفکانه. کنفکان همون کن فیکونه، میگه او بشو و میشود. لحظه به لحظه این کار میکنه، لحظه به لحظه. بهترین کاری که ما میتونیم بکنیم تسلیمه و عدم دخالت در کار زندگی و بفهمیم که روش او ترانتران نیست، کشی پشی نیست. این بیت هم یادمون میاره دوباره، کنتو کنزن گفت مخفیاً شنو، جوهر خود گم مکن اظهار شو. همه الان داشتم توضیح میدادم، گفت من گنجی نهانم. معنیش برای انسان اینه که انسان میتونه به بی‌نهایت او و به ابدیت او که گنج نهان اونه. خدا 2 خاصیت داره، بی‌نهایت و ابدیت. یعنی ابدیت یعنی زندگی ابدی، بی‌نهایت یعنی بی‌نهایت فضاداری، بی‌نهایت عمق، به طوری که با تغییر چیزهای بیرونی ما سکون داریم، تغییر نمی کنیم. ما واکنش به چیزهای بیرونی نشون نمیدیم، بلکه تمام کارهای ما، باورهای ما، اعمال ما، حرکتش از اونجا میاد. اون میگه گفت من گنجی نهان بودم، یعنی کنتو کنزن، یعنی بودم گنجی نهان مخفیه، تو بشنو. بعضی نسخه هست کنتو کنزن کنتو مخفیان شنو، یعنی من گنجی نهان بودم و مخفی بودم و الان میخوام در انسان آشکار بشم. که گفتم شناسایی خودتون در دیگران عشقه و این همه بروز عشق در ماست. خلاصه خدا میگه ببین من بی‌نهایتم و ابدیت، من میتونم در تو به خودم زنده بشم. حالا چی میگه؟ میخوای بشم یا نشم؟ ما تا حالا گفتیم نشو. الان به ما میگه جوهر خود گم مکن اظهار شو. تا به حال همین چیزهای هم هویت شده را گذاشتیم مرکزمون و اون جوهر بی‌نهایت و ابدیت رو گم کردیم. الان میگه نکن، اون جوهر رو اظهار کن. و امروز هم به شما گفته نشان زندگی چیه؟ نشان زندگی حرص ورزیدن به چیزهای بیرونی نیست و شادی خواستن از چیزهای بیرونی نیست. اینا رو نفی کرده به زیبایی و به طور مؤثر. شما چندین بار بخونید و ما تصمیم میگیریم که گوهر خودمون رو که امروز هم صحبتش بود که زیر این
طلاهای هم هویت شدگی مخفی شده مخفی بود. خدا مخفی بود. اومده، ببینید تکامل هوشیاری رو، اول اومده به جماد، بعد نبات یعنی گیاهان و درختان، بعد حیوان، بعد از حیوان جهیده به انسان. در انسان همیشه آماده زنده شدن به او هستیم ما، ولی با هم هویت شدگی ها جوهر خودمون رو گم کردیم و مخفی کردیم. دوباره خدا میخواد اظهار بشه، ما مخفی میکنیم. آخه این که درست نیست. جوهر خود گم مکن، اظهار شو. بله، نیست روش تران. شما الان متوجه میشین که این لحظه اتفاقی میفته دست شما نیست، دست قضاست. و این قضا بوده که یعنی قانون الهی بوده، روش الهی بوده که ما رو به عنوان هوشیاری رفته برده چسبونده به چیزهای، اینا رو گذاشته مرکز ما و او هست که اینا رو به اصطلاح میپاشونه، هم هویت شدگی ها رو به ما نشون میده. ما شناسایی میکنیم، میاندازیم، او میکنه، نه ما با من ذهنی، نه با مقاومت، نه با قضاوت، نه با دانش ذهنی، نه با اون چیز مشترکی که همه میدونن، نه با چیزهای مشترکی که بین ما و حیوان هست. میگه گر قضا پوشد سیه همچون شبد، هم قضا دستت بگیرد عاقبت. اگر قضا آورده ما رو هم هویت کرده به چیزها به طوری که مثل شب تاریک شدیم، باز هم همون قضا دست ما رو خواهد گرفت. یعنی چی؟ یعنی تسلیم شو. این لحظه مقاومت نکن و قضاوت نکن و دانش خود رو به رخ خدا نکش، به رخ قضا نکش. گر قضا 100 بار قصد جان کند، هم قضا جانت دهد درمان کند. اگر قضا میاره تو الان جان رو در هم هویت شدگی میبینی، یه دفعه میبینی یک هم هویت شدگی رو از تو گرفت، خدا قصد جان منو کرده، داره به مرکز من حمله میکنه. چسبیده بودم به این آدم، اینو گرفت، این رفت. آخه این چه زندگی؟ یه داره به تو نشون میده که تو نباید اونو میذاشتی در مرکزت. اگر تسلیم بشی و موازی با زندگی باشه، همین قضا با اتفاقات بعدی درمانت خواهد کرد. درمانش از کجا؟ درمانش از خودش میاره. ما اینقدر هم هویت شدگی داریم و هم هویت شدگی رو مهم میدونیم، میگیم اگر این شخص نباشه، این چیز نباشه، که زندگی من زندگی نیست. اونا در مرکز ماست. اگر اجازه بدین قضا درست میکنه. قضا قانون الهی است. این لحظه چه اتفاقی میفته بستگی داره که ما سزاوار چی هستیم. ما چی را بیشتر از همه نیاز داریم؟ ما نمیدونیم. از نظر من ذهنی ما روش که ترانه، یعنی اتفاقات که میفته باید منو ارضا کنه، اتفاقات که میفته باید پول منو زیاد کنه، هم هویت شدگی های منو زیاد کنه، مردم به من احترام بیشتری بذارن، بلند شن بگن شما آدم حسابی هستید. اینا روش های ترانه من ذهنیه. اینا رو میخوایم. اینطوری نیست قضیه. باید بفهمیم که اسانس ما، جوهر ما هوشیاری بوده، رفته به بازی مشغول اونجا و این دردها و این اتفاقات و این قضا مطابق وضعیت ما میفته. یعنی اتفاقی در این لحظه برای ما میفته لازمترین اتفاقه دیگه، از اون لازمتر نداره. خدا اونو مصلحت میدونه، میگه این بیدار کننده است. حالا اگه دردناکه خودمون کردیم، اگر لذت بخش بازم خودمون کردیم، اگر شادی بخش خودمون کردیم. هرچی بیشتر به این صحبت ها توجه میکنیم و خودمون رو همخط میکنیم با اینها، اوضاعمون بهتر میشه.
این قضا 100 بار اگر راحت زند، بر فراز چرخ خرقاحت زند. میگه اگر 100 بارم شما رو راهتو بزنه، راه من ذهنی تو بزنه. این راه میریم به نتیجه نمیرسه، اون راه میریم به نتیجه. چرا؟ با مرکز هم هویت شده میریم. بالاخره ما رو متوجه میکنه راه چیه. اگر گوش شنوا داشته باشیم، چشم بینا داشته باشیم، اگر تأمل بکنیم، بالاخره مرکز ما رو باز میکنه، سینه ما رو باز میکنه و اندازه آسمان میکنه. بله، به ما گفت که روش ترنتران نیست. شما به آسمان نگاه کنید، ستاره ها دارن حرکت میکنند و الان دنباله اون صحبت هست. میگه روز خنوسشون ببین، شام کنوسشون ببین، سیر نفوسشون ببین، گرد سرای مهتری. خنوس یعنی پنهان شدن، نهان شدن. کنوس یعنی ظاهر شدن. میگه روز این ستاره ها دیده نمیشن، شب ظاهر میشن و نفوسشون یعنی هوشیاریشون گرد سرای بزرگی یعنی سرای خدا میگرده و از اینجا میخواد به اصطلاح تشبیه کنه ما رو به اونها و در نهایت کار ما اینطوری خواهیم شد. وقتی ما به بی‌نهایت خدا زنده شدیم، در واقع قیامت ما شد، ما میریم اون طرف، دیده نمیشه. میاییم یک شادی رو، یک خردی رو در جهان بیان میکنیم، دوباره میریم. پس بنابراین این دوتا اصطلاح را هم از یک سوره قرآن میاره به نام تکویر که مربوط به قیامت. من در آخر غزل چند تا آیه از اون رو خواهم خوند، از جمله آیه هایی که این دوتا خنوس و کنوس درشون هست. همینطوری مرور میکنیم و اگر شما برین اون سوره قرآن رو بخونین، خواهین دید که خیلی از توضیحات غزل توضیحات اون سوره تکویر قرآن هم هست. با اون توضیحات اون هم میتونید خوب بفهمید. پس بنابراین میگه گوهر ما، هوشیاری ما باید حول محور هوشیاری بگرده و ظاهر شدن و نهان شدن ما هم باید دست خودمون نباشه. الان دست خودمونه. ما هر جا که وضعیت ایجاب میکنه با من ذهنیمون بلند میشیم، میگیم من. این به اصطلاح ظاهر شدن ما، ظاهر شدن من ذهنیه. این حالت قابل قبول نیست برای زندگی و میگه اونجا رو نگاه کن که اونجا کارها حساب کتاب داره، تو هم حساب کتاب داری و البته ما هم در درون آسمانی داریم. در آسمان ما هم هویت شدگی های ما میدرخشند و همونطور که در اون سوره خواهیم دید یه روزی میشه که این آفتاب در هم پیچیده میشه. اونی که ما فکر میکردیم آفتابه و ستاره هاش فرو میریزند و الان خواهیم خوند. بله، میگه غارب و شارقان حق، طالب و عاشقان حق، در تک و پوی و در سبق، بی قدمی و بی پری. غارب یعنی غروب کننده، شارق یعنی طلوع کننده. میگه این ستارگان به امر خدا غروب میکنند و طلوع میکنند و اینا عاشقان حق هستند. ما هم باید باشیم یا نه؟ ما از جنس زندگی هستیم، خدا هستیم. ما وقتی از جهان برمیگردیم هوشیارانه در این لحظه به او
زنده میشیم، پس از اون طلوع میکنیم، یه چیزی میگیم، غروب میکنیم، دوباره طلوع میکنیم، غروب میکنیم و در تکاپو هستیم. قبلا هم گفت اینو، در سبق هستیم. در سبق گفت در معاشقه، در معانقه، در شناختن خودمون در دیگران و سطحی دانستن و بی اثر دانستن تفاوتات به همدیگه سبقت میگیریم. ما میخوایم ببینیم چقدر من میتونم بیشتر عشق بدم، چقدر نسبت به خودم میتونم عمیق‌تر بشم و این کارم به وسیله زندگیه، به وسیله ذهن نیست. بی قدمی و بی پری، بدون قدم و بدون ابزارهای ذهن. پس داره مثال میزنه ستارگان آسمان رو و ما هم مثل اونها باید بشیم. بله بله. گرم روی خور نگر، شب روی قمر نگر، ولوله سحر نگر، راست چو روز محشری. محشر یعنی قیامت. میگه تو به آسمان نگاه کن ببین که خورشید در روز چجوری تون میره و نور میاندازه و گرما میده، و در شب ببین که ماه شب 14 چجوری میره، و همینطور غوغای سحر ببین، یعنی صبح که وقتی همه بیدار میشن به نظر میاد روز قیامت، درست مثل روز قیامت. پس بنابراین گرم روی خورشید، شب روی قمر، ولوله سحر کار ماست. ما مثل خورشید خواهیم شد و الان هم مثل ماه شب 14 میتونیم در شب بریم، در صورتی که تسلیم باشیم. یه روزی سحر میشه برای ما. در سحر میبینیم که غوغای بیدار شدن انسان هاست و الان هم سحره. برای در واقع همیشه سحر بوده، از موقعی که ما انسان شدیم همیشه سحر بوده. مثال های مثل مولانا نشون میده که خورشیدشون میدرخشیده و مولانا داره پیش بینی میکنه که همه انسان ها باید به حضور زنده بشن، درست مثل روز قیامت. پس در همونطور که گفتم اشاره میکنه به اون آیه های قرآن که الان براتون فقط فهرستوار میخونم. جان تقی فرشته ای، جان شقی درشته ای، نفس کریم کشتی، نفس لئیم لنگری. بالاخره ما تقی میشیم، پرهیزکار میشیم. اگر شناسایی کردیم که از هیچ چیز نمیخوایم هویت بگیریم و شادی بگیریم در جهان، از چیزهایی که ذهن ما نشون میده، 5 حس ما نشون میده، ما نمیخوایم شادی بگیریم، بنابراین چیزی از اونا نمیخواهیم، زندگیمونو و شادیمونو از اعماق وجودمون باید بیاریم. میشیم تقی، پرهیزکار. پرهیزکار کسی است که هم هویت شدگی هاشو انداخته و دیگه حاضر نیست هم هویت بشه، حاضر نیست به چیزی بچسبه اونم مرکزش قرار بده. میگه جان این فرشته هست، یعنی از جنس حضور، از جنس لطافت، از جنس بودن. پس یک بی‌نهایتی، یک بودنی، یه سکونی همیشه در او به طور زنده هست و اون شخص هم ازش خبر داره، بهش زنده هست. چون بهش زنده هست و شادی رو دست اول از اونجا میاره، خرد رو دست اول از اونجا میاره، میدونه که چیزهای بیرونی ندارن، پس اون برکات رو از چیزهای بیرون نمیخواد، بنابراین تقیه.
اما جان آدم بدبخت که مرکز هم هویت شده داره زبر درشت ماده است، سفت سنگ. جان شقی، مرکز آدم شقی یعنی بدبخت، درشت. از طرف دیگه نفس کریم حضوره، یک مرکزیه که هم هویت شدگی نداره، مثل کشتیه، یعنی روی اقیانوس آزادی و یکتایی راه میره، چیزی جلوش نمیگیره. پس معلوم میشه هم هویت شدگی هاست که جلوی ما رو میگیره. از طرف دیگه نفس لعیم یعنی پست، یعنی هم هویت شدگی لنگره. حالا ما باید به خودمون نگاه کنیم. ما الان لنگر داریم، نمیتونیم حرکت کنیم، یا نه مثل کشتی روی اقیانوس زندگی داریم میریم. پرهیزکار هستیم یا هم هویت شدگی داریم، با هر چیز خوبی هم که بیاد هم هویت میشیم. اگر شما درد دارید حتما هم هویت شدگی دارید. اگر شما چیز خوبی در بیرون دیدید، گفتیم من با این هم هویت بشم، اون شد مرکز شما، حتما یه چیزی پرداخت خواهید کرد به صورت درد خواهید کشید. میخواد انسان باشه، میخواد پول باشه، میخواد یه خونه باشه، هر چی باشه، مقام باشه. گذاشتی اینجا درد شروع شد، کنترل و ترس شروع شد. گفت معاشقه و معانقه و سطحی شمردن تفاوت‌ها ارکان زندگیه، نشان زندگیه. آیا ببینیم در خانواده هست؟ آیا دو نفر در خانواده به عنوان زن و شوهر که رابطه ایجاد میکنند به این رابطه مرتب درد میریزند؟ یا نه هر کدوم شادی بالا میارند، هر کدوم عشق بالا میارند، به همدیگه عشق میدن، خودشونو در دیگری شناسایی میکنند و این تفاوت‌ها رو سطحی میبینند؟ آیا در بچه‌شون بودن رو میبینند؟ یا یه مادری میگه بچه من چرا خوشگل نیست، چرا مردم از این بچه تعریف نمیکنن، از بچه همسایه تعریف میکنن، اون خوشگل مال ما نیست، اون باهوش مال ما نیست، منو تقویت نمیکنه. اگر این بچه خوشگل بود و عاقل بود و زرنگ بود و اینا، هر جا میرفتم توجه میکردند، این توجه من ذهنی منو تقویت میکرد، من ارضا میشدم. اینا کنترل، اینا زندگی زندگی خواستن از بچه است، هویت خواستن از بچه است، خوشبختی خواستن از بچه است، عدم شناسایی بودن در بچه است. اون بچه میرنجه از شما. اون اشخاصی که میان این بچه 2 ماه 3 ماه رو ببینن، وقتی بودنش شناسایی میکنن شکوفا میشه. وقتی فقط فرمش رو شناسایی میکنن داره خفه میکنن بودن. این بچه میرنجه همش به این فکر، در واقع با زبان بی زبانه میگه چرا منو شناسایی نمیکنید؟ مگه من نیومدم برای این کار؟ من همین از پیش خدا رسیدم که مگه گنج نهان نیستم؟ این گنج نهان منو چرا شما شناسایی نمیکنید؟ زبانم که نداره به شما به خرد زندگی و بودن زنده نشده، این همش فرم منو شناسایی میکنید. صورتش اینطوریه، قدش اینطوریه، موهاش زیاده، چند کیلو بوده، هیچ کس نمیدونه از جنس بودنه. فرشتگی رو ما نمیشناسیم برای اینکه تغییر نیستیم. درشتی رو میشناسیم برای اینکه شقی هستیم. لنگریم ما.
آیا ما اول خودمون لنگر خودمون هستیم؟ اگر لنگر خودمون هستیم، لنگر بقیه هم هستیم. کشتی اونه که هم خودش حرکت میکنه، هم حرکت دیگران رو تسهیل میکنه. ولی ما بخیل هستیم، ما تنگ نظریم، در حالت شقی بودن. و این ابیات ما رو میتونه تغییر بده. اما اجازه بدین این همینطور فهرستوار این آیه ها رو بخونیم. مال سوره تکویره، یعنی در هم پیچیدن. چرا میخونیم؟ برای اینکه اشاره های مختلف داره و اگر یه بار کسایی که علاقه‌مندن، نه علاقه‌مند نیستن، همینطوری گوش بدن 2-3 دقیقه بیشتر طول نمیکشه. میگه آنگاه که خورشید در هم پیچیده شود. راجع به چی صحبت میکنیم؟ راجع به قیامت شما. خورشید میتونه همین خورشید ذهن باشه. و آنگاه که ستارگان تیره گردند. ستارگان همین هم هویت شدگی ها ماست که تیره میشن، شما نمیخواین از اونها هویت و شادی بگیرید، از این ستاره ها. به طور کلی نور این خورشید ذهنی رو هم نمیخواین. و آنگاه که کوهها به حرکت در آورده شوند. کوههای فکری هستند که هزاران سال قدمت داره و مردم چسبیدند و همین فکرها ما رو لنگر شدند و نمیذارم ما فکر جدید بیاریم. فکر جدید از اون طرف آوردن در این لحظه کجا؟ و چسبیدن جمعی به کوههای فکر، کوهی که خودشو جا انداخته، مستقر شده، همه ما قبول داریم. این کوهها به حرکت در میان در قیامت ما. قیامت هم مربوط به ماست. و آنگاه که شتران آبستن 10 ماهه وانهاده گردند. شتر آبستن میتونه سمبل انسانی باشه که مثل مریم به مسیح حامله است. همه ما به مسیحمون، به حضورمون حامله هستیم. آیا ما کمک میکنیم حضور رو بزاییم ما؟ نه. ما به عنوان من ذهنی حرکت میکنیم و مردم رو من ذهنی میبینیم. همون جماعتی که اومدن بچه 2 ماه رو ببینند و اونو جسم دیدند و فرشته ندیدند، آیا فرشتگی رو در اون تقویت کردند یا جسم بودن رو؟ آیا اون بچه داره رشد میکنه حضور رو پس از یه مدتی خواهد زایید؟ نه، اون داره سوق داده میشه برای جسمیت، داره مرکز جسمی پیدا میکنه. آیا ما میتونیم به هم کمک کنیم که حضور از ما زاده بشه؟ بله. همدیگه رو زندگی ببینیم تا اونجا که مقدور تسلیم باشیم و لحظاتی از جنس زندگی باشیم و دیگران رو از جنس زندگی ببینیم. ما در واقع با هر دیدی که نگاه میکنیم مردم اونطوری دیده میشن. اون قانون فیزیک مدرن یادتون باشه. ناظر جنس شخص مورد نظارت رو تعیین میکنه. ناظر کسی که نگاه میکنه با دید من ذهنی نگاه میکنه، من ذهنی رو در رو تقویت میکنه. با دید حضور نگاه میکنه، با نظر نگاه میکنه، نظر رو و حضور رو در رو تقویت میکنه. شما حساب کنید که در یه شهری بزرگترها همه با حضور نگاه میکنن. خب بچه ها چی؟ بچه ها دائما حضورشون تقویت میشه. هر کسی به این بچه نگاه میکنه داره بهش میگه تو از جنس حضوری، تو از جنس حضوری، تو از جنس حضوری. ولی در جایی که همه من ذهنی داره و پر از درد، میگن تو از جنس دردی، تو از جنس هم هویت شدگی هستی، تو جسم هستی، تو درشته هستی. در غزل اینا رو رها بکنند. این در ضمن شطور مهمترین سرمایه عرب بوده
و اینم مهمترین سرمایه ماست. حاملگی ما، هر انسانی حامله به حضورشه. به محض اینکه محیط مناسب باشه اجازه میدن که متولد بشه اون حضور. و جانوران وحشی، آنگاه که جانوران وحشی گرد آورده شد، جانوران وحشی همون قسمت درد ماست، حمله میکنه به خودمون و به دیگران. در قیامت ما اینا جمع میشن و آنگاه که دریاها آتش گیرن. دریاها دریای همین ذهن باید باشه که آتش میگیره، میسوزه. ببینید که با توضیح غزل همه اینها روشن میشه به نظر من و جوری دیگه نمیشه اینا رو تفسیر کرد. بعضیا گفتن که خیلی خوب دریا آتش میگیرن، یعنی خود دریا از جنس آبم که اکسیژن و هیدروژن هر دو آتش ساست، این اکسیژن و هیدروژن از هم جدا میشن و دریا آتش میگیره. و دریا آتش میگیره چی بشه؟ چرا نمیگیم دریای ذهن آتش میگیره؟ اصلا من ذهنی میسوزه، خورشیدش نابود میشه، ستاره هاش فرو میریزن و مال شما الان فرو میریزه. خیلی از شما قیامتتون شده. شما قیامتتون اومده. 2 تا قیامت داریم. یکی قیامت شخصیه که وقتی انسان به بی‌نهایت خدا زنده میشه، یکی قیامت بزرگ که همه چی به خدا زنده میشه. تا اون قیامت ما خیلی وقت داریم. بله، دوباره اینو فهرستوار میکنم. میگه آنگاه که کسان جفت و قرین شوند، ممکنه قرین شدن ما با هوشیاری خودمونه. هوشیاری با هوشیاری قرین میشه، هوشیاری رو هوشیاری منطبق میشه. آنگاه که از دختر زنده به گور شده سوال شود که به کدامین گناه کشته شده است. این دختر زنده به گور شده همین میتونه هوشیاری انسانی باشه که هنوز نزاییده، هیچی خلق نکرده، تو ذهن زنده به گور شده. مگر ما زنده به گور در ذهن نیستیم؟ الان هم زنده هستیم هم مردیم. آنگاه که نامه ها گشاده گردد، به محض اینکه حتی بعضی موقع ها ما که زنده میشیم در اثر تسلیم به فاصله بین صندوق ها، کاملا متوجه میشیم که نامه ما چیه، چقدر درد داریم. بعضی از ما وحشت میکنیم، فرار میکنیم. مگر شما متوجه نشده اینکه چی نیستید؟ ما این هم هویت شدگی ها نیستیم. بعضی ها وقتی شناسایی میکنن چی نیستن فرار میکنن، فکر میکنن تا یعنی حضور. نه، کلی کار داریم. حالا شما شناسایی کردید، یه دفعه به عنوان ناظر به ذهنتون نگاه کردید، این پر از درد هستید، پر از هم هویت شدگی هستید، تازه کارتون شروع شده. نامه شما باز شده. و آنگاه که آسمان برکنده گردد. آسمان برکنده گردد یعنی آسمان که اونجا به تله افتاده، آسمان ما که بی‌نهایت خداست، میاد بیرون دیگه، آسمان میشه. آنگاه که دوزخ فروزان گردد و آنگاه که بهشت نزدیک آورده گردد. آنگاه که یه دفعه متوجه میشیم که جهنمی وجود داره. هر کسی ناظر به ذهنش باشه میدونه این جهنم آتش گرفته داره میسوزه. کسی که در دردهاش و در هم هویت شدگی‌هاش، در نگرانی‌هاش، در اضطراب‌هاش، در خبطه‌هاش، در تنگ نظری‌هاش، در حسادت‌هاش داره میسوزه، یه دفعه جهنمش رو میبینه. یه دفعه میبینه که بهشت هم داره نزدیک میشه. الان شما با این ابیات مولانا نمیبینین جهنمتونو، جهنم ذهنیتونو، نمیبینین که بهشت داره خودشو به شما نشون میده. روز به روز که این هم هویت شدگی با دردها و چیزها را میاندازین، بهشت یواش یواش خودشو به شما نشون. بهشت فضای یکتایی بی نهایت وسیع این لحظه است. بهشت چیز دیگه نیست. بهشت سکون و آرامش این لحظه است.
عمق بی‌نهایت خدا و زنده شدن به ابدیت او در این لحظه است. یواش یواش خودش به شما نشون میده. هرچی بهش خودش نشون میده شما ببینید که تو جهنم بودید. و هر کس بداند چه حاضر کرده است. حالا میفهمیم چه حاضر کردیم. چقدر حضور انباشته کرده اید، چقدر تسلیم شده اید، چقدر انداخته اید. قیامت شماست این لحظه. ها اینجا رو میخواستیم بخونیم. پس سوگند یاد میکنم به اختران بازگردنده، همان روندگان پنهان شونده. از این به بعد دیگه ما تبدیل میشیم به اخترانی که واقعا در خدمت خدا قرار میگیریم. هر موقع او خواست طلوع میکنیم. یادتونه غزل هم گفت که ما طلوع کننده و غروب کننده حق هستیم. به اینجا اصرار میکرد. روز وقتی صحبت روز و شب خنوس و کنوس میکرد همین مطلب بود که پس سوگند یاد میکنم به اختران بازگردنده، همان روندگان پنهان شونده. انسانی که به حضور رسیده به بی‌نهایت خدا زنده شده میره به اون ور، از اون ور خرد و شادی رو میاره به این جهان پخش میکنه، بعد دوباره ناپدید میشه، دوباره میاد مثل مولانا میگه باید الان ساکت باشم. غزل رو میگه، مثنوی رو میگه، بعد سکوت میکنه. گنج حضور، CD و دیویدیوهای گنج حضور بر اساس مثنوی و غزلیات مولانا و غزلیات حافظ برای برخورداری از زنده بودن زندگی این لحظه و حس فضای پذیرش و آرامش نامحدود این لحظه، برای حس شادی، آرامش طبیعی درونی و بروز عشق در شما، برای سلامتی تن، ذهن و لطیف کردن احساس شما، برای خلاص شدن از مسائل زندگی، توهمات ذهنی، بی‌حوصلگی، دلمردگی، بی انرژی بودن و رسیدن به حالت شادی طبیعی، برای شناخت معانی زندگی ساز نوشته های مولانا و حافظ در مدت کوتاه. برای سفارش در آمریکا با تلفن 818 970 3345 تماس بگیرید. اجازه بدین باقی مانده قصه دفتر ششم براتون بخونم، ولی خلاصش رو میگم تا اونجا که خوندیم چی بوده. یک مرغی وارد مرغزاری میشه و البته دامی پهن شده و دانه هایی تو زمین ریختند و دانه ها توجه مرغ رو جذب میکنه، ولی متوجه میشه که یک انسانی زیر برگه های درخت و شاخه های درخت پنهان شده. در حالی که به دانه ها نگاه میکنه شروع میکنه به صحبت کردن با این انسان. میگه که تو چی هستی و اینجا چی کار میکنی؟ میگه که من زاهد هستم و از دنیا بریدم و آدم قانعی شدم، با گیاهان زندگی میکنم و از اونها میخورم و البته توجه میکنین که زاهد دام گسترده و مرغم حواسش به دانه هاست. اینا شروع میکنن با همدیگه صحبت کردن، گرچه که در نگاه اول تشخیص دادت مرغ که اینجا یک انسانی هست و پنهان شده و شک میکنه، ولی بعداً وقتی وارد ذهن میشه دیگه اینقدر مشغول صحبت میشه که اصلا یادش میره که
ممکنه این شخص صیاد باشه. البته صیاد هم حرفهای خیلی حسابی میزنه. مثلا میگه که من از مرگ همسایه یا مردم یاد گرفتم که منم خواهم مرد و بنابراین بهتر هست که هرچی زودتر با خدا خوب بگیرم و چون زنخ منو خواهم بست بهتره که من ساکت باشم. گرچه که اینها رو میگه و اینا نصیحت های خوبیه، ولی اصلا مرغ نمیفهمه اینها رو و خواهیم دید در طول غزل مرغ عوض این که نصیحت ها رو بشنوه و عمل کنه یا درک کنه، بیشتر میخواد حرف بزنه و نصیحت کنه. مرغ میتونه نماد انسان تازه به اینجا رسیده باشه و البته مولانا صحنه آرایش میده و اون که این جهان تقریبا شبیه دام هست و زاهد صیاد ادامه میده که باید ذهن رو خاموش کرد، ولی مرغ توجه نمیکنه و همینطور میگه که به زرق و برق دنیا نباید توجه کرد، برای اینکه ما موقع رفتن فقط یک کفن ندوخته خواهیم برد. این را هم نه خودش میفهمه نه مرغ توجه میکنه. بعد زاهد صیاد اصلا به روش هم نمیاره که صیاده. عرض کردم این صیاد میتونه نماد خیلی نصیحت کننده ها باشه که به صورت نقش عمل میکنند و خبری از بودن ندارند. حتی میتونه پدر باشه، مادر باشه، مردم باشه که در واقع درسته که حرفهای خوب میزنند ولی نه حرفهاشونو خودشون میفهمند، نه عمل میکنند، نه هم اثری روی مرغشون داره و مرغ هم قاطی این ماجرای ذهن شده و آشکارا صیاد میگه که ما هوشیاری هستیم، یعنی به هوشیاری تازه رسیده میگه ما هوشیاری هستیم و 4 بعد داریم و با 4 بعدمون هم هویت شدیم و هر لحظه از آنور از طرف غیب به ما پیغام میاد که تو دوستان قدیمی رو فراموش کردی و دوستان 5 روزه یافتی. صیاد میگه به مرغ، یعنی داره میگه هم هویت نشو، ما 4 بعد داریم، اینجا ممکنه دانه باشه و در این جهان انسان ها هم هویت میشن و دوستان موقت و گذرا پیدا میکنند و این دوستان گذرا میشه دلشون و هرچی که دلشون میشه اینا شروع میکنن با اونا بازی کردن، حتی به پیغام های اونوری هم توجه نمی کنند و با وجود اینکه لحظه به لحظه از اونور میاد که دوستان قدیمی رو فراموش کردی و با دوستای فعلی که موقتاً یعنی هم هویت شدگی ها رفیق شدی و این کار درست نیست. اینا رو به مرغ میگه، مرغ اصلا توجه نمیکنه و بعد مثال میزنه، میبینه که مرغ متوجه نمیشه، میگه مثلا به بچه ها نگاه کن، بچه ها مشغول بازی میشن، لباس هاشون رو در میارن، کفشون و کلاهاشون رو بر میارن میذارن اونجا و اینقدر مشغول بازی میشن که دزد
میاد لباس ها رو میبره، میخواد بهش حالی کنه که تو هم اگر دانه ها رو میبینی و با اینا هم هویت بشی و شروع کنیم بازی کردن با اینها، ممکنه لباس حضور تو که الان تنته از دست بدی. باید خیلی مواظب باشی. و مرغ اصلا نمیفهمه. بنابراین بعد از اون به اصطلاح تعمیم میده بازی بچه ها رو به بازی بزرگترها. میگه همونطور که بچه ها رو ندارند شب که بازی تمام شده برن خونه، ما هم رو نداریم بریم پیش خدا موقع مردن، برای اینکه همش بازی کردیم و یادمون رفت برای چی اومدیم اینجا. و بنابراین شیطان لباس حضور ما رو که باش اومده بودیم دزدیده و حتی مرکب توبه را هم دزدیده. و این توبه هم یعنی برگشتن و توان برگشتن و تشخیص برگشتن از هم هویت شدگی ها و از جهان به سوی خدا. این هم شیطان از ما می دزده. به مرغه میگه باید مواظب باشی. و اجازه بدین که بخونیم 4 بیت آخر اون قصه که خونده بودیم. میگه نک شبانگاه اجل نزدیک شد، خل هازت لعبه بسک لا تعود. یعنی به مرغه میگه انسان ها باید متوجه بشن، از اول باید مواظب باشن که زودی موقع مرگ میشه و مشغول بازی میشن. حالا باید این بازی رو رها کنی و دیگه برای تو بسه و به بازی بر نگردی. داره همه ما میگه، البته مرغم گوش میکنه، توجه میکنه که مرغ درسته که گوش میکنه ولی حواسش به دانه هاست. فعلا دانه ها مرکزشه، یعنی هم تو گوش میکنه و نمیکنه. بله میگه اکنون شب مرگ نزدیک شده است، این بازی رو رها کن. بازی با مهره ها و هم هویت شدگی ها بس است دیگر، بدان رجوع مکن، یعنی بازی بر نگرد. هین سوار توبه شو در دزد رس، جامه ها از دزد بستان باز پس. میگه که باید سوار توبه بشی، یعنی تشخیص بدی که باید برگردی، اراده آزادتو به کار بندازی، قدرت انتخابتو به کار ببری، به مردم نگاه نکنی اونا چی کار دارن میکنن، تو تصمیم بگیری با شناسایی خودت که الان من اینا بازی کردم، وقت داره میگذره، میخوام برگردم به سوی زندگی و به بی‌نهایت خدا زنده بشم. و این مرکب توبه است. میگه سوار مرکب توبه بشو، یعنی اینا رو از شیطان بگیر، از شیطان بگیر، یعنی هم هویت شدگی ها رو بشناس و خودتو بکش بیرون از جهان. و این جامعه حضور تو که دزدیده، چون ما با حضور اومدیم هم هویت شدیم، این جامعه ها رو دزدی، الان میتونیم به محض اینکه شناسایی کنیم هم هویت شدگی ها رو، اونا رو بندازیم، دوباره هوشیاری خالص هوشیارانه میاد به بی‌نهایت خدا زنده میشه. داره اینا رو میگه بازپس بگیر از شیطان. مرکب توبه عجایب مرکب است، بر فلک تازد به یک لحظه ز پست. میگه این اسب یا وسیله نقلیه توبه، همین که قدرت بازگشت انسانه، یک مرکب عجیبی است، شگفت انگیزی است، برای اینکه اگر درست شناسایی بشه یک دفعه از یک هم هویت شدگی، از یک من ذهنی، آدم به بی‌نهایت خدا تبدیل میشه. بر فلک تازد به یک لحظه ز پست. یک چیز شگفت انگیزی است.
اگر میگه این تشخیص و شناسایی عمقی صورت بگیره. اینا همه را مرغ میشنوه که حواسش به دانه هاست ولی اصلا اثر نداره. ما چی؟ ما میشنویم ما اثر داره، یا درسته که میشنویم ولی حواسمون در اون مرکزی است که اون دانه هاست که یا یه مقدارشون در بیرونه یا یه مقدارم در مرکز ماست. میگه من اینا رو ول نمی کنم، اون بیرونی ها رو هم میخوام بخورم. لیک مرکب را نگه می‌دار از آن، کو بدزدید آن قبایت را نهان. داره به مرغ میگه این مرکب توبه رو که توان برگشته و انتخاب برگشته و درد هوشیارانه است و صبر و شناسایی هم هویت شده هاست و توان انداختن آنهاست که تو داری، مواظب باش که اون شیطان اینه هم ندزده. چرا میگه؟ برای اینکه هیچ کس یادش نیست که باید برگرده. همه میخوان در جهان بمونن، در ذهن بمونن، با عمل کردن و کار کردن و فکر کردن بر اساس من ذهنی و انباشتن بیشتر فکر میکنن بالاخره کار درست میشه که نمیشه. مرکب توبهشون و بازگشتشون رو به سوی خدا شیطان دزدیده. اصلا کسی یادش نیست، البته به تعداد کمی یاد شد که این کسی که این قبایت رو دزدیده. یادت یه موقع حضور داشتی، داره به مرغ تازه رسیدی تو حضور داری و مواظب باش از دانه ها نخوری، در حالی که دانه ها رو گذاشته که بخوره. این قصه عجیب غریبی است. مولانا همین دیگه هنرش دیگه، این به این زیبایی پیغام و از زبان صیاد میگه و نصیحت رو از زبان او میکنه یا از زبان مرغ میکنه که نه مرغ میفهمه چی میگه نه صیاد میفهمه. مرغ اومده به دام بیفته، صیاد هم دام گذاشته از اول که مرغ رو بگیره، ولی خب نصیحتاش هم میکنه. بله، و این شاید این نشون میده که ما اگر تأمل کنیم جهان یا آموزگاره، یه معلم خوبیه. چون بعداً در آخر قصه بعدی راجع به حزم صحبت میکنه. حزم یعنی تأمل و کشیدن عقب، با حضور نگاه کردن، با نظر نگاه کردن. که مثلا گفت مرگ دیگران برای من معلم بوده. آقای صیاد میگه و وضعیت دیگران و وضعیت قبلی خودمون میتونه معلم خوبی برای ما باشه. اینکه مردم چرا درد میکشن، چرا یکی درد کشید مرد، چرا یکی به حضور زنده شد، چرا یکی اینقدر سبک باله، چرا من اصلا اینطوریم، چرا همش حرص چیزها رو میزنم، اصلا حرص چی میزنم، آیا نیاز دارم ندارم، چقدر میخوام، چی میخوام، اصلا برای چی میخوام، این نیازهای من روانشناختیه یا نیاز واقعیه. به هر حال میگه مواظب باش مرکب توبه رو ندزده، تا ندزدد مرکبت را نیز هم، پاسداری مرکبت را دم به دم، لحظه به لحظه. یعنی بنابراین لباساتش میدزده، به مرغه میگه مرکب توبه رو هم میدزده، تا اگر لباسات رو دزدید که داره میدزده، چون حواسش به دانه هاست، یعنی قبلا دزدیده دیگه. مرغ اومده نشسته همش به فکر دانه است. وقتی فکر یه چیزی در مرکز شما قرار گرفته یعنی حضورتون دزدیده شده. بهش میگه مواظب باش این مرکب تا هم ندزده. توبه، الان میتونی توبه کنی. در واقع به زبان بی زبان میگه پرواز کن برو. به من صیادم، خودمو زدم به زاهدی، دانه ها رو من گذاشتم اونجا، میخوام تو رو ببینم، بهتر پرواز کنی بری. ولی این مرغ نمیفهمه، همونطور که ما نمیفهمیم.
تا ندزدد مرکبت را نیز هم، پاس دار این مرکبت را دم بدم، لحظه به لحظه پاس دار. خیلی خب، برای بیان این یه قصه کوتاه با مزه گفت مولانا، و اون این بود که گفت که یه کسی یه قوچی داشت بسته بود به ریسمانی و می برد. یه دزدی اومد قیچی کرد ریسمان و قوچه رو برد، ولی دزده نمیخواست به این قوچ بسنده کنه، طمع داشت لباساش هم ببره و بنابراین رفت سر چاهی و شروع کرد به داد و قال کردن. و اینکه دید قوچش نیست و چپ و راست میره و قوچ منو کی برد، دزد کجاست، توجهش و داد و قال و واویلای این شخص که سر چاه ایستاده بود جلب میکرد. گفت استاد چرا اینقدر مینالی؟ گفت کیسه زرم، سکه های زرم افتاده تو چاه، اگه کسی بره بیاری یا تو بری بیاری من 1/5 رو میدم به تو، خیلی هم خوشحال میشم. و 100 دینار توشه. ای فکر کردید که 25 دینار گیرش میاد و 10 تا قوچ میتونه بخره. ببینید اینا همه در ذهن صورت میگیره و اگر قوچ شما حضور پشت فکرها نماد کنه، فرض کنید ما اون قوچو که از دست دادیم بریدند، ما میخوایم بریم تو چاه بهترین فکر رو بیاریم، چاه فکر. و این توهمه، در واقع هیچ طلایی تو چاه نیست. از طمع لباساشو کند و رفت تو چاه کیسه رو بیاره و دوست لباساش هم برد. حالا این تمثیل رو زد به اینکه این قدرت برگشت و توان تشخیص رو هم میگه شیطان که این آقای صیاد هم نمایندهشه به عنوان من ذهنی، به عنوان یه نقش میدزده. و در آخر اون قصه هم چند تا بیت میاره که اینا رو هم برای یادآوری میخونم که بسیار بسیار مهم هستن. میگه حازمی باید که ره تا ده برد، حزم نبود طمع تا اون آورد. حازم یعنی کسی که بکشه عقب، تماشاگر ذهنش باشه و در اون لحظه حاضر و ناظر باشه، از خرد زندگی استفاده کنه. بنابراین من ذهنی چشمه فکراش نباشه. این حازم که ذهنشو میبینه، هم هویت شدگی هاشو میبینه و میل داره پرهیز کنه و میدونه که داره برمیگرده به سوی خدا، این حازم اگر تسلیم بشه و از خرد زندگی استفاده کنه میره تا فضای یکتایی میرسه. ره تا ده برد یعنی راه تا مقصد ببره، به مقصد برسه، یعنی با خدا یکی بشه. حزم نباشه یعنی اگر نتونید شما تسلیم بشید و ناظر ذهنتون بشید و تأمل نکنید، با من ذهنی فکر کنید، در این صورت دچار طمع خواهیم بود، حرص خواهیم بود و مرتب اشتهای اینو دارین یه چیزی را از بیرون بگیریم بذاریم مرکزتون و اون مرکزتون مادی میشه و شما رو میکشه به جهان و چیزهای دیگه و این طاعون میاره. طاعون در اینجا رمز تمام خرابکاری هاییست که من ذهنی میکنه، یعنی زندگیت خراب میشه. امروز هم راجع به طمع صحبت کردیم دیگه. پس اینا رو کی میگه؟ صیاد به مرغ میگه باید حازم باشه. اگر میشنید
میگو پرواز کنم برم. دانه نخواستم، میرفت از یه جای دیگه. برای اینکه مشخص بود که مشکوک. اول خودش هم شک کرده بود که این انسانه، برای چی خودشو پوشونده؟ خودشو پوشونده، انسان دانه هست. شک کرده بود، ولی از بس ذهن طمع گورش زد، نشد، پرواز نکرد. او یکی دزد است فتنه سیرتی، چون خیال او را به هر دم صورتی. میگه اون شیطان یه دزدیه که سیرت فتنه‌گری و به هم ریختن اوضاع را داره. فتنه سیرت کسی که یا چیزی که آشوب برپا میکنه و آرامش رو به هم میریزه، آرامش و حضور رو به هم میریزه. به محض اینکه یه چیزی بیاد مرکز شما بشه و این چیز خارجی باشه و غیر از عدم باشه، در این صورت آرامش درونی شما رو به هم میریزه. تا این لحظه من آرام بودم، یه دفعه یکی میگه که اینو میتونی داشته باشی، ها نمیخوای اینو، بده چیزی فکرش افتاد اینجا. حالا آرام بودم، شب دیگه خوابم نمیبره. چون خیال او را به هر دم صورتی، یعنی شیطان هر لحظه به صورت خیال به تو ظاهر میشه و این خیال مرکز شما میشه و این خیال یه چیزی در بیرونه. ممکنه خیال یه آدم باشه، خیال یه متعلقی باشه، یه چیزی که به تعلق داشتنیه، یه ملکی باشه، یه مقامی باشه. الان به من گفتن تو میتونی فلان مقام بالا رو بگیری، دیگه نمیتونم بشینم، فکرش رفت مرکزم. کس نداند مکر او الا خدا، در خدا بگریز و واره زندقا. اینا رو کی میگه؟ صیاد به مرغ میگه مواظب باش، مکر شیطان رو فقط خدا بلده. این حیله های شیطان رو فقط خدا بلده، برای اینکه شیطان از طریق گذاشتن چیزهای مادی در مرکز شما و کشاندن شما به سوی اونها، یعنی شما رو از جنس اونها میکنه و طبق قانون جذب شما رو میکشه به سوی اونها. شما زیر کنترل اونها هستین، از زیر کنترل و اداره خدا دیگه جدا میشید. حالا شما به دانه ها نگاه میکنید، در مرکز دانه ها هستن. صیاد به مرغ میگه، مرغ هم اصلا گوش نمیده، میگه دانه ها رو ول کن، در خدا بگریز. فقط به مرغ نمیگه، به ما هم میگه. و از آن دغا، یعنی از آن شیطان بره، فقط باید این هم هویت شدگی رو بکنی بندازی و بگریزی به این فضای یکتایی. لحظه به لحظه تسلیم بشی، بگی نمیدونم، تسلیم بشی بگی نمیدونم، تسلیم بشی نمیدونم و مقاومت نکنی. و اگر تشخیص دادی یه چیز آفر میخواد مرکز شما رو بشه، فوراً لا کنی. اینا رو صیاد به مرغ میگه، به ما هم میگه. بله، الان به جای اینکه مرغ پرواز کنه بره و گوش بده، وارد بحث میشه با صیاد که میگه مناظره مرغ با صیاد در ترحب. ترحب یعنی راهب بودن و خلوت گزینی و گوشه نشینی و اینا، و در معنی ترحبی که مصطفی علیه السلام نهی کرد. میگه که نهی کرد از آن امت خود را که لا رهبانیت فی اسلام، یعنی روحان، البته این تلفظش رهبانیت یا روحانیت، در اسلام رهبانیت نیست. به هر صورت مرغ به جای اینکه پرواز کنه بره، وارد بحث میشه و میخواد صیاد رو راهنمایی کنه که تو که اومدی گوشه نشینی، عزلت گزیدی اینجا، گوشه نشینی میکنی، این در اسلام حرام هست.
به نظر شما این کار مرغ درسته؟ حالا ببینیم. مرغ گفتش خواجه در خلوت مایست، دین احمد را ترحب نیک نیست. مرغ به صیاد میگه که خلوت نشینی مکن، این ترک دنیا کردن و از مردم دور شدن درست نیست و دین حضرت احمد یعنی حضرت رسول این ترحب و قدغن کرده. از ترحب نه کردستان رسول، بدعتی چون در گرفتی ای فضول. بله، میگه که آن رسول ما را از رهبانیت یا رهبانیت، هر دو درسته، نهی کرده. تو چرا از سنت رسول خارج شدی ای یاوه گو؟ صیاد تا حالا یاوه میگفته، واقعا حرفهای صیاد به درد مرغ نمیخورده. حالا مرغ گوش نکرده که هیچی، میخواد صیاد عوض کنه و این قضیه ترحب در مسیحیت و در جاهای دیگه هم بسیار معموله. حتی خیلی ها از اینجا پا میشن میرن، ایرانی هم هستن، به تایلند و اون طرف ها و اونجا هم به یه جوری از اینها رو مانک میگن و به هر حال فکر میکنن که اونجاها به نتیجه میرسن. در مخصوصا مسیحیت هم الان داره اشاره میکنه معمول بوده و شاید شما هم دیده باشین که خیلی ها گوشه نشینی میکنن یا میرن به بیرون شهر، گاهی اوقات چله نشینی میکنند. ولی توجه کنید، صیاد من ذهنی داره. درست از یه حرفهای خوبی میزنه، حرفهاش شبیه حرفهای پدر مادرهایی هست که یا نصیحت کننده هایی هست که خودشون من ذهنی دارن و به بودن زنده نیستن، فقط یه نقشی رو بازی میکنند، یه اطلاعاتی رو منتقل میکنند. در نتیجه روی مرغی که تازه وارد این جهان شده و حواسش به دانه هاست اثر زیادی نداره. نه تنها اثر نداره بلکه تشویق میکنه به بحث. اینا رو من میگم شما ببینید که مولانا در این صحنه زیبایی که خلق کرده چه راز و رمزی واقعا نهفته. ما باید دست به دست هم بدیم با توجه به طرح برنامه‌ای که داریم، پیغام‌های ظریف مولانا چه در مثنوی چه در دیوان شمس رو بیرون بیاریم. یه مقداری من صحبت میکنم، بعد فرصت از شما زنگ بزنید. منتها 2 تا چیز رو باید رعایت کنید. یکی این که شما زنگ میزنید به برنامه، این فرصتی است که شما در مدت 5 دقیقه پیغام خودتون رو بیان کنید. منتها برای اینکه این 5 دقیقه مؤثر باشه باید طبق قانون جبران زحمت کشیده باشید. باید همین قصه رو 50 بار خونده باشید، روش تأمل کرده باشید، پیغامش رو بیرون کشیده باشید، به طوری که روی مرغانی که تازه رسیدن به اینجا، جوان هستند، 10 ساله، 15 ساله، 7 ساله، نظر به دانه ها دارند، حرفها اثر بکنه. اینطوری نباشه که تازه مرغ نه تنها نمیخواد پرواز کنه بره، میخواد به صیاد بگه که تو بلد نیستی و داره نصیحتش میکنه. خلاصه
مولانا به زبانی هم میگه فضول یا فضول، یاوه‌گو، میگه یاوه‌گو تو از سنت حضرت احمد عدول کردی. جمعه شرط است و جماعت در نماز، امر معروف و ز منکر احتراز. میگه شرط دینداری اینه که باید با مردم باشی، باید عبادت رو با مردم انجام بدی و همینطور کمک کنی در تشویق مردم به سوی حضور و اینکه از هم هویت شدگی ها و از منکر، در اینجا منکر و معروف در واقع هر کاری است که معروف اون کاری است که ما رو به سوی حضور میبره و زشت اون کاری است که ما رو به سمت دنیا و هم هویت شدگی میبره. میگه باید با مردم باشیم، ما با همدیگه باید کمک کنیم. اینجا اومدی تنها، این مطابق سنت حضرت احمد نیست. رنج بدخویان کشیدن زیر صبر، منفعت دادن به خلقان همچو ابر. میگه که شما باید رنج منهای ذهنی رو و دردهایی که اونها به تو میدند از روی ناآگاهی زیر صبر بکشی و مثل ابر که بارون میده در عین حال فضا رو باز کنی و این مثل باشگاهی ورزش میکنی و به مردم سود برسونی. اینجا اومدی تنها که چی؟ توجه خواهیم کرد که هر دوی اینها در واقع حرفای خوبی میزنند. مولانا حقیقت رو و نصیحت رو از زبان هر دو بیان میکنه. اینطوری نیست که صیاد حرفای بد بزنه، مرغ حرفای خوب بزنه، نه. در نتیجه یک پویایی خاصی به قصه میده مولانا و جالب میشه و شما مجبور میشین که هضم کنید. و اشاره میکنه مولانا به فایده و ضرر جمع. میدونین که انسان در جمع میل میکنه به تقلید. هر انسانی که با جمع هم هویته یکی از جمعه و از این دام جمع جستن و به حضور رسیدن بسیار کار سختی. مرغ تشویق میکنه به جمع، از طرف دیگه یه چیزی رو بیان میکنه، میگه که تو باید ورزش کنی، تو باید با منهای ذهنی برخورد کنی. برخورد اون منها هست که و این چالش ها هست که سبب میشه تو فضا گشا باشی، فضا رو باز کنی. اگه این ورزش نباشه اینجا که ورزش نیست. برای سنگ و کلوخ میخوای فضا باز کنی؟ راست میگه. ولی توجه خواهیم کرد که باز هم این که از جمع استفاده کنیم و یا تنها، هر دو به هضم احتیاج داره. شما باید توی جمع بری، در ضمن خلوت هم بکنی. باید به صورت حازم و ناظر به ذهن خودت نگاه کنی، خودتو زیر نور افکن قرار بدی، ولی بدونی منهای ذهنی هم وجود دارند. من ذهنی ممکنه همسر شما باشه، بچه شما باشه، برادر شما باشه، فامیل شما باشه، یا مردم باشه، مشتری شما باشه. اینا باشگاهه. شما تحمل میکنی، اینا رو تنها یاد میگیری، بعد میری توی مردم. بعضی موقع موفق میشی، بعضی موقع ها نمیشی، برمیگردی قوی تر میشی. ولی خلوت خودت هم باید داشته باشی. ولی اینکه یه نفر بره بیرون در صحرا، من ذهنی خودش هم با خودش ببره اونجا، با من ذهنی خودش زندگی کنه، فکر کنه که اونجا باشه به حضور میرسه، نمیرسه. یا بین جمع باشه و از جمع تقلید کنه، باورهای جمع و مرکزش بذاره، این هم فایده ای نداره. پس بنابراین قصه رو باید دقیق بخونیم
ببینیم که هر بیتی چه تغییری در ما ایجاد میکنه. نمیشه مثلا همینطوری زود باشه یه چیزی به من بگو من دارم میرم، نمیشه. باید بیت به بیت بخونیم بریم جلو. برای همین میگم که زحمت شما سبب میشه اون 5 دقیقه‌ای که پیغام میدین، این 5 دقیقه اثر بخش باشه. اگه زحمت نکشید، اگه خودتون نفهمید، روی دیگران هم اثر نمیتونیم بذارید. پس این روش ما خیلی خوبه. الان هم من میام اینجا این صحبت ها رو میکنم، هم شما فرصت پیدا میکنید بیاین خودتون رو بیان کنید. منتها اون باید خیلی مؤثر باشه، بستگی به زحمت شما داره. و همینطور شاید جا داشته باشه تشکر کنیم از کسایی که خودشونو به حساب میارن و این وسیله رو کمک میکنن که باشه. ما باید این وسیله دور هم بودن هم حفظ کنیم. بس شما باید خودتون رو به حساب بیارید، از نظر مالی هم این برنامه رو تقویت کنید که ما این وسیله آموزش رو و بیداری رو حفظ کنیم. بله، دوباره اشاره میکنه، چی داره صحبت میکنه؟ مرغ. خیر و ناس ان ینفع الناس، ای پدر گر سنگی چه حریفی با مدر. بله، مدر یعنی کلوخ. میگه بهترین انسان ها انسانی است که سودش به جمع میرسه، به مردم میرسه. ای پدر اگر سنگ نیستی چرا اومدی با کلوخ و سنگ دوست شدی اینجا، همدم شدی؟ بله، ترجمهش روی صفحه هست. پدر جان بهترین مردم کسی است که برای مردم سودمند باشد. اگر تو سنگ نیستی پس چرا با سنگ و کلوخ همدمی؟ اینا رو کی میگه؟ مرغ میگه. بله، اینم مطلبی است که خوندیم. بهترین مردم سودمندترین ایشان برای مردم است. اینم در نوع خودش بسیار آموختنی است. شما ببینید که سودتون به جمع میرسه، اگر به جمع میرسه به خودتونم میرسه. در میان امت مرحوم باش، سنت احمد مهل محکوم باش. مرغ به صیاد میگه که تو در میان مردمی باش مورد رحم و مرحمت الهی هستند، مورد لطف الهی هستند. مرحوم یعنی مورد رحمت الهی. و این سنت حضرت احمد رو ول نکن، محکوم باش، یعنی پیرو آن باش. مرغ میگه پیروی کن از این سنت. اومدی بیرون و تنها شدی اینجا. حالا صیاد جواب میده، گفت عقل هر که را نبود رسوخ، پیش عاقل او چو سنگ است و کلوخ. بله، رسوخ یعنی استواری، پابرجایی. صیاد میگه که هر کسی عقل استوار نداشته باشه، یعنی در این لحظه سکونی نداشته باشه که خرد زندگی رو بهش بده، این آدم حتما مرکز مادی داره. بنابراین مرکز مادی هم مثل سنگ و کلوخه. هر کسی مطابق مرکزش عمل میکنه. مرکزش هرچی باشه از اون جنسه. پس اگر مرکزش هم هویت شدگیه، او مثل سنگ و کلوخه. خب چه فرق میکنه که من برم پیش مردم که دلشون سنگه، اینجا بیام با سنگ مصاحبت کنم؟ هر دو یکیه. اینا رو کی میگه؟ صیاد میگه. اینا همه درستند؟ بله درستن. و شما الان میدونید که هر مرکز هم هویت شدگی حرص داره، خشم داره، ترس داره و اگر با او باشی ممکنه به تو هم سرایت کنه، روی تو اثر بذاره.
با جمع. بنابراین وقتی میرسی به این جور آدم ها یا باش مصاحبت نمی کنی یا به هر حال به صورت حضور ناظر مواظبی روی تو اثر نذاره یا اثر میذاره اثرشو بعدا از خودش پاک میکنه. همه این بیت ها به نوعی درسته، چون حمار استان که نان شمنیت هست، صحبت او عین رهبانیت هست. بگه هر کسی که نان امنیتش باشه، امنیت یعنی آرزو، هر کسی که آرزوی نان داشته باشه، نان هم هم هویت شدگی است. به عبارت دیگه داره میگه که هر کسی که مرکزش از جنس آرزوهای این جهانی است، این مثل خره. صحبت او یعنی همنشینی او عین گوشه نشینی عزلت گزینیه که من کردم. من اینجا با حیوانات وحشی زندگی میکنم، با سنگ و کلوخ زندگی میکنم، اونجا هم با سنگ و کلوخ و خر زندگی میکنم، هیچ فرقی نداره. زان که غیر حق همه گردد رفات، کل آتن بعد و هین فهوات. برای اینکه اینا رو صیاد میگه، غیر از حق همه چی میپوسه. پس همه هم هویت شدگی ها که مرکز ما رو تشکیل میدند، اینا خواهند پوسید، یعنی گذرا هستند و هر چیز آمدنی بالاخره خواهد آمد. کل آتن آت و این مرگ، به هر چیزی که میچسبیم این خواهد پوسید و از بین خواهد رفت و از جمله خود ما، بدن ما، بالاخره مرگ خواهد آمد. زیرا به جز ذات حضرت حق همه موجودات میپوسند و متلاشی میشوند. هر چیزی که آمدنی باشد بالاخره پس از مدتی خواهد آمد. اینها را صیاد میگه به کی؟ به مرغ. میگه به که من برای چی برم با آدم ها زندگی کنم که دلشون سنگه؟ چه فرق میکنه اینجا با سنگ زندگی میکنم، با حیوانات زندگی میکنم؟ چون مرغ ایراد میگیره که تو اومدی اینجا با حیوانات و سنگ و کلوخ زندگی میکنی و این درست نیست. این بیت هم مهمه. حکم او هم حکم قبله او بود، مرده اش خوان چون که مرده جو بود. حکم انسانی که نان آرزوشه، هم هویت شدگی ها مرکزشه، یعنی حرفش، قضاوتش، قضاوت قبله اونه، قبلهش هم مرکزشه. گفتم هر چیزی که در مرکز ماست ما به اون نماز میخونیم. اگر خشم و ترس و رنجش در مرکز ما هست، همیشه ما به اون نماز میخونیم، نه اینکه به خدا نماز میخونیم. میگه که مرکز انسان ها طبق قانون جذب اونها رو میبره به طرف اونها. بنابراین چون اجسام مرده هستند و پوسیدنی هستند و اجسام پوسیده آرزوی اینهاست، امنیت اینهاست، خواست اینهاست، اینا رو مرده بخوان. من میخوام من برم با مرده ها زندگی کنم و اینا مردند برای اینکه همیشه مردجو هستند. مردجو هستند یعنی چیزهای پوسیدنی رو، گذرا رو میجویند. همه این بیت ها به شما خرد میده که شما آیا چیزهای مرده رو مرکزتون دارید؟ مردجو هستید؟ قبلتون مرده هست؟ حکمتون چیه؟ حکمتون در این لحظه قضاوتتون از سوی زندگی میاد، عدم در مرکزتونه، یا یک خواستی از این جهان که باش هم هویتین؟ قضاوت شما، حکم شما، حرف شما، خردمندی شما از اون مرکز میاد و صیاد میگه که تو برای چی ایراد میگیره به من؟ بله.
هر که با این قوم باشد راهب است، که کلوخ و سنگ او را صاحب است. هر کسی که با این جور آدما باشه، این قوم باشه که اکثریت اینطورین، راهبه. برای اینکه هم صحبت او همین سنگ و کلوخه. میخواد بگه که مرکزهای هم هویت شده با چیزهای این جهانی سنگ و کلوخن. پس فرق نمیکنه که من برم با اینجور مردم زندگی کنم، اونجا هم راهبم اینجا هم راهبم. راست میگه یا نمیگه؟ حداقل ما این پیغام رو میگیریم که اگر کسی حرص این جهان رو داره، اگر کسی درد داره و ما میبینیم حرص داره و درد داره و خشم داره و همه دردها رو داره، این مرکزش از سنگ، حکمش هم حکم مرکزش مردجو مرده هست و مصاحبت ما با یه سنگ. حالا اگه بخوایم نور افکن رو خودمون بندازیم، خودمون رو با این ابیات ارزیابی میکنیم. آیا ما هم مردجو هستیم؟ ما هم از جنس سنگ هستیم؟ چه شواهدی هست که ما مردجو نیستیم؟ ما مرده نیستیم. ما از جنس سنگ و کلوخ نیستیم. آیا دوستان من از جنس سنگ و کلوخ هستن؟ با کیها رفیقم؟ من خودم در این لحظه به عمقی از زندگی زنده‌ام. من ذهنم رو میبینم، من هم هویت شدگی هامو میشناسم، با وجود اینکه هنوز از جنس سنگم تا حدودی زیادی، ولی شناختم این سنگ ها چی اند. سعی میکنم بشناسم، سعی میکنم مرد جویی رو و مرد خویی رو کم کنم. بله. خود کلوخ و سنگ کس را ره نزد، زین کلوخان 100,000 آفت رسد. میگه من که اینجا با کلوخ و سنگ زندگی میکنم، اینا راه منو نمیزنند، منو اذیت نمیکنند. من میتونم اطاعت خدا را بکنم، عبادت کنم و تسلیم باشم، ولی اون کلوخان در جمع 100,000 ضرر به من میزنند. تا من میخوام یه انباشتگی حضور داشته باشم، چه فامیل باشن چه غریبه باشن، میان به من واکنش وامی دارن، زیر پای این حضور رو له میکنن میرن. خب چیکار باید بکنیم؟ تأمل، شناخت خود، تمرکز رو خود، نور افکن رو خودمون، هرچی بیشتر کار رو خود، شناخت مرکزمون، هم هویت شدگی هامون، صبر، برگشت. گو مواظب باش این مرکب توبه رو اون شیطان نبره، لباست برده. و از قصه میفهمیم که اگر به عنوان مرغ کار درستی میکردیم، وارد بحث اصلا نمیشدیم، پرواز میکردیم میرفتیم. چون در تمام این گفتگوها که بین صیاد و مرغ صورت میگیره، مرغ حواسش به اون دانه هاست و حضورش رفته. صیاد بهش گفت مواظب باش، شیطان حضورتو دزدیده و قدرت پرواز تو که الان قدرت پرواز نداری، نشستی با من حرف میزنی، ندزده. که اونم دزدیده. اگر ندزدیده بود که این همه بحث نمیکرد. اون مرغ از عهده صیاد بر نمیاد. ما هم از عهده صیاد این جهان نمیتونیم بر بیاییم. از اول مولانا گفت به خدا بگریز از شر این.
گفت مرغش پس جهاد آنگه بود، چین چونین رهزن میان ره بود. مرغ بهش گفت که پس جهاد اون موقعی است که رهزن تو راه باشه. یعنی تو باید بری بین مردم و مردم بیان تو را به چالش بکشند، تو را به واکنش وادارند و تو واکنش ندی، یه چیز خوبی رو به تو نشون بدند و تو نری. اینا کی میگه؟ مرغ میگه. مرغی که دونه ها حواسشو پرت کردن. داره به صیاد میگه. مولانا اینا رو میگه ما بفهمیم که ما میتونیم حرف بزنیم خودمون نفهمیم. همه من اینطوری هستیم. گفت مرغش بس جهاد آنگه بود، که چونین رهزن میان ره بود. یه کسی باید یه چیز خوبی به تو نشون بده، تو رو امتحان کنه که تو نری باش هم هویت بشی. اینجا که چیزی نیست به تو نشون بدن. راهزن نداری تو. از برای حفظ و یاری و نبرد، بر ره ناآمن آید شیر مرد. برای محافظت حالا کاروان یا هر جایی، برای حفظ و یاری و نبرده که شیر مردان میان به راه ناایمن. مثل که شیر مردان و آدم های دلیر همراه کاروان میرفتن، میدونستن دزد میزنه، حمله میکنند. شما هم میدونین که وقتی بر میگردید من ذهنی و شیطان به شما حمله خواهد کرد و این حمله ها است که شما را قوی میکنه. اینا رو چی میگه؟ اینا رو مرغ میگه ولی روی خودش اعمال نمیکنه. نمیتونه از عهده دانه ها بر بیاد. ارق مردی آنگهی پیدا شود، که مسافر همراه اعدا شود. میگه که رگ مردی، اصل مردی و مردانگی اون موقع پیدا میشه که مسافر همراه دشمن باشه. یعنی مسافر ما هستیم، از جهان داریم میایم به سوی خدا، ولی چه میدونم فامیلامون، همسرمون یا اشخاصی که اطراف ما هستن، اینا دشمن ما هستن، دشمن حضورن، هر لحظه به ما حمله میکنند. میگه این لازمه. چی میگه؟ مرغ میگه. مرغ حرف میزنه و یکی از پیغام های شاید قصه اینه که ما نباید اینقدر حرف بزنیم به عنوان مرغ. مرغ با حرفهای خودشو به تله میاندازه، با حرفهایی که میدونه. خب اگر تو که مسافری به مرغ داریم میگیم، خب وسط راه هستی، الان میتونی بپری. مگر نمیبینی این صیاده مشکوکه، دانه هست اونجا. و اگر ما مرغ خوبی بودیم در سن 10 سالگی، 15 سالگی، 20 سالگی به این جهان نگاه میکردیم، میدیدیم که اینجا دانه پهن کردن، اونجا دامو پهن کردن، دانه هم ریختن. ولی مرغ زیرکی نبودیم دیگه. پس مرغ استدلال میکنه دشمن لازمه. چون نبی سیف بودستان رسول، امت او صفترانند و فحول. میگه رسول ما پیغمبر شمشیر بوده. حالا در اینجا شمشیر و جنگ و دلیری در واقع پرهیز نگهداری خود، واقعا نه که بریم بجنگیم و اموال مردم بگیریم، نه. میگه پیغمبر شمشیر بوده و کسایی که امت او هستن اینا صف شکن هستن، بنابراین میتونن صف هم هویت شدگی ها را بشکنند و دلیر هستند. فحول جمع فحل به معنی دلیر هست، شجاع هست. پس
کی میگه اینا را؟ مرغ میگه اینا را. بری پیش بین مردم و اونجا دلیر باشی و ما باید بجنگیم. این جنگ هم نگه داشتن خود از کشش جاذبه های این جهانی است که چیزی نیاد به مرکز ما. مصلحت در دین ما جنگ و شکوه، مصلحت در دین عیسی غار و کوه. میگه مصلحت در دین ما چالشه، چیزی تو رو میکشه جلوش وایسی نری، و یا اگر هم هویت شدگی داری خودتو بکشی و دردشو شجاعانه تحمل کنی. مصلحت در دین ما اینه. اما در دین مسیحیت همین عزلت گزینی و ترک دنیاست. گفت آری گر بود یاری و زور، تا به قوت برزند بر شر و شور. کی میگه؟ صیاد میگه راست میگی، به شرط این که من یار داشته باشم و زور داشته باشم. و این حرف صیاد حسابیه، داره به مرغ میگه آیا تو الان که این حرفو میزنی زور گذاشتن از این دانه ها رو داری؟ چون مرغ میگه که در دین ما من باید چالش رو تحمل کنم، ولی آیا این مرغ تحمل درد گذشتن از دانه ها رو داره؟ ببینیم داره. آیا ما داریم؟ صیاد میگه اگر کمک داشته باشم و زور داشته باشم تا به قوت بزنم به فتنه و شر من ذهنی، آره راست میگی. به طور غیر مستقیم داره به مرغ میگه که مواظب خودت باش، اینقدر قوی نیستی تو، اینقدر که منم میگی. آدم باید بزنه به شر و شور و چالش و اینا. همین الان این دانه ها مرکز تو رو اشغال کرده، حواست هست؟ چون نباشد قوتی پرهیز به، در فرار لایطاق آسان بجه. نصیحت خوبی میکنه به مرغ. میگه اگر قوت نداشته باشی، میبینی که از عهده این هم هویت شدگی نمیایی، بهتر زود فرار کنی. در این صورت پرهیز بهتره. در فرار لایطاق که تاب نتوان آوردن، یعنی نمیشه تحملش کرد. یه چیزی ما رو جذب میکنه، میکشه و ما طاقت نداریم که نریم، پس بهتر فرار کنیم. درست حالت مرغ. تو که از دانه نمیتونی بگذاری، چرا نمیپری بری؟ مرغ نمیفهمه. در فرار لایطاق، جایی که میبینی تحملش نداری و جذب خواهی شد و یه چیزی مرکز تو اشغال خواهد کرد، فرار و آسان فرار کن، معطل نکن. اینا همه نصیحت های خوبیه، هم برای ما هم برای مرغ. و پس از چند دقیقه برنامه گنج حضور رو ادامه خواهم داد. گنج حضور، CD و DVD های گنج حضور بر اساس مثنوی و غزلیات مولانا و غزلیات حافظ، برای برخورداری از زنده بودن زندگی این لحظه و حس فضای پذیرش و آرامش نامحدود این لحظه، برای حس شادی، آرامش طبیعی درونی و بروز عشق در شما، برای سلامتی تن، ذهن و لطیف کردن احساس شما، برای خلاص شدن از مسائل زندگی، توهمات ذهنی، بی‌حوصلگی، دلمردگی، بی انرژی بودن
و رسیدن به حالت شادی طبیعی برای شناخت معانی زندگی ساز نوشته های مولانا و حافظ در مدت کوتاه. برای سفارش در آمریکا با تلفن 818 970 3345 تماس بگیرید. برنامه گنج حضور رو ادامه میدم. ادامه میدیم صحبت مرغی که تازه به این جهان رسیده با صیادی که ادعا میکنه زاهده و خلوت نشینه ولی دام گذاشته برای مرغ و از وقتی که مرغ متوجه صیاد شده که البته نمیدونه صیاد هست و متوجه دانه ها شده، حواسش به دانه هاست، به نظر میاد کلن اون چیزی که خودش میگه یا درک نمیکنه یا بهش معتقد نیست و حرفهایی که صیاد میزنه اگر درست درک بشه به نفعشه و میتونه پرواز کنه بره، ولی از وقتی که حواسش رفته به اون دانه ها وارد ذهن شده صحبت های ذهنی میکنه و صیاد رو نصیحت میکنه و راهنمایی میکنه و متوجه نیست که خودش یواش یواش به دام نزدیک میشه و صیاد در این بیت بهش گفت که اگر انسان توان پرهیز رو نداره و نمیتونه جلوی خودش رو بگیره، بهتره که از اون موضوع هم هویت شدگی فرار کنه و این فرار رو برای خودش آسان بکنه و نایسته. ولی مرغ نمیشنوه. همینطور مرغ خودش توصیه کرده که طبق سنت پیغمبر ما باید معتقد به جماعت باشیم و امر به معروف و نهی از منکر، و امر به معروف این است که شما انسانها رو راهنمایی کنیم به سوی زندگی، و نهی از منکر هم عبارت از این است که شما اونها رو از هم هویت شدگی باز بداری به طوری که روی اونها اثر بذاره. خودش داره این نصیحت رو میکنه ولی کن خودش راهنمایی های صیاد و یا زاهد رو نمیپذیره، برای اینکه مرتب صیاد بهش میگه که مواظب خودت باش، ممکنه دام باشه و دامم هست، یعنی یه چیزی داره مرغ رو میکشه و داره میگه من دارم تو رو از هم هویت شدگی پرهیز میدم و به تو میگم که بپر برو به طور غیر مستقیم، ولی تو نمیفهمی. و صحبت صیاد بود. حالا مرغ صحبت میکنه و مرغ میگه که گفت صدق دل بباید کار را، ورنه یاران کم نیاید یار را. مرغ به صیاد میگه آدم باید صادق باشه در کار، صدق دل داشته باشه، در اون صورت یار خودش پیدا میشه. یعنی آدما میان دور آدم جمع میشن، لازم نیست تو بیایی ترک دنیا کنیم. یار شو تا یار بینی بی عدد، زان که بی یاران بمانی بی مدد. تو یار شو یعنی از جنس زندگی شو، از جنس صداقت شو، راستی شو، تا ببینین چقدر یار زیاده، یاران بی عدد دور تو جمع میشن. اینا رو مرغ میگه در حالی که خودش حواسش به دانه هاست و هم هویت شده هست و میکشه دانه ها، برای اینکه بدون یار تو بی مدد خواهی ماند، بی یار خواهی ماند، کسی به تو کمک نمیکنه. دیو گرگ است و
تو همچون یوسفی دامن یعقوب مگذار ای صفی. بله، ای صفی، ای آزاد مرد، ای خالص مرد یا خالص انسان. شیطان مثل گرگه و تو هم یوسفی. مرغ میگه تو نباید دامن یعقوب رو رها بکنی. خودش دامن یعقوب رو گرفته؟ نه، نگرفته. ذهنی میگه این کارو. بله، همانا شیطان گرگ انسان است که گوسفند دور شده و جدا افتاده از گله رو میگیرد. مرتب استدلال میکنه که انسان باید به جمع برگرده. البته امروز توضیح خدمتتون دادم که هم تأمل و خلوت داشتن برای ما لازمه و هم به جامعه رفتن و با منهای ذهنی به چالش پرداختن، فضا گشودن به عنوان باشگاه ورزش روانی لازمه. و اشاره کردم که این برنامه هر دو رو تضمین میکنه. شما در آرامش و آسایش خونه‌تون بدون اینکه با خطری مواجه بشید یا یکی در جمع حواس شما رو پرت کنه، به مولانا گوش میکنید، میتونید یادداشت کنید، میتونید تأمل کنید، میتونید تکرار کنید. و وقتی که روی خودتون دارین کار میکنید، فضا رو باز میکنید، فردا صبح برین به جامعه و با منهای ذهنی برخورد کنید، اونم ورزش روانی شما بشه. میگه گرگ اغلب آنجاهی گیرا بود که از رمه شیشک به خود تنها رود. مرغ میگه. مرغ از اینجا به بعد صحبت میکنه، خیلی هم زیاد صحبت میکنه. میگه که موقعی گرگ میل به گرفتن گوسفند پیدا میکنه که در اینجا اسمشو میذاره شیشک. شیشک هم در واقع گوسفند نر 6 ماه هست و خودش هم خیلی شباهت به شیشک داره و این از رمه جدا بشه. خب اگه مرغ این موضوع رو میفهمه چرا پرواز نمیکنه با مرغان دیگه بره و با انسانهایی که به حضور رسیدند با اونها زندگی کنه؟ چرا هنوز با صیاد بحث میکنه؟ آنچه سنت یا جماعت ترک کرد در چنین مسمع نه خون خیش خورد. میگه که اون کسی که جمع رو ترک کنه یا سنت رو ترک کنه، که سنت پایین توضیح میده، در چنین مسبع یعنی جای حیوانات درنده، منظورش منهای ذهنی دیگه است. اینطوری نیست که خون خودش رو ریخت. بله، میگه هست سنت ره جماعت چون رفیق، بی ره و بی یار افتی در مضیق. میگه منظورم از سنت راهی است که به ما نشون دادند، جماعت هم دوستته و بدون ره و یعنی بی راه و بی یار در تنگنا خواهی افتاد. اینها را مرغ میگه. البته اگه با سنت هم هویت بشی، جماعت هم من ذهنی داشته باشن، قبلا گفته که اینا مثل سنگ و کلوخ هستند و این سنت هم اگر هر راهی قبلا به ما گفته که به احمق برسه، ابله برسه، من از آن بدم میاد. در غزل امروز هم ما داشتیم. ولی مرغ استدلال میکنه که این رفیق و راه لازمه. خب راه و رفیق لازمه، بله، به شرط اینکه
مثل ما که از مولانا استفاده میکنیم باش هم هویت نشی و رفیقم عزیز حضور باشه. و اگر این دو نباشه، اگر قرار باشه با راه یا با عقیده من هم هویت بشم و مرکز من باشه و اون یکی هم همینطور باشه، این دامی است که بشریت خیلی وقت توش افتاده، در دام باورهای جامع که امروز گفت اونا رو سنگ و کلوخ میکنه. بله، همراهی نه کو بود خصم خرد، فرصتی جوید که جامعه تو برد. میگه منظور من اینه که همراه تو نباید خصم یا دشمن خرد باشه، ولی اگه باشه این آدم فرصت پیدا میکنه یا دنبال فرصت میگرده که جامعه تو بدزده. بله، پس من منظورم همراه خردمنده. میرود با تو که یابد عقبه ای، که تواند کردد آنجا نهبه ای. با تو میاد تا یه گردنه پیدا کنه که اونجا تو را غارت کنه، چیزاتو بدزده. پس داره میگه یه رفیق بد ضرر به تو میزنه و منظورم رفیق خوبه که با خرد رفیق باشه. یا بود اشتردلی چون دید ترس، گوید و بهر رجوع از راه درس. میگه منظورم اونا نیستن که اینا به اصطلاح با خرد دشمنند، یا در اینجا میگه ترسو هستند. اشتردل یعنی ترسو. یا اگر اشتردل باشه، ترسو باشه، وقتی ترس بهش چیره شد شروع میکنه به تو درس دادن و درسش اینه که بیا برگردیم. و توجه میکنین که همینطور هم هست. انسان وقتی با آدمای رفیقی که میترسند هم هویت شدگی هاشون رو بندازن، قانع میکنن که این راه خوبی نیست، چون ما با باورها و با چیزها هم هویت هستیم، حتی با دردها و شک داریم. اگر یه ترسو بیاد بگه که نه این راه درست نیست، ممکنه ما همچون میترسیم به حرفش گوش بدیم. میگه اشتردل هم نمیتونه یار تو باشه. اینا حرفهای خوبیه. یا را ترسان کند زشتردلی، این چونین همراه عدودان نه ولی. میگه که از ترس، از اشتردلی آدم رو میترسونه و یک چنین آدمی رو در واقع دشمن بدان تو، نه دوست. ولی در اینجا معنی دوست است. پس یاری تو نمیتونه مرکزش هم هویت شدگی باشه و یا ترس باشه در مرکزش، و چنین یاری رو داشتن در واقع دشمن داشتنه. راه جانبازی است و در هر قیشه ای، آفتی در دفع هر جان شیشه ای. میگه این راهی که ما برمیگردیم از جهان به سوی فضای یکتایی، راه جان باختنه، برای اینکه هر کدوم از اینها رو که ما باید بندازیم مثل قسمتی از جان ماست. پس بنابراین هر کدوم از آنها برای هر جان شیشه، جان شیشه جانش مثل شیشه است و میترسه، برای آن آفته، یعنی آفتی است که جان شیشه رو دفع میکنه. جان شیشه نمیتونه، ترسو نمیتونه این راه رو بیاد، برای اینکه بیشه است که هر قدمی باید جان تو یا قسمتی از جان تو یا هم هویت شدگی تو ببازی. خب چی صحبت میکنه؟ مرغ صحبت میکنه، داره صیاد و نصیحت میکنه. راه دین زان رو پر از شور و شر است،
که نه راه هر مخنث گوهر است. میگه راه دین رو پیمودن از آن رو پر از شور و شر، پر از فتنه است و که این راه هر ترسوی نیست. کسی که گوهرش از جنس مخنثه، کسی که سرشت ترسو داره، یعنی هم هویت شدگی در مرکزه، اون آدم نمیتونه این راه رو بره. راه دین زان رو پر از شور و شر است که نه راه هر مخنث گوهر است. در ره این ترس امتحانهای نفوس، همچو پرویزن به تمییز سپوس. میگه در این راه ترس امتحان نفس هاست، امتحان هوشیاریه و مثل بیل یا غربال میمونه این و آردو از سپوس، همون هم هویت شدگی ها جدا میکنه و هر کسی به ترس هم هویت شدگیشو رها نکنه در این رو میمونه. بنابراین این ترسی که آدم ها رو امتحان میکنه، هنوز مرغ داره حرف میزنه. مرغ درسته که این حرف رو میزنه ولی حواسش همش به دانه هست. میترسه که از دانه ها جدا بشه. راه چه بود پرنشان پایه ها، یار چه بود نردبان رایه ها. میگه راه چیه؟ راه اونه که تو نشان بزرگان بگیری بری. یار چیه؟ یار اونه که رایش، اندیشه هاش نردبان راه تو بشه. راه و یار رو مرغ تعریف میکنه، ولی در جایی که مرغ هست هیچ نشان پای بزرگان نیست، بلکه صیاد هست و یارش هم صیاد فعلا. و چرا نمیپره بره؟ این باید همیشه مورد سوال شما باشه که مرغ و چه چیزی اونجا نگه داشته که این همه حرفای خوبم خودش میزنه ولی نمیپره بره. گیرم آن گرگت نیابد ز احتیاط، بی ز جمعیت نیابی آن نشاط. فرض کنم که چون تو آدم محتاطی هستی گرگ نیاد تو رو بخوره، ولی بدون جمع آن نشاط رو نخواهی داشت. پس احتیاج به جمعیت داری، باید بری با مردم زندگی کنی. آنچه تنها در رهی او خوش رود، با رفیقان سیر او صدتو شود. میگه هر کسی که بتونه تنهایی این راه رو بره، با رفیقان بهتر میتونه بره، 100 برابر بهتر میتونه بره. این درسته؟ اگه رفیقانش من ذهنی داشته باشن چی؟ پر از درد باشن چی؟ ولی اگر رفیقانش از جنس حضور باشن، چرا این درسته؟ همین الان هم که مرغ بالای درخت نشسته، من همش دارم تشویق کنم که شما به وضعیت مرغ توجه کنید که چجوری راه میره و این خیلی شبیه زندگی ماست. خیلی حرفهای خوبی میزنیم ما، خیلی حرفها بلدیم. آیا حرف زدن ما و فکر کردن ما شبیه همین مرغه؟ با غلیظی خرز یاران ای فقیر، در نشاط آید شود قوت پذیر. با غلیظی یعنی با همه خریتش، خر این موضوع رو میفهمه که اگر با خرای دیگه راه بره به نشاط میاد
و هم نشاطش بیشتر میشه، شادیش بیشتر میشه در این بار بردن و هم قوت پذیر میشه و از زندگی میتونه قوت بگیره، نیروش زیادتر میشه، خود به خود با جمع نیرو زیادتر میشه، نشاطش هم بیشتر میشه. تو چطور نمیفهمی؟ هر خری که از کاروان تنها رود، بر وی آن ره از تعب صدتو شود. میگه اگر یه خری از کاروان جدا بشه، یک راهی رو تنها بره، به خاطر تنها رفتن از برای اون شخص سختی 100 برابر میشه. میگه تنها نباید این راه رو بری. چند سیخ و چند چوب افزون خورد، تا که تنها آن بیابان را برد. برای اینکه تنها این بیابان رو بره، بارو ببره، همون راه رو چند تا سیخ و چند تا چوب بیشتر خواهد خورد. یعنی سختی تو تنها بیشتر خواهد شد. مرغ داره به صیاد میگه. مرد تو را میگوید آن خر، خوش شنو گر نه ای خر، همچنین تنها مرو. میگه که آن خر به تو این نصیحت رو میکنه و تو درست گوش بده و درست بشنو. اگه خر نیستی تو تنها مرو. خب واقعا شما میدونین که با جمع خوب بودن واقعا لازمه. باز هم این نیاز و گنج و حضور برآورده میکنه. خانواده گنج و حضور که میاد پیغام میدند، این اعضا به هم کمک میکنند. برای همین من خواهش کردم از شما اون قسمت از قانون جبران رو که باید رو خودتون کار کنید، باید مطالعه کنید، زحمت بکشید، حتما انجام بدید. ما تنها نمیخوایم بریم، ولی میدونیم اگر با منهای ذهنی بریم کار بدتر خواهد شد. پس جمعی که تلاش میکنه نورافکن رو خودش کار میکنه و میره روز با منهای ذهنی دیگه در چالش میفته و فضا رو باز میکنه و صبر میکنه و واکنش نشون نمیده و قوت از اون ور میگیره، قوت پذیر میشه، به نشاط میاد برای اینکه به بقیه نگاه میکنه ببینیم اونا هم این راه رو دارن میرن. بله این فایده داره. ولی اگر در جمعی بیفته که همه هم هویت با یه باور هستند، یه باور قدیمی، یا با درد هستند، یا با یه سری رفتارها فقط هم هویت شدن، شبیه همین صیاد خودمون. صیاد من ذهنی داره، دام داره و دانه گذاشته، ولی حرفهای خوب میزنه و بارها خوندن این قصه پیغام هایی رو در شما زنده خواهد کرد که به آسانه میتونید روی خودتون پیاده کنید. آنچه تنها خوش رود اندر رسد، با رفیقان بیگمان خوشتر رود. رسد به معنی محل نظارت، پاسگاه مرزی، و به نظرم در اینجا گذشتن از یه مرزیه که هم هویت شدگی ایجاد کرده. ما مرتب به وسیله زندگی بازبینی میکنیم. وقتی شما یه چیز رو میاندازید میرین جلو، زندگی هم هویت شدگی دیگه رو به شما نشون میده. اونجا محل رصده. میگه هر کسی از این محلهای بازبینی زندگی که باید یه چیز رو بندازی، تنهایی راحتی رد بشه، حتما با رفیقان آسونتر رد میشه. آنچه تنها خوش رود اندر رسد، کسی که از
پاسگاه مرزی میگذره، میره اونور و میتونه بگذره، با رفیقان بدون شک بهتر میگذره. اگر جمع از جنس حضور باشه، به همدیگه کمک کنند، پیغام بدند، از پیغام های هم استفاده کنند، مسابقه نباشه و کارهای من ذهنی نباشه، اخلال نباشه. بله، من بازم تاکید میکنم به همین طرحی که زندگی به وجود آورده با استفاده از تکنولوژی، برای اولین بار هست که یک همچو سیستمی با استفاده از تکنولوژی کار میکنه. خیلی مهمه این که شما پیغام مولانا رو در راحتی خونهتون و تنهایی خونهتون در آرامش خانوادهتون میشنوین، بعدم میرین در بیرون عمل میکنید. کسی مزاحمتون نیست، نگران این نیستین، کسی اونو به هم نمیزنه، این آرامشو مزاحم نمیشه. خیلی مهمه این که شما اون ساعتهایی که در روی بعد معنویتون کار میکنید، این آرامش و این آزادی و این راحتی رو در منزل خودتون داشته باشین و اینو زندگی با به وجود آوردن تکنولوژی برای ما میسر ساخته. بهترین حالت. شما حساب کنید که یه نفر از جنوب ایران میخواسته بره تهران، اونجا 2 ساعت 3 ساعت یا یه روز راجع به مولانا میخواستن کنفرانس بذارن، اونجا شرکت کنه برگرده. حالا اونجا هم یه جلسه باشه، مثلا یکی مثلا برداره اعتراض کنه یا یه چیزی بگه، انرژی رو بیاره پایین. و این همه راه رفتیم، این همه برگشتیم، وقت گذاشتیم، انرژی خراب میشد. و الان شما میتونید با رفیقانی که خودتون انتخاب میکنید این راه رو برید، کسی هم مزاحم شما نباشه. و از این رصدها، از این باجگاه ها، از این محله های اخذ عوارض چیه؟ میگه هم هویت شدگی رو بنداز برو. یه ذره میری جلو میگه ها یه رنجش داری اینو ننداخت، اینو بنداز برو. یه ذره میری جلو میگه ها کینه داری اینم بنداز برو. میاندازی میرید. بله، هر نبی اندرین راه درست، معجزه بنمود و همراهان بجست. میگه هر پیغمبری در این راه مستقیم یه معجزه‌ای نشون داد و بعد همراهان رو دور برش جمع کرد، تنها نرفت. چی داره صحبت میکنه؟ مرغ داره صحبت میکنه. گر نباشد یاری دیوارها، چه برایت خانه و انبارها. میگه اگه دیوارها به هم کمک نکنن، دور هم جمع نشن، خانه و انبار درست نمیشه. میخواد به جمع مهمه. هر یکی دیوار اگر باشد جدا، سقف چون باشد معلق در هوا. یا دیوارها جدا باشند، به هم کمک نکنند، در این صورت سقف معلق در هوا نمیشه. باید دیوار باشه که سقف رو بتونه نگه داره. و این آدم ها هستن که میتونن یه راه رو تقویت کنن، روی خودشون کار کنند و راه رو به مردم نشون بدند با درست کردن خودشون. البته گرچه که این حرفا رو در این قصه میبینیم بین مرغ و صیاد رد و بدل میشه، ولی به نظر میاد اون بودن و حضور غایبه و حرفهای مرغ و صیاد رو هم اثر نداره. بله، برای اینکه نه صیاد میخواد از صیادیش دست برداره، نه مرغ میخواد پرواز کنه بره، ولی همدیگه رو نصیحت میکنند و این کار در جامعه داره صورت میگیره و هیچ نتیجه‌ای هم نمیده. چقدر ما
دانشمندانی داریم که خودشون دام هستن. چرا؟ برای اینکه حضور ندارن، به بودن زنده نشدن. چقدر مرغانی داریم که جوان هستند، میل به نصیحت دارن، گوش شنوا ندارند. اونا میخوان صیاد عوض کنند. صیاد میگه من صیاد کهنه‌کارم، به هر حال تو را به دام خواهم انداخت، تو را مثل خودم میکنم. گر نباشد یاری حبر و قلم، کی فتد بر روی کاغذها رقم. میگه اگر این مرکب و قلم با هم همکاری نکنند، اینا یه جا جمع نشند، روی کاغذها نمیشه چیزی نوشت. قلم باشه مرکب نباشه. هنوز مرغ داره میگه که باید راه جمع در پیش گرفت. ولی توجه میکنین که راه جمع رو در پیش گرفتن برای آدم تازه رسیده و شوری تازه رسیده دام همهگیریه. میل به جمعه که ما رو مثل بقیه میکنه. و مرغ اشتهای عجیبی داره که میل به جمع کنه و مزایا رو داره میشماره و شاید طرح قصه به این ترتیبی که به مرغ نشون بده که تو یه کمی هم باید تنها باشی، تمرکز روی خودت باشه، خودت رو زیر نورافکن قرار بدی. تو الان باید ببینی که چی کار داری میکنی، با من صحبت میکنی، من کی هستم. به دانه ها داری نگاه میکنی، این دانه ها رو چی گذاشته اینجا، برای چی گذاشتن اینجا. اینا رو هم باید فکر کنی. همش میگه جمع جمع. حالا اگه مرغان دیگه میخورن تو هم باید بخوری. بله، این حصیری که کسی میگسترد، گر نه پیوندت به هم بادش برد. میگه این حصیرها، این حصیری که ما زیرمون انداختیم، اون تیکه های به هم بافته نباشه، اینا به هم کمک نکنند، باد میاد اینا میبره. اینا رو کی میگه؟ مرغ میگه. حق ز هر جنسی چو زوجین آفرید، پس نتایج شد ز جمعیت پدید. میگه خدا هم از هر جنسی دو تا آفریده، نر و ماده، که اینا به هم جمع میشن و جمعیت پدید میاد. اون جنس زیاد میشه، پس جمعیت چیز بدی نیست. او بگفت از اهتزاز، بحثشان شد اندر این معنی دراز. میگه هم مرغ گفت و هم صیاد گفت، اینا با هم بحث زیادی کردند از روی هیجان. این اهتزاز هم معنی جالبی داره، پس معلوم میشه که از روی خرد نبوده صحبت ها. از اول هم میدونستیم، برای اینکه بودن غایب بود. مرغی که میتونست نزدیک به بودن باشه، حواسش رفته به دانه ها و الان هست که پس از این بحث زیاد و اشتیاق به ذهن رفتن و نصیحت، الان میخواد نتیجه گیری کنه مولانا که مرغ میخواد سوال کنه راجع به دانه ها. خلاصه در این معنی بحث به درازا کشید و خودش هم میگه که خلاصه کن، حالا مثنوی را چابک و دلخواه کن، ماجرا را موجز و کوتاه کن. میگه مثنوی رو مختصر کن، مطلوب کن که مردم خوششون بیاد، کوتاه کن. بله، ماشاءالله مولانا این همه حرف میزنه، بعدم میگه این کوتاهه. بله، بعد از آن گفتش گندم آن چیست، گفت امانت از یتیم بیوسیست. مرغ داشت صحبت میکرد، گفت که این گندمی که اینجا گذاشتی مال کیه؟ صیاد میگه که این مال یتیمی است که قیوم نداره. معنیش این از این نباید خورد، اینو مال ایتام است
امانت پیش من، زان که پندارند ما را معتمن. میگه مال یتیمانه و پیش من امانته، برای اینکه مردم فکر میکنن، تصور میکنن من آدم مورد اعتمادی هستم. هنوز از این جمله ها مرغ نمیتونه بفهمه که این ممکنه صیاد باشه، برای اینکه انقدر حواسش به دانه هاست. این مال یتیم، امانت پیش من و مردم میپندارن. حقیقتا ممکنه من آدم امینی نباشم، خیلی هم به حرفهای من توجه نکن. گفت من مضطرم و مجروح حال، هست مردار این زمان بر من حلال. بله، مرغ میگه که من بیچارم و ناچار هستم و گرسنم، حالم خوب نیست و طبق آیه قرآن این دانه ها بر من حلاله. و همطور که میبینید مرغ به آیه 173 سوره بقره اشاره میکنه و میگه طبق آیه 173 سوره بقره، یعنی مرغ میگه این دانه ها بر من حلاله، برای اینکه من حالت اضطرار دارم و آن کس که مجبور شود به خاطر حفظ جان از اشیای حرام بخورد، در صورتی که علاقمند به خوردن و لذت بردن از چنین چیزهایی نبوده و متجاوز از سد جو هم نباشد، گناهی بر او نیست. اشاره میکنه به این آیه. چی اشاره میکنه؟ مرغ. و اون قسمت از عربی میگه نه طالب و راغب آن باشد، که همونطور که میبینیم مرغ درسته که به این آیه اشاره میکنه، هم طالبه و هم راغبه و واقعا مضطر و بیچاره هم نیست، میتونه پرواز کنه بره. پس نباید طالب و راغب آن باشه و نه از حد ضرورت تجاوز بکنه. و مرغ استدلال میکنه به این آیه که من طبق این آیه باید دانه ها رو بخورم. هین به دستوری از این گندم خورم، ای امین و پارسا و محترم. مطابق این آیه باید من دانه ها رو بخورم. حالا از شما هم دارم اجازه میگیرم، با اجازه شما من این گندم ها رو خواهم خورد. تو که اینقدر حالا دیگه امین و پارسا و محترم شد، هم امین یا هم پارسا هستی یا که دیندار هستی و قابل احترام هستی، اجازه بدین که بنده از این گندم ها بخورم، حالم خوب نیست. گفت مفتی ضرورت هم تویی، بی ضرورت گرخوری مجرم شوی. گفت تشخیص دهنده مضطر بودن و ناچار بودن هم تو هستی، تو باید تشخیص بدی. ولی اگر بی ضرورت باشه این، یعنی اشتباه کنی که اشتباه داره میکنه مرغ و اینقدر ضرورت نداره، در این صورت مجرم خواهی شد. صیاد به مرغ میگه درسته که تو به آیه قرآن اشاره میکنی و میگی من حالم خوب نیست و نیاز دارم از این گندم‌ها بخورم و گوشت مردار برای من حلاله و از من اجازه میخواهی، ولی تشخیص دهنده این تو هستی. و اینجا هست که ما واقعا میایم به خودمون و فرق میذاریم بین نیاز روانشناختی و نیاز واقعی. و همیشه ما مثل مرغ روی شاخه نشستیم، میتونیم پرواز کنیم بریم و گفت که در فرار لایطاق آسان بجه. اینجاست که این مرغ درست که به وسیله این
دانه ها و گندم ها جذب میشه میتونه آسان بجهه که نمیجهه. از اول هم حواسش به این دانه ها بوده و این همه حرف های بی مصرف زده، خودش هم نفهمیده، صیاد را هم نصیحت کرده، الان هم به آیه قرآن استدلال میکنه، گندم ها رو میخواد بخوره به هر صورتی و نمیتونه جلوی خودش رو بگیره. خلاصه صیاد میگه ور ضرورت هست هم پرهیز به، ور خوری بار زمان آن بده. میگه اگر هم ضرورته واقعا مطابق این آیه باید بخوری، بهتره که نخوری. ولی اگه بخوری حتما باید از عهده عواقب آن که عواقبش بد خواهد شد بر بیایی. یعنی چی؟ یعنی داره میگه یه چیزی که الان شما رو جذب میکنه تو بپر برو، تو لازم نداری اینو. اگر هم هویت بشی این بیاد مرکز تو بشه درد ایجاد خواهد شد. تو الان بدون عواقب بدی برای تو خواهد داشت، باید پس بدی. این به صورت درد در تو ظاهر خواهد شد. بهتره نخوری. مطمئن باش ضرورت هم نیست، به آیه قرآن هم استدلال نکن. اینا رو کی میگه؟ صیاد به مرغ میگه. مرغ بس در خود فرو رفتان زمان، توسنش سر بستد از جذب عنان. میگه مرغ شروع کرد به تأمل کردن و فکر کردن، در خود فرو رفتن که پرواز کنم برم گندم ها رو بخورم، واقعا اینقدر حال من بد نیست، من مطابق این آیه قرآن گفتم میخورم ولی واقعا من اونطوری مضطر نیستم، چیکار کنم حالا؟ ولی از بس که این دانه ها قدرت جذب داشت و این هم جلوی اسب حرصش رو گرفته بود و میکشید، یک دفعه افسار رها شد و پرید به سوی دانه ها. توسنش یعنی اسب سرکش حرصش. چون بخوردان گندم اندر فخ بماند، چند او یاسین و الانعام خواند. وقتی گندم رو خورد افتاد به تله و شروع کرد به سوره های یاسین و انعام خواندن. و همونطور که هفته گذشته گفتم از نظر مسلمانان سوره یاسین بسیار بسیار مهمه و مغز قرآنه و همینطور انعام همینطور مهمه و فکر میکنن که انسان رو از گرفتاری نجات میده. ولی مولانا میگه که مرغ حالا پس از اینکه به دام افتاده و هم هویت شده و هم هویت شدگی ها آمده مرکزش شده و در مرکزش درد وجود داره، در مرکزش حرص وجود داره و چیزهای بیرونی وجود داره، الان دیگه یاسین و انعام خواندن فایده نداره. و الان داره میگه که قبل از اون موقعی که این جذب میکرد و داشتی میرفتی، قبل از رفتن باید این دو تا سوره رو میخوندی. بعد درماندن چه افسوس و چه آه، پیش از آن بایست این دود سیاه. بعد از اینکه افتادی به تله، افسوس و آه، افسوس خوردن و آه کشیدن فایده نداره. اون موقع باید درد هوشیارانه و آه کشیدن و میگه این سوره ها رو خواندن و بعد انجام میدادی. موقعی که نصیحت میکردی اینو اونو باید اون موقع میشنیدی و یا اینکه نصیحت صیاد رو میشنیدی یا وقتی به این جهان نگاه میکنی تأمل کنی واقعا ببینی چیزی از این جهان یاد میگیری. اونایی که درد دارند، درد چی دارند؟ چرا درد دارند؟ اصلا دردهای تو از کجا اومده؟
تو این همه هم هویت شدگی داری، این همه درد به شما دادن، دوباره دنبال هم هویت شدگی میگردی. چرا قبل از این که به دام بیفتی سوره یاسین رو نخوندی؟ داره همینا رو میگه. آن زمان که هرس جنبید و هوس، آن زمان میگو که ای فریاد رس. اون موقع که هم هویت شدگی تو رو میکشید، اون دانه ها میکشید و فرصت داشتی پرواز کنی بری، اون موقع فریاد رس و یعنی خدا رو باید به کمک میطلبیدی. یعنی چی؟ یعنی اون موقع تسلیم میشدی و فریاد رس، خدا به تو کمک میکرد. الان که افتادی، این همه هم هویت شدگی داری، دانه ها رو خوردی، خب الان هم میشه برای اینکه قصه ادامه داره. بله، ما همه من به دام این جهان افتادیم که الان مولانا خودش راهنمایی میکنه. کان زمان پیش از خرابی بصره است، بو که بصره وار حد هم زان شکست. میگه اون موقع میشه کاری کرد، بصره هنوز خراب نشده. ضرب المثل است عربی که قبل از خرابی بصره باید کاری میشد. اون زنگیان اومدن بصره را خراب کردن، بعد از خراب شدن بصره تازه خلیفه کمک فرستاد. ما هم در فارسی داریم نوشدارو بعد از مرگ سهراب، نوشدارو رو باید به موقع میرسوندیم و این ضرب المثل مواقعی به کار میره که آدم اشتباه بسیار جبران ناپذیر انجام میده و باید متاسفانه درد و پس بده. ولی مولانا باز هم راهنمایی میکنه. بله، از بدیم فارسی اینا رو بخونم. میگه ای کسی که بر من میگریی، ای آن که برای من سوگمندی، پیش از ویرانی بصره و موصل بر من گریه کن. پس یا باکی یا ساکلی، یعنی کسی که برای من میگریی و یا برای من سوگواری، قبل از اینکه من بمیرم در ذهن، قبل از اینکه من هم هویت بشم، قبل از اینکه بصره و موصل خراب بشه گریه کن. یعنی چی؟ یعنی همه ما در واقع اجازه میدیم که هم نوعان ما به تله بیفتن، بچه ما به تله بیفته، بچه ما هم هویت بشه با دردها و با چیزها، به موقع عمل نمی کنیم، بعد برایشون اظهار تأسف میکنیم، میگریم. یعنی همیشه نوشدارو بعد از مرگ سهراب هستیم. یه قبل از اون که این خسارت وارد بشه، ای کسی که جهان رو میخواید درست کنی، قبل از این که مردم هم هویت بشن با دردها یا یک گروهی هم هویت بشن با چیزها و دردها، اون به طلب بیفتن و نتونن از این درد رها بشن، تو بیا کاری بکن، گریه کن. بله، امروز اصطلاح لایتاق داشتیم. واقعا آدم میبینه که یه چیزی آدم رو جذب میکنه. برای جوانان ممکنه مواد مخدر باشه. خب میدونی که اگر دوچار بشی نمیتونی از دستش در بری، توان اینو نداری، برای چی این کارو میکنی؟ برای چی به یه اعتیادی دست میزنی؟ برای چی تصویر ذهنی یا آدمی رو میذاری در مرکزت، اون که در کنترل تو نیست؟ برای چی عشق پولی رو یا عشق ملکی رو میذاری در مرکزت، اون که در اختیارتون؟ عشق مقامی رو، طاقت در رفتن از دستش نداری، نمیتونی کنترلش کنی، برای چی میذاری؟ از حالا فکرشو بکن. خب ما میگیم گذاشته اینها رو، به طلا افتاده ایم، الان
میگیم حالا این هم هویت شدگی ها هست، در آینده من نمیخوام درد بیشتر ایجاد کنم، نمیخوام با چیزها هم هویت بشم دیگه. بعد از این دوباره همین رو میگه میگه پیش از مرگم بر من گریه و شیون سرده، نوح یعنی نوحه کن علیه قبل موتی و تفر، یعنی پیش از مرگم بر من گریه کن و شیون کن و خاک بر سرت کن. لا تنو نوحه نکن برای من بعد از مرگ من، واستبر صبر کن. ما خودمون هم دیدیم اگه مردیم در ذهن بهتر بود نمی افتادیم. بهتره که به اینقدر زحمت بکشیم برای بچه هامون که اونا نیفتن. برای اینکه پس از اینکه در گورت هم مردند که تو سرمون بذاریم که چی بشه؟ خاک بر سرمون کنیم که چی بشه؟ و صبر کنیم. اون موقع صبر کنیم و راهنماییمون هم نه مثل اون صیاد باشه نه مثل مرغ. صیاد این همه نصیحت کرده، آخر سر مرغ رو به دام انداخته. چرا اینطوری بوده؟ برای اینکه دانه ها رو گذاشته بود، از اول حواس مرغ رو پرت کرده بود. دانه ها چی هستن؟ ما هم هویتیم با چیزها، همونها رو به بچه هامون هم نشون میدیم. مگه بچه هامون نمیبینن که ما علاقه شدیدی به پول داریم، سر اون دروغ میگیم، بی صداقتی میکنیم. چقدر چیز گفته امروز، گفت خدا تو یار باش یار پیدا میکنی، تو صادق باش که ما نیستیم. همه این چیزهایی که رد بدل شده بین مرغ و این صیاد حرفهای خوبی هستند، ما عمل نمی کنیم. برای من نوحه کن قبل از مرگم، نه که بعد از مرگم. ما بعد از مرگ کسی خاک بر سرمون میکنیم. موقعی که زنده است کاری باش نداریم، بهش نمیرسیم. اونو تمثیل میزنه. البته برای مرگ فیزیکی هم ما خیلی ها به کمک ما احتیاج دارن، کمک نمی کنیم. همین که مردن تو سرمون میزنیم. همینطور خیلی ها هنوز در گور و تن نمردند. آدم 10 ساله که هنوز نمرده، هنوز میشه نجاتش داد. ما چرا به خودمون نیاییم کمک نکنیم؟ ما این برنامه رو برای این راه، در این راه داریم پخش میکنیم که بلکه یه عده‌ای به گوری که ما رفتیم افتادیم، به دامی که افتادیم اونا نیفتن. و شما هم باید همینطور باشید. شما در خانواده باید این پیغام رو بگیرید از مولانا، بخونید. خوندن این و زحمت کشیدن واجبتر از تماشای فیلم قدیمیه یا چیزهای سیاسیه. ما برای خودمون و برای جهانیان این موضوع رو احتیاج داریم، بیداری رو احتیاج داریم که ای مردم هم هویت نشین، دردها رو مرکز خودتون نکنین، بیدار بشید و عملاً با زنده شدن به بعد بودنمون به بچه‌هامون نشون بدیم که البته خیلی دیر متوجه شدیم. من خودم شخصا خودم دارم میگم، هیچ موقع در بچگی، دبستان، دبیرستان، دانشگاه، بعد دانشگاه هیچ موقع این چیزها رو به ما نگفتن. اگه میگفتن اینقدر اشتباه نمیکردم من شخصا. باز هم همینا رو یه جور دیگه تکرار میکنه. پیش از مرگم در فراق من بگری، یعنی گریه کنی. بله. پس از وزیدن طوفان فراق گریه را فرونه.
بله. پس خل به اصطلاح خل یعنی فرونه. گریه کن بر من قبل از فراق. بله. حالا بعد میگه آن زمان که دیو میشد راهزن، آن زمان بایست یاسین خواندن. اون موقع دیو داشت از طریق اون دانه ها وسوسه میکرد ما رو و راه ما رو میزد، اون موقع باید یاسین میخواندی و از خدا کمک میخواستی، نه بعد از افتادن به دام. پیش از آن که اشکسته گردد کاروان، آن زمان چوبک بزن ای پاسبان. میگه قبل از اینکه کاروان اشکسته بشه یا شکسته بشه، اون موقع تو چوبک بزن و هیاهو راه بنداز ای پاسبان. یعنی چی پاسبان؟ اون دانشمندیه که، اون عارفیه که هر کسی که ادعای این کارو داره. مولانا در اون سطحه واقعا. کاروان انسانها رو قبل از اینکه به طور کامل شکسته بشه، قبل از اینکه یه جنگی بشه، قبل از اینکه ما به جون هم بیفتیم و همدیگه رو بکشیم سر هیچ پوچ، سر تفاوت‌هایی که سطحیه که اگر به بودن زنده می‌شدیم تفاوت‌ها توهم می‌شد، سر این تفاوت‌ها، سر حرص دانه‌ها ما همدیگه رو خواهیم کشت و کاروان انسانیت شکسته خواهد شد. و مربوط به یه قصه است که الان بعد از این میاد. میگه یه کس قوی هیکلی رو یه کاروانی استخدام کرد که دفاع کنه اگه دزدها حمله کردن و شب کاروان خوابیده بود و دزدها اومدن و تهدید کردن و این پاسبان نتونست حرف بزنه و همه چی غارت کردن بردن و صبح شد و کاروانیان دیدن همه چی بردند و این شروع کرد به داد بیداد کردن. و خب الان چرا داد بیداد میکنی؟ اون موقع میترسیدم، خب الان دیگه نمیترسم، الان میتونم داد بیداد کنم. بگه اون کسی هم که جهانیان رو میخواد بیدار کنه، قبل از اینکه کاروان انسانی شکسته بشه باید اونها رو بیدار کنه، نه اینکه بعد از اینکه اشتباه کردیم، اشتباه جبران ناپذیر، 100 سالم 200 سالم گذشت، بعد بگیم این اشتباه کرده بودیم، ما به درد نمیخوره. اما اجازه بدیم 2 بیت هم بخونیم، انشالله هفته آینده بقیه این قصه رو هم براتون خواهم خوند، ولی 2 بیت هست که نتیجه این کار براتون بخونم. در این 2 بیت میبینید که مرغ الان زاهد و ملامت میخواد بکنه. میگه تو باعث شدی من تو دام بیفتم. گفت آن مرغ این سزای او بود که فسون زاهدان را بشنود. افتاده تو دام و البته زاهد میخواد مرغا رو بخوره، شکارچی مرغه. گفت این سزای کسی است، سزای مرغی است که حیله و افسون زاهدا رو بشنوه. ولی زاهد یه جواب خوبی بهش میده. گفت زاهد نه سزای آن نشاف، کو خورد مال یتیمان از گزاف. گفت نه، زاهد میگه نه، این سزای آن سبک مغزی است که مال یتیمان رو به ناحق بخوره. مگه من به تو نگفتم به آیه قرآن استدلال میکنی؟ آیه 173 سوره بقره که من حالم بده، فتوا دهنده خرابی حال تو خودتی. تو که حالت خراب نبود، برای چی رفتی خوردی؟ پس تقصیر خودت. آن نشاف
تا حالا معنی میتونه بده. نشاف کسی که قرص نانشو میبره تو دیگ و فرو میبره به دیگ، بعد میخوره. و در واقع کسی که نانی کلام باید بخوره، شادی زندگی رو به دیگ دنیا آلوده میکنه، بعد میخوره. سبک مغزین نشاف یا نشاف که تشدیدش در اینجا افتاده برای قافیه. گفت تو لازم نداشتی، من گفتم مال یتیمانه، به ناحق مال یتیمو خوردی، تو تله افتادی. پس از چند دقیقه برنامه گنج و حضور رو ادامه خواهم داد. گنج حضور، سی دی و دیویدیوهای گنج حضور بر اساس مثنوی و غزلیات مولانا و غزلیات حافظ برای برخورداری از زنده بودن زندگی این لحظه و حس فضای پذیرش و آرامش نامحدود این لحظه، برای حس شادی، آرامش طبیعی درونی و بروز عشق در شما، برای سلامتی تن، ذهن و لطیف کردن احساس شما، برای خلاص شدن از مسائل زندگی، توهمات ذهنی، بی‌حوصلگی، دلمردگی، بی انرژی بودن و رسیدن به حالت شادی طبیعی، برای شناخت معانی زندگی ساز نوشته های مولانا و حافظ در مدت کوتاه. برای سفارش در آمریکا با تلفن 818 970 3345 تماس بگیرید. برنامه گنج و حضور رو ادامه میدم. در این قسمت از برنامه به پیغام های تلفنی معنوی شما گوش خواهیم کرد. تلفن استودیو 201 818 712 8082 هست. همونطور که میدونی بین بنده و شما تلفن چی نیست، پس بنابراین به محض شنیدن صدای بنده در تلفن، تلویزیون خودتون رو حتما خاموش بفرمایید و از طریق تلفن صحبت کنید و بفرمایید اول از کجا زنگ میزنید و مدت زمان پیغام 5 دقیقه است برای یه نفر، برای خانواده 7 دقیقه و تمام محتوای پیغام قرار راجع به پیشرفت شما باشه یا ابیاتی از مولانا. بله بفرمایید. الو سلام جناب شهبازی. بله سلام علیکم. خسته نباشی قربان. خواهش ممنونم از شما. خواهش می‌کنم. جناب شهبازی من با همراه صحبت میکنم. صدا خوبه؟ عالی. بله. حال شما خوبه؟ خسته نباشی قربان. از اهواز زنگ میزنید درسته؟ بفرمایید. بله در خدمتتونم. بله. در رابطه با حرص مطالبی از چند تا از دفاتر مثنوی خواستم خدمتتون ارائه بدم. بله بفرمایید. بله هر شد که از دفتر دوم بیت 578 دارن که یک حکایت گویمت بشنو به هوش، تا بدانی که طمع شد بند گوش. هر که را باشد طمع الکن شود، با طمع کی چشم و دل روشن شود. پیش چشم او خیال جاه و زر، همچنان باشد که موی اندر بصر. جز مگر مستی که از حق پر بود، گرچه بتی گنج ها او حر بود. هر که از دیدار برخوردار شد، این جهان در چشم او مردار شد. 100 حکایت بشنود مدهوش حرص، در نیاید نکته‌ای در گوش حرص. صیاد خیلی نصیحت کرد به این پرنده، ولی آخرش به دام افتاد. 100 حکایت بشنود مدهوش حرص، در نیاید نکته‌ای در گوش حرص. آفرین. در دفتر 4 اشاره جالب و حکیمانه‌ای به حرص دارند و اینکه حرص مانند آتشی که همون گونه که آتش زغال سیاه رو اخگری فروزان میکنه و شعله‌ور میسازه، هر چیز بیرونی که به اون حرص بورزیم
با توجه به اینکه میدونیم همه چیزها فانی و آفل هستن، شعله حرص اونو به نظر ما جاودان و موندگار نشون میده، در صورتی که همون چیز در نظر کسایی که حرص بر اون حاکم نی گذرا و آفله. وقتی که شعله آتش از زغال گرفته میشه، جسمی سیاه و تیره از اون باقی میمونه که هیچ گونه جاذبه ای نداره. دفتر 4 11-22 حرص تو در کار بد چون آتش است، اخگر از زنگ خوش آتش خوش است. اون سیاهی فخر در آتش نهان، چون که آتش شد سیاهی شد عیان. فخر یعنی زغال، سیاهی زغال در آتش حرص پنهان میشه. وقتی که آتش حرص برداشته میشه، اون سیاهی آشکار میشه. اخگر از حرص تو شد فخم سیاه، حرص چون شد ماند اون فخم تباه. اون زمان اون فخم اخگر می نمود، اون نه هست حسن کار، نار حرص بود. حرص کارت را بیاری آیده بود، حرص رفت و ماند کار تو کبود. در دفتر 3 دارن حجم و دوراندیشی اینه که جاذبه و کشش دامهای این دنیا تو رو فریب نده و با بهانه‌های مختلف خودت رو از این دامها دور نگه دار، از جمله این که من سیرم و اشتها ندارم، یا اینکه فلان فامیل یا آشنا با من کار داره یا باید برم، یا اینکه مریض هستم. آفرین. دفتر 3 بیت 219 حذف آن باشد که نفریبد تو را چرب و نوش دامهای این سرا. گرچه نه چربش دارد و نی نوش او سحر خواند میدمد در گوش. که بیا مهمان ما ای روشنی، خانه آن توست تو آن منی. حذف آن باشد که گویی تخمه من سیرم، یا سقیم یا مریضم، خسته این دخمه ام، یا سرم درد است درد سر ببر، یا مرا خونده است آن خالو بسر. بالاخره باید به یه بهونه‌هایی خودتو ازش آزاد کنی. دفتر اول حرصو به خری تشویق کرده که اگه اونو به حال خودش رها کنی، میلش به طرف سبززاره و دنبال چیزهای آفله. پس باید مراقب باشی و دست از سرش بر نداری و هر چی که میل اوست تو برعکسش کن، اون کار درسته. گردن دفتر اول 2951 گردن خرگیر و سوی راه کش، سوی رهبانان و رهدانان خوش. این مهل خر را و دست از وی مدار، زان که عشق اوست سوی سبززار. گر یکی دم تو به غفلت واحدیش، او رود فرسنگ ها سوی حشیش. حشیش میسرسته دشمن راه است خرمست علف، ای که بس خربنده را کرد و طلب. گر ندانی ره هر اون چه خر بخواست، عکس آن کن خود بود آن راه راست. چه مولانا جناب شهبازی عرض میکنم وقت دارم. بله بفرمایید. بله صحبتتون رو تمام کنید. از شود که دفتر 5 3590 داره بابت زنده کسی چون گشت یار، مرده را چون در کشدن در کنار. عجله نکنید خواهش میکنم. همین شعر رو یه بار دیگه بخونید، همین بیت رو هیچ عجله نکنید، برای اینکه من خدا رو شکر میکنم که این ابیات واقعا در تلویزیون پخش میشه و شما بینندگان میشنوید. اینا واقعا خرد ناب هستند، واقعا میشه ازشون استفاده کرد و این بیننده و دوست عزیزمون هم که داره زحمت میکشه اینا رو میخونه، یادداشت بفرمایید، بریم پیدا کنید و خدا رو شکر کنیم که یک همچو ابیاتی از تلویزیون سرتاسری پخش میشه. بفرمایید. بله خواهش میکنم. از شود دفتر 5 3590 دارن بابت زنده کسی چون گشت یار، مرده را چون در کشد اندر کنار.
و باز دفتر پنجم 24:46 داره نفس تو تا مست نقل است و نبید دون که روحت خوشه غیبی ندید که علامات است از آن دیدار نور از تجافی منک اندار الغرور. دوری کردن تو از سرای فریب دنیا از نشانه های دیدن نور حقیقته. بازم دفتر پنجم 20:56 دارن زرده از جان است پیش ابلهان زر نثار جن بود نزد شهان میشه تابیدن تفت از حرص زر عقلشون میگفت نه آهسته تر گفت خلها زله بسک لا تعود این بازی رو رها کن بسه بدون رجوع مکن. هفته گذشته داشتیم. بله. میشه تابیدن تفت از حرص زر عقلشون میگفت نه آهسته تر حرص تازد بیهوده سوی سراب عقل گوید نیک بین کن نیست آب تا به دیوار بلا ناید سرش نشنود پند دلان گوش کرش. عاقبت همین مرغ. ولی یه حرص هست که جناب مولانا در دفتر سوم داره که این حرص باعث مباهات و شکوه انسانه و اون حرص عشق و حضور انسانه. حرص اندر عشق تو فخر است و جا حرص اندر غیر تو ننگ و تبا شهوت و حرص نران پیشی بود وان هیزان ننگ و بدکیشی بود. ادامه میدن که همچون مستسقی که آبش سیر نیست بر هر آنچه یافتی بالله مایست. مانند کسی که به بیماری تشنگی مبتلاست و هرچی آب میخوره سیر نمیشه شما هم در راه معنویت اصلا نباید بیست. بی نهایت حضرت است این بارگاه صدر را بگذار صدر توست را. و در نهایت میگه سالها پرم به پر و بالها سالها چه بود هزاران سالها میروم یعنی نمی ارزد بدان عشق جانان کم مدان از عشق من. جناب شهبازی خیلی ممنون. عالی. شما این شماره ابیات رو اگر جلوی روتون دارین یه بار دیگه از اولش فقط شماره هاشو بفرمایید شاید بعضی یادداشت کنن. بله. هر شود که دفتر دوم بیت 578 بود تا 584. بله حالا همین بیتی که شروع میشه بگین کافیه. یک حکایت میگمت بشنو به هوش تا بدانی. نه بیتو نه فقط شمارهش رو بفرمایید. بله همون 578. بله. دفتر دوم. بله. بعد یکی دیگهش دفتر چهارم 1122 1122. بله. بقیه دفتر سوم 219. 219. بله. بله. دفتر اول 2951 بود. 2951. بله. دفتر پنجم بیت 3590. 3590. بله. 3590. پنجم 2446. بله. پنجم 2056. بله. و در آخر سوم 1955. 1955. عالی. ممنونم از شما. عالی. خواهش میکنم. زنده باشین قربان. خدا حافظ شما. خدا. عالی. بله بفرمایید. الو بفرمایید. خواهش میکنم. الو سلام آقای شهبازی. بفرمایید. خواهش میکنم. سلام روزتون بخیر. خیلی خوشحالم که صداتون رو میشنوم. تونستم اولین بار با شما تماس بگیرم. من از چالوس مزاحمتون میشم و 3 ماهی هستش که برنامه شما رو گوش میدم. خیلی هم عاشق این برنامه هستم و هول شدم. یه نفس عمیق بکشین. عجله نکنید. نفس عمیق. بله. تا 3 هم بشمارید. یواش بشمارید. بله. عجله نکنید. با آرامش صحبت کنید.
من خیلی از این برنامه‌تون خوشم اومده، ولی وقتی که دارم گوش میدم، البته مرتب می‌نویسم برنامه‌تون رو. شروع برنامه از 391 اون موقع بوده تا الان برنامه‌تون رو می‌نویسم و حتی ضبط می‌کنم، بعد یکی می‌نویسم و مطالباش رو چیز می‌کنم، ولی تکرار هنوز وقت به اون شکل که بخوام همه شعرها رو یا بیت‌ها رو، غزل‌ها رو بخوام تکرار کنم نتونستم. همینم متوجه شدم چون گوینان همه گفتن با تکرار می‌تونی بیشتر روتون تاثیر بذاره، واقعا هم همینطوره، ولی من خیلی نتونستم تکرار کنم. ولی بعضی از بیت‌ها رو بیت‌ها رو تکرار میکنم و احساس میکنم که خیلی خوبه. ولی موقعی که شما دارین این ابیات رو تفسیر میکنین و توضیح میدین، مثلا چون توضیحش برای من یه مقداری سنگینه، یعنی بعضی جاها رو متوجه نمیشم. یعنی وقتی میخوام تو جامعه چیز کنم، پیاده کنم، ببینم متوجه اعمالم بشم، میبینم که نمیفهمم که اینو اون موقع متوجه نیستم، نمیتونم خوب اینو متوجه بشم. باید صبر کنید خانم. امروز بله، شما البته صبر رو گفتیم. من حتی براتون پیامم خیلی دادم، به بعضی پیام من جواب دادین و بعضی هنوز جواب داده نشده. ولی مثلا همین امروز خیلی برنامه‌تون خیلی مفید بوده. یعنی من هنوز تماما نتونستم، از ساعت 5-6 صبح پای برنامه‌تون بودم که گوش بدم و اینا، ولی وسط برنامه‌تون خوابم برد و مجددا این برنامه رو حتما گوش میدم، چون من اول فقط میخوام هر برنامه‌ای در مورد چه موضوعی صحبت میکنه. و امروز که در مورد اینکه بین جمع بودن و اون داستان مرغ و اون صیاد و اینا بوده، خیلی برام جالب بود و فقط بیشتر میخواستم بدونم که مثلا با مثال این مسائل برای ما بیشتر روشن بشه، چون توضیح و تفسیرها خب قشنگه، ولی من مثال بیشتر میخوام. مثلا ما تو جامعه چیکار کنیم؟ الان در مورد جمع قرار گرفتن، اگر منهای ذهنی باشن شما نباید با اونا هم هویت بشین، یعنی به چه صورت؟ مثلا من الان دیروز برنامه 13 بدر بوده و ما تو جمع فامیل و اینا بودیم، یعنی مثلا اگه اونا میخندن یا مثلا بازی میکنن یا نمیدونم جوک میگن یا آواز میخونن، خب درسته من اون کارا رو انجام نمیدم، خب بعضی کاراشون رو مثلا خودم دوست ندارم، ولی یعنی اصلا به هیچ کدوم از کارا اینا توجه نکنیم، یعنی همش تو خودمون باشیم. شما خانم باید صبر کنید، شما گوش نمیدین، صبر بکنید خانم. 3 ماه خیلی کمه، شما 1 سال باید اقلا گوش بدید و اگر داستان مرغ شنیدی مثل مرغ گوش ندید. توجه میکنید، با تأنی، با پذیرش، با صبر گوش بدید. اینطوری شما عجله دارید و یه چیزی به من بگید و من بردارم برم خرج کنم، همچون چیزی وجود نداره و ما در اون راه نیستیم که به شما بگیم برو ببین 13 بدر چی کار میکنه. شما اگر دوست دارید 13 بدر نیست، نه کلی در جمع قرار ما نمیتونیم خانم، برنامه ما مربوط به اون نیست اصلا. اونا فواید فرعی برنامه است، شما دنبالش هستید، درست هم هست، میتونید استفاده کنید، ولی باید صبر کنید. 3 ماه خیلی کمه. صبر. شما برنامه رو گوش کنید، همینطور کار کنید رو خودتون، بنویسید، خیلی خوب دارین کار میکنین. ولی اینکه شما هنوز از راه نرسیده، 705 تا برنامه اجرا کردیم، دارین مثل مرغ دارین نصیحت میکنید. به جای نصیحت باید گوش شنواتون باز بشه، ببینید دوستای ما چی میگن. همین آقایی که قبل از شما زنگ زدن ابیات خوبی خوندن. شما شماره ابیات یادداشت کردید که برین نگاه کنید؟ قلم و کاغذ باید دستتون باشه. چون من در حال گرفتن شماره شما بودم، خوب نتونستم، ولی دارم ضبط کردم. آفرین. کار شما، برنامه‌های شما رو ضبط میکنم و مجددا چند بار گوش میدم. ولی میگم فقط مشکل من اینه که من چجوری درست صبر و تسلیم و اینو من متوجه شدم که خیلی برنامه‌هاتون رو کاملا متوجه میشم، ولی یه جاهایی مثلا تو جمع قرار میگیریم، این که مثلا من اصلا سکوت کنم، هیچ حرفی نزنم، هیچ نزنم، دیگران هم میگن تو چرا انقدر افسرده شدی، چرا مثلا انقدر ساکتی، مثلا با تو بودن برای ما لذت نداریم، اینقدر ساکتم اینطوری. خب آیا این خوبه؟ یعنی به نظر من اینجوری عمل کرد؟ دارم میگم که صبر نمیکنید. شما دنبال رفتار پیش ساخته ذهنی هستید. توجه میکنید؟ شما دنبال رفتارهای پسندیده و مطلوب در جاهای مختلف هستین. شما برای این کار باید برین چند تا کتاب مثلا خودشناسی، یه کتاب‌هایی هست میگن سلف هلپ بوکس، تعدادش هم کم نیست
و از اینا بخونید. مثلا اینا خیلی مفیدن. ولی کار ما یه چیز دیگه، اگر شما گوش بدین و صبر کنید، مسئله اصلی رو که من ذهنی شماست خواهید شناخت. در مرکز شما یه من وجود داره که اون باید تغییر کنه، هوشیاری شما باید تغییر کنه. زود شما خواهش میکنم صبر کنید، صبر کنید و به دقت گوش کنید. حالا 6-7 ماه هم به اصطلاح روی خودتون تمرکز کنید، ببینید که چی میگی، مسئله چیه، من ذهنی چیه، در مرکز شما چی هست، آیا میتونید هم هویت شدگیاتون رو بشناسید و با آرامش جلو برین. یواش یواش موضوع برای شما روشن خواهد شد که جریان چیه و در مرکز شما چی هست و چرا حتی اونجا اون رفتارها رو میکنید. رفتار پسندیده از کجا میاد، شادی از کجا میاد. برنامه امروز و اگه پسندیدید خیلی برنامه خوبی برای شما میتونه باشه. خیلی. خواهش میکنم مثلا 10 بار 20 بار بهش گوش بدید، یادداشت بفرمایید، دوباره گوش بدید، میتونه خیلی کمک کنه. یواش یواش چیزها براتون روشن خواهد شد، ولی باید صبر کنید. اینه میگم که دیگران هم بشنون. ممنونم از شما، لطف فرمودین. خواهش میکنم، دست شما درد نکنه. ممنون از همه گنج حضوری‌ها که اینقدر تلاش میکنن و اطلاعات خیلی خوبی هم در اختیار ما میذاریم، مخصوصا ما که مبتدی هستیم. خیلی ممنون، تشکر. ان شاءالله بتونم باز هم در تماس باشم. خدا حافظ شما. خدا حافظ شما. بله بفرمایید. سلام علیکم. سلام علیکم. خسته نباشید. ممنونم از شما، بفرمایید. یه دقیقه تلویزیون رو خاموش کنم شهبازی. بله. عرض کنم خدمتتون که من جلال هستم از کرمانشاه تماس میگیرم. بله آقای جلال بفرمایید. عرض کنم خدمتتون که مولانا یه شعری دارن که وقت آن آمد من اوریان شدم، نفس بگذارم سراسر جان شدم. چرا باید ما اوریان بشیم؟ چرا ما باید نقشمون رو بذاریم؟ این نقش‌های هم هویت شده، این دردها، این باورها، هر نقشی، هر صفتی که همون بیت مولانا که خویش را صافی کن از اوصاف خود تا ببینیم ذات پاک خود، چرا ما باید این اتفاق برامون بیفته؟ به خاطری که رو گزین جو بر نیایی تا ابد، لم یکن حقا له کفوا احد. به خاطری که راه گریز نیست، چاره ای نداریم. ما باید هم هویت شدگیمون رو بشناسیم، باید رو خودمون کار میکنیم. وقت آن آمد که من اوریان شدم، نقش بگذارم سراسر جان شدم. چرا جان بشم؟ به خاطری که جان شو از راه جان آشنا، یار بینش شو نه فرزند قیاس. باید که جمله جان شوی تا لایق جانان شوی، در سوی مستان میروی مستانه شو مستانه شو. این رو سینه را چون سینه ها هفتاب شوی از چینه ها، وانگه شراب عشق را پیمانه شو پیمانه شو. دیگر رها کن عاشقان دیوانه شو دیوانه شو، و در دل آتش درآ، آتش منیت، آتش حرص، آتش طمع، آتش کینه، رنجش، عصبانیت، ترس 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 که مادر تمام دردهامون هست. ما تمام نواقص ها به قول حافظ حجاب را توی حافظ از میان برخی کشا کسی به حجاب بی حجاب رود. حجاب های ما که یکی از آنها از این فاکتورهایی که ستا از دردها هستن، اگر بیماری یا من ذهنی رو به یه درختی تشبیه بکنیم، ریشه این درخت بی ایمانی، نداشتن حضور، تنه این درخت ترس و شاخ و برگش نواقص های اخلاقی و شخصیتی ماست. رنجش، کینه، عصبانیت، خودمحوری که شامل 3 بخشه: رنجش از گذشته، ترس از آینده و در نهایت عصبانیت از حال. یعنی تا زمانی که ما یه دستمون به گذشته است، یه دستمون به آینده است، دستی برامون نمیمونه که حالو بچسبیم. به قول شما سرمایه گذاری شدیم تو چیزها، پخش و پراکنده شدیم تو گذشته و آینده. اینه که ما به قول معروف تجربه خودم رو دارم میگم، کاری ندارم به کار کسی. این من آی شهبازی، من مشکل داشتم تو زندگی، خیلی مشکل داشتم. این برنامه خیلی به من کمک کرد. اما همین خواهر قبلی که تماس گرفتن، من پیشنهاد میکنم، من به کسی نمیگم با این کارو بکن، من این کارو کردم. من خیلی متعهدانه
باید جان جمله علم ها این است، این تا بدانی من کیم در یوم الدین. تمام شعر مولانا، تمام چکیده شعر مولانا به خاطر همین یه بیته که ببینم من توی این لحظه کیم، من باید کیم. اما این احتیاج به زمان داره. من باید رو خودمون کار بکنیم. آیا شهبازی من معتاد بودم، من احتیاج داشتم، من زندگیم پراکنده شد، من زن و بچه‌م رفتن، من تمام محله، تمام اصلا من با بدی کردم به دنیا خسارت زدم، به دنیا. ولی این برنامه کاری با من کرد که من اون ذات پاک خودم رو دیدم، یعنی اینقدر رو خودم کار کردم و این احتیاج به زمان داره. این اینجوری نیست که مثلا کورسی نیستم بندازم تو گرود بگی خوب شدی، مثلا بگی یه کورس آره روانشناس من اینجوری میگه خب فلان کورس رو بخور خوب میشی. بله، نه اینجوری نیست. چرا؟ چون من سالها تو من ذهنی بودم، سالها درد داشتم، بم زلزله اومد آقای شهبازی، تو یک لحظه همه چی خراب شد. ولی سالهاست که درست نشده. خراب کردن کاری نداره، درست شدن احتیاج به زمان داره. من مشکل احتیاج داشتم ولی به مزیه گذاشتم که درد کشیدم آقای شهبازی، من درد کشیدم، من دردهای هوشیارانه کشیدم، خودم رو جدا کردم از این. من خواستم، انبیا گفتن که در دل علتی که در آن در حق شناسی آفتی، انبیا گفتن که این دان علت است، مایه کوری حجاب رویت است. من باید بفهمم چرا درد میکشم، من باید ریشه دردهامو بشناسم. اما این احتیاج به زمان داره. این کارو من کردم، خدا رو شکر امروز زندگیم خوبه، حالم خوبه، تو لحظه هستم، از کسی چیزی نمیخوام. ریشه دردهامو شناختم. چرا؟ چون فهمیدم پشت هر نقص شخصیتی یه ترسی خوابیده. یعنی من اگر قضاوت میکنم میخوام با خراب کردن دیگران خودم آباد کنم و این دقیقا میترسم. من اگر دروغ میگم میخوام خودم رو تو ذهن دیگران جا بندازم. چرا؟ چون میترسم که منو قبول نداشته باشه. یعنی هر نقص شخصیتی که من دارم که با حجاب راه من بوده، اون نقص شخصیتی ترسی پشتش بوده که اون ترس زائیده این بافت فکری منه و ما رو بیشتر فلج کرده. با شناسایی اینها، با افتادن اینها، ما اون چیزی که هستیم زنده میشیم. اون چیزی که رو گزین جو بر نیایی تا ابد لم یکن حقا له کفوا احد. چون راه گریزی نیست، چاره‌ای نیست جز به تسلیم و رضا. کو چاره‌ای در کف شیر نر خونخواره‌ای. لیک مقصود ازل تسلیم تو ای برادر، ای مسلمان، ای دوستان، باید تسلیم جست. اینجا مولانا باید آورده، جا تو ابیات مولانا جایی باید نیاورده، ولی تو تسلیم گفته باید. تو راه گریزی نیست. من تشکر میکنم. خواهش میکنم، ممنونم از شما. خداحافظی میکنم. عالی خداحافظ. بله بفرمایید. سلام. بله بفرمایید. خواهش میکنم. آقای شهبازی سلام، وقتتون بخیر. مهناز هستم، از شهریار تماس میگیرم. بفرمایید. ای گرد جهان گشته و جز نقش ندیده، بر روی زن آبی و یقین دان که به خوابی. غزل شماره 26-29. بیت اشاره به دید دارد. ما هر آنچه را که گفتند مهم هست در مرکز خودمان گذاشته ایم، به خواب آنها رفته ایم و هر لحظه آنها بالا می آیند، وارد ذهن ما می شوند و ما را در کنترل خودشون قرار می دهند و از ما می خواهند که ما آنها را افزایش بدهیم، که یکی از این مفاهیم ذهنی نقش ها هستند، مثل نقش پدری، نقش مادری، نقش معلمی و غیره. مثلا لیست میکنیم که یک پدر خوب یا مادر خوب این کارها را باید برای فرزندش انجام دهد و همه را هم به نحو احسن انجام میدهیم. آخرش جواب نمیگیریم و میگوییم که این بچه قدر نشناس است و یا اینکه دیگه چیکار باید واسش میکردیم که نکرده ایم. بنده به عنوان یک معلم به تکرار میبینم اولیای دانش آموزان می آیم و جلوی بچهشان به من یکی یکی انجام دادنها را می شمارند و می گویند خانم شما بگویید چرا این درس نمی خونه، چرا قدر امکانات را نمی دونه و صحبت های از این جنس. به بچهشان که نگاه می کنم می بینم خب این بچه به سیستمی مجهز هست که هر کاری که از زمین بودن برمیخیزد می تواند بگیرد.
خب این بچه که مقصر نیست. خودم چند ساعتی با صبوری و فضاگشایی خالی از هر گونه قضاوت و دخالت در سرنوشت او با او کار میکنم، میبینم که واقعا جواب میدهد و علت این مشکلات را بیشتر در این میبینم که اولیا بیشتر با مرکز خفتهشان اخلال در کار بچه هایشان ایجاد میکنن. کافی است هر کاری که میکنیم از زمین بودن بروید، خداوند او را جلو میبرد. بعد از این کارهایی که من با دانش آموزان میکنم، اولیا من زنگ میزنن میگوین خانم شما با دانش آموز ما با بچه ما چیکار کردید که این همه این تغییر کرده؟ سالها داریم براش زحمت میکشیم، میگوییم، امکانات فراهم میکنیم، ولی نتونستیم 1% از کاری که شما تو این چند جلسه کردید براش انجام بدید. جالبتر از همه اینه که اکثر این اولیاها تحصیلات بالا دارن، کتاب‌ها نوشتن و به قول خودشون آدم‌ها انسان‌هایی را هدایت کردن. خب من فقط سعی کردم که کارهامو از زمین عشق انجام بدم. ممنون از زحمات شما از بودن این برنامه. عالی. خواهش میکنم. ممنونم. عالی. خدا حافظ شما. خواهش میکنم. خدا حافظ. بله بفرمایید. الو سلام عرض میکنم جناب شهبازی. بله سلام علیکم. بفرمایید. خسته نباشین قربان. خیلی ممنون. متشکرم. لطف داریم. در خدمتتونیم. صدای من خوب میاد؟ خیلی خوب. بله بله عالی. خدا رو شد. خدمت همه دوستان گنج و حضوری های جان، همکاران و همیاران شما عرض سلام و ادب دارم. برنامه بی‌نظیر 705 که به نوعی در ادامه برنامه 704 بود، در این دو برنامه محور رو بر خواستن و زیاد خواستن که همون حرص و طمع آدمی است. نهادین که بنیادش و بنیانش آرزو و خواستن. و این شاعر عزیز اهوازی هم در ابتدای برنامه ابیاتی بسیار بسیار عالی رو اشاره کردن بهش. روز جمعه فرمودین یک بیت بی‌نظیر از مولانا رو، از خدا و غیر از خدا را خواستن ظن افسونی است و کلی کاستن. این ما وقتی چیزی رو میخوایم به واقع از خداییت خودمون کم میکنیم، چون در واقع موتور ذهن رو و خواستن رو هر چیزی که هست، هر عنوانی که داره روشن نگهش میداریم. این امروز هم اشارات بسیار زیبایی فرمودیم بر بودن. این خدا همین بودن ماست، این لحظه ازلی ابدی و اینک اینجایی ماست. ابیاتی در طول برنامه شکل گرفت. من عرایزم رو کوتاه کنم اگه اجازه بدید. بله بفرمایید. خواهش میکنم. نام شعر هست لباس سپید. دل برم خانه من و تو در نچیز، نی میالا خانه را با جنس و چیز. جنس فکر و قبل گشتن در زمان، چیز خواهش هرچه از مام جهان. بودن از محراب و خلوت از سه چیز، این زمان و واژه و میل تو نیز. خلوت از یاد مزار رسم صور، خلوت از هرچه از او خواهی ثمر. خلوت از افزودن و همکاستن، خلوت از هر چیز اندر خواستن. هست در بازار سر رونق بس، هست در بازار سر رونق بسی. می جهد آن کو نجوید هر خسی. هست در فکرت همی آمد شدن، شادی و غم سود آن واصل شدن. مشکل و درد و حساب و سود و زر، در قیاس ابلهان پایین و بر. در قیاس آوردمت در ابتدا، این قیاس آمد تو را در ابتلا.
این قیاس اول ز بحر خلق شد، زان پس آن را امر بحر نقل شد. انتقال از پوست سوی مغزها، انتقال از پست سوی نقصها، نقل از ناموس سوی ننگ ها، دید اسپید از ورای رنگ ها. آخرین خلوت سکوت از آرزوست، آرزو هر آنچه پر رنگ و زبوست. آرزو خواهش ز بازار جهان، برجه از خواهش ببین هر دو جهان. می بپوش اسپید و در بازار رو، می بخر می پوش و برگو می شنو. خلعت خاص است پوشاک سپید، برکنان را کان به مشتاقان رسید. خلعت خاص است بسم الله تو، آن اعوذ قبل آن اصلاح تو. در سحر بعد از دعای خالصان، می دهد آن را امیر صالحان. من بگویم دلبر دردانه ام، من چو بیرنگی درون خانه ام. من فرستادم تو را در رنگ ها، باز گردینک ز رنگ رنگ ها. هم کفن باشد سپیدم آسمان، رنگ پیراهن بود جنس زمان. هست وصل ما پی مرگ خودت، نی به گور و سنگ بل عقل خودت. چار زر بگذار و گوهر بین به زیر، زود بگذار و ببین دیر است دیر. این بدن زر فکر تو زر درد هم، ارغوان و سبز و آبی زرد هم. کوثر است این لحظه آب خوش بنوش، مرگ باشد لحظه هین در آن بکوش. نیست در درک زمان این بودنت، باش بودن درک کن این بودنت. تحت این افکار انهاری نیک، بحر تطهیر تو آمد یار نیک. هر پلیدی پاک گردد در کنون، هر تکسر صفر گردد در کنون. لحظه اسپید و ورای رنگ هاست، لحظه بیچون شد ورای تنگ هاست. هر سبب در پوست اسباب جوست، در کنون صاحب سبب اصحاب جوست. در زمان هر علتی معلول خواست، در کنون بی علتی برکت بخواست. در زمان هر خاطر رنجی بود، در کنون فکرت همه گنجی بود. در زمان امید در آینده ات، در کنون این وجد ما پاینده ات. در زمان خواهش بود نیرو به کار، در کنون نیرو بود پس کار و بار. در زمان واژست و وصف و کثرت است، در کنون شهد و شکر در شربت است. هست بودن الله پاک عظیم، هست بودن وصف اوصاف کریم. هست بودن کل مخواهین خواستن، ظن افزونیست و کلی کاستن. می بدان هر چه بخواهی آن شود، جنس سوی جنس خود هم می دود. مال خواهی مال را افزون کنی، درد خواهی هم تو خود دلخون کنی. چون که عقل ماست در کمی و کاست، هیچ نیک و برکت از خواهش نخواست. چون کفن اسپید باشد این کنون، می بپوش اول سپس شو در برون. اسپر جان تو است این بودنت، آگهی باشد بپوشان بر تنت. نیک در مرگت نگر ای راستین، نیک در مرگت نگر ای راستین. وقت نقل از این جهان کو راستین.
چار بعدت را گذاری چون روی، قبل رفتن با گذارین کج روی. این بدن، این فکر، این درد و غمان، نیست دیگر چون جهیدی از کمان. از لحد در بعد دیگر حاضری، لازم چار بعد قاصری. قابل نقلت فقط عشق است و بس، ای به بست خویش را در این قفس. من عروسم ای شها اسپید پوش، من عروسم ای شها اسپید پوش. جملگی چشم و دلم هم عقل و هوش. ای خوشان روزی که دردم راه زد، قصد صورت کرد و بر الله زد. ای خوشان روزی که قلبم مرگ خواست، مرگ بخریدم حیات از آن بخواست. من کفن پوشم به بازار جهان، فکرها بینم به لحظه بس عیان. بعض می آیند از بنوشته ها، بعض می آیند از ننوشته ها. بعض می آیند از دنیای خیش، بعض می آیند از انساب و خیش. لیک من دانم که جنس این شدن، نیست از جنس من و تو این بودن. گاه وصل ما نباشد هیچی، جز محبت شاه هر چیز و نچیز. در گذر از لحظه ها در بودنم، تا شود در خاک این فکر و تنم. تو مرا تنها بزادی در جهان، تا شوم شاهد به بازار جهان. هر کسی یک شاهد و یک شاهدی، جنس هر کس عشق او و عاشقی. هر کسی را خدمتی فرموده ای، در خورش هم مهنتی بکشوده ای. مهنتت بر جان و دل زان می پرم، چون پر پرواز باشد می خرم. تا نه پر ماند نه پرواز و نه من، ای بهار جاودان این زمن. هم عروسم هم غضنفر در حضور، می درانم جان هرچه در اصول. اصلهایی را که خود افکنده ام، اصلهایی که از آن آکنده ام. می کنم پاکیزه سر را از خیال، تا که آیی در خیال بی مثال. عشق باشد وقت نقل از این جهان، تحفه من بحر سلطان جهان. پس بکوشم در جهان در عاشقی، وقت بر این شوکت همین بر لایقی. و سلام استاد. به به، آفرین آفرین، چقدر عالی بود. خودتون میدونین چقدر عالی بود. عالی بود عالی بود. خواهش میکنم، ممنون از شما، خیلی زیبا. خواهش میکنم، خدا حافظ شما. عالی، خدا حافظ. خیلی خوب بود. بله بفرمایید. الو، بفرمایید. خواهش میکنم. به نام عشق و زندگی از بندر عباس سلام و عرض ادب و احترام دارم خدمت شما عزیز بزرگوار و یار نیک و خوش سلام. ممنونم از شماست. بفرمایید. و همگی عزیزان و خویشان عشقی و تمامی باشندگان عالم، خدا و زندگی و شما را بسیار سپاسگزاریم که برنامه بسیار زیبای 705 هم با آن غزل زیبا و حکایت بسیار پرمعنی و پر از رمز و راز صیاد مرغ هم به زیبایی اجرا شد. خدا را شکر. امیدوارم شکرگزار حقیقی باشیم و با کار مداوم روی خود در معانی عمیق این برنامه تأمل نماییم تا شناسیم ما نشان زندگی که بود عشق و نیاز و بندگی. ما کنیم آب حیات را جستجو تا دهیم خود را در آن آب شستشو. دل نهیم بر عشق ورزی و طرب تا بیابیم رحمت و برکت ز رب.
پس به بیداری نماییم عزم جزم، تا رویم این راه به هوشیاری و حزم. انشاءالله. انشاءالله. بله. درود بر شما عزیز که با همت والای خود این راه خوشرفیق را به ما نشان دادید و هر روز هم روشن‌تر می‌فرمایید. خدا را شکر که بر اثر این روشنگری‌های عاشقانه شما عزیز و نورافشانی‌های مولانای بزرگ متوجه می‌شویم که تک تک ابیات و حتی تک تک کلمات مولانا در هر جا در غزل یا مثنوی به هر صورت و در هر قالبی بیان می شود دریای بیکران معنی حقیقی عشق و زندگی است. آنچه مولانا بگوید قصه نیست، جزوش درس عشق و زندگی است. مو به مو با گوش باطن بشنویم تا به اصل و ذات خود آگه شویم. نیک بدانیم که بود عشق اصل ما، نیک خویش و قوم نسل در نسل ما. آفتی نبود بتر از ناشناخت، که بر یارو ندانیم عشق باخت. جای عشق بازی و برخوردارگی نامه هجر خوانیم و آوارگی. یعنی پای چشمه بی بهره ز آب، پای خم عشق ننوشیم می ناب. دل سپاریم بر غزل با مثنوی، تا بگردیم رهشناس و دلقوی. مثنوی را در ششم دفتر نگر، تا ببینی تو دو بیت همچو زر. 383 و بعد از آن با دل و جان آن دو بیت را نیک بخوان، که اگر خواهی به راه عشق روی، دائما باید به ذهن ناظر شوی. هر دم این ابیات را تکرار کن، معنی را اندر درون اقرار کن. که مولانا فرمود دم به دم چون تو مراقب می شوی، داد می بینی و داور ای غوی. بر ببندی چشم خود را ز احتجاب، کار خود را کی گذارد آفتاب. شاد و پاینده باشید جناب آقای شهبازی. خیلی زیبا، آفرین، عالی عالی. خدا حافظ شما. خدا نگهدار شما. عزیزم ممنونم. بله بفرمایید. سلام علیکم. پیش چوگان‌های حکم کنفکان، می‌رویم اندر مکان و لامکان. علی شرق گیلان دهقان، در سال جدید هر لحظه‌تون نو و عید باشد. درسی 705 را پس می‌دهم. هر طربی که در جهان گشت، ندید بهتری میبرمد از او دلم چون دل تو ز مغزلی. غزل 2464. هر شادی که ذهن نشان میده من از او فرار میکنم، همونطوری که آدم از یک چیز زشت دوری میکنه. فقط باید شادی درونی را دنبال کرد. هر فضیلتی یا هنری که به دست من ذهنی رسیده باشد افتخاری وجود ندارد. از ابله من ذهنی روش نمیخواهم. انسان باید در هر لحظه به فکر خودش باشد تا شکر لب بشه، حتی شکر عسکری. ماه شب 14 را میبینید، من نمیخواهم. همه میبینند، من نمیخواهم. منهای من ذهنی مثل باقی مونده غذای سگ هستند. دوست خود و خدای خودم باشم. من ذهنی نمیتونه این مجلس رو اداره کنه. چشمه آب باید از درون بیاد. شربت آب را نمیخورم. نمیتوانیم لاف مسیح بزنیم بعد حرفهای من ذهنی را گوش بدهیم. هر چیزی که از من ذهنی میاد مثل بول خر است. چریدن ما به سوی خداست. اگر مرکز عدم باشد آن کس خرد فروش است. و قیمت خودمان را خودمان تعیین میکنیم. همون ارزی که میلرزی.
این زرها سبک است و ناقص مثل کف. زر خدایی بالاتر از همه است. این زرهای من ذهنی را نثار زر خدایی کن. ما گوهریم و جهان ما را امتحان می کند. زرهای این جهان را لا کن. شهوت خوردن به جنسی عقب رفتن است. یعنی با خوک و سگ مشترک شدن است. همین اینها نیاز است ولی باید با آنها هم هویت نشویم. با نظر او جهان را می‌بینیم. مقتدران مرکز من ذهنی دارند. نشان زندگی عشق است. نشانه های من ذهنی. آب عنوری شستشو دهنده منهای ذهنی است. و از اون ور کمک بخواهیم. همه چیز زیر نظر زندگی است و موقوف علل نیست و کار او کن فیکون است. من گنج نهان هستم. جوهر خود را گم مکن و خودم را در شما شناسایی می کنم. اتفاق دست قضاست. همون هم دستت را می گیرد. دانش خود را به رخ زندگی نکش. هوشیاری دور خودش می گردد. دست ما نیست. خورشید ماه شب 14 و بیداری سحر نشان دهنده محشر است. جان تغییر لطیف و جان شقی سخت. مرکز کریم کشتیبان و نفس فرومایه بخیل. خورشید درون در هم پیچیده شود و منهای ذهنی تیره گردند و فکرهای کهنه به حرکت در بیایند و منهای ذهنی منفجر شود که همون قیامت است. اکنون شب است. بس است. حالا توبه کن. برگرد به سوی زندگی. جامعه حضور را از شیطان بگیر. اصل توبه عجیب است. به یک لحظه به حضور زنده می شوی. مگر شیطان را فقط خدا بلده. از آنهایی که در مرکز هست بگریز. انسان مندار مرد جوست. هر کس که درد دارد مرکزش سنگ و کلوخ است. باید شناسایی شود چون هزاران آفت دارد. حواسمان به دانه ها باشد. شیطان مانند گرگی است که گوسفند جدا افتاده را می باید در جمع باشیم. در داستان مرغ و صیاد که بسیار ظریف است یاد گرفتیم اون چیزی را که حرص می‌ورزیم واقعا باید نگه داریم. پیش از اون که دردها را بیان کنیم باید متوجه بشیم. خدا را شکر چند نفسی که مانده خلاصه با این برنامه چیزایی یاد گرفتیم. همراه همیشگی شما از هر لحاظ علی. علی آقا عالی خداحافظی میکنم. خیلی زیبا. بله بفرمایید. الو سلام آقای شهبازی، کریمیانم از عراق. بله خانم بفرمایید خواهش میکنم. سلام عرض کردم. سال نو هم به شما تبریک میگم. امسال سال 97 برای من سال به ثمر رسیدگی پر از هوشیاری و خاموشی مطلق در تمام لحظه های تحویل سال. این خاموشی رو تجربه کردم و اتفاقات و مصیبت‌های ناگواری که هشدارها و پیام‌های تلخی رو از طرف خدا و زندگی برای ذهن به خواب رفته و بیداری و هوشیاری میده که فریبکاری دوامی نداره و ما وقتی مشکل داریم حالمون بده، این حال بد خودمون رو با خودمون همه جا میبریم. این مشکل خودمونه که باید وقتی درد داریم یعنی آفت داریم باید زندگیمون رو شخ بزنیم. اینو فریب بدیم، اونو فریب بدیم، اونو زندان بندازیم، اونو نمیدونم پرونده درست کنیم. با اینا مشکلمون حل نمیشه. باید بیدار شیم. باید به خودمون یه تعهد عمیق بدیم
جلسه فردی با خودمون بذاریم، روی برداشتن مسئولیت هایی که مال ماست و همه رو عاجز بودیم، نتونستیم، رها کردیم، باید بهاشو بدیم، دردشو بکشیم. آقای شهبازی، چند تا الان وقتم تموم میشه از این ابیاتی که بسیار در زندگی من پررنگ بوده براتون میخونم، معنی میکنم. بله بفرمایید، وقتون هنوز خیلیه، بفرمایید. بله، دفتر اول مثنوی، غزل 1252. باغبان را خار چون در پای رفت، دزد فرصت یافت و کالا برد تفت. روزی که به عنوان باغبان خاری به پام رفته بود و داشتم خار رو از پام در می آوردم و اوضاع رو سر سامون می دادم، دزد اومد و محصول تمام عمر منو یک جا برد. چون به حیرت رفت باز آمد به راه، دید برده دو رخت از کارگاه. وقتی این صحنه رو دیدم نشستیدم، بلند شدم، به بیشاخ و برگی خودم نگاه کردم و فقط به درست کاریم ادامه دادم. ربنا انا ظلمنا گفت و یعنی آمد ظلمت و گم گشت راه. به خودم گفتم خدایا، من با من ذهنی خودم چیزای خوبم رو خراب کردم، مهرهای خوب زندگیمو به خودم ظلم کردم، به خودم ستم کردم، ولی این کوچیک شدن، این خم شدن، این شرمندگی رو در آغوش میکشم و ایمان دارم که خدا اونجایی که میخواد منو میبره و فریبکاری دوامی نداره. آفرین. پس قضا ابری بود خورشید پوش، شیر و اژدها شود زو همچو موش. درسته که الان دست قضا خورشید و پوشونده، ولی با واقعیت‌های برهنه نمیشه معامله کرد. نیست امروز کس مهمان تو هم. به این آقای شهبازی اینو انقدر خوندم دیگه این بیتو از حفظ شدم، مال دفتر اول مثنوی 2085. نیست کس امروز مهمان تو هم، چنگ بهر تو زنم آن تو هم. چنگ را برداشت و شد الله جو، سوی گورستان یثرب آه کو. آقای شهبازی، چون من خودم میدونم از کجا اومدم و چقدر درد کشیدم تا به اینجا رسیدم، امروز این حقیقتی رو که پیدا کردم چنگ میزنم و فقط به جایی میرم که زندگی توش باشه. دنبال کالای غیر مرغوب و نااصل کار نیستم و چون قبلا تجربه تصادف داشتم، امروز وقتی به پای شکسته نگاه میکنم دنبال پای مصنوعی نمیرم. اشتباهات کسی دیگه ذره‌ای در حضور من اثری نداره و خیلی خیلی از شما متشکر و ممنونم. عالی عالی، خیلی خدا خوب. نگهدار. خدا حافظ شما. خدا عالی. حافظ. ممنون. بله بفرمایید. الو بفرمایید، خواهش می‌کنم. سلام آقای شهبازی. سلام علیکم، بفرمایید. مریم هستم از اصفهان آقای شهبازی. بفرمایید مریم خانم، بفرمایید. آقای شهبازی، من شعرهای مولانا و درسایی که شما میدین هر هفته تکرار میکنم و خیلی این رو من تاثیر گذاشته. آقای شهبازی، میخواستم پیشرفتایی که داشتم آقای شهبازی، من قبلا اصلا ورزش نمیکردم، ولی از وقتی 18 سال برنامه شما رو میبینم خیلی پیاده روی میرم و به جسمم و روحم و بعد معنویم خیلی کار میکنم. و اون چیزی که گفتین بعد یک ساعت یا تعلق بدین به یه جای گوشه خلوتی به بعد معنوی، چون خیلی تاثیر داشت رو تکرار و تمرین و کار کردن روی خودم. بعد این شب من که پیاده روی میرم این گل ها انقدر رنگاش برای من قشنگ، انقدر نگاه میکنم اینا یه بو عطری از این گل ها چیز میشه که من اصلا همجور هاج و باش میمونم و انقدر نگاه میکنم به این گل ها، خیلی لذت میبرم، اصلا طبیعت خیلی لذت میبرم. بعد این شب من هر سال که همسرم مثلا عید میشد ما مسافرت میبود خرید لباس میکرد. اصلا این سال آقای شهبازی من مسافرت رفتم نه خرید لباس کردم، اصلا انگار یک چیزی درون من
کلید خورد. اصلا از هیچ کسی آقای شهبازی توقع ندارم، حتی همسرم، کسی بیرونی که کاری برای من انجام بده. فکر میکنم اون نقطه اصلی که باید تو وجودم رقم خورده و احتیاجی به کسی ندارم که چیزی به من بده. آقای شهبازی این بود که در قبال چیزی که مسافرت که نرفتم اونقدر روحیه شادی من دارم تو وجود خودم که اون در درون خودم احساسش کردم، اون حضور و اون بودن و الانم تو بچه هم تو همسرم دارم شناساییشون میکنم که با اون بودنشون ارتباط برقرار کنم. آفرین آفرین، خیلی خوب. و آقای شهبازی یه چیز بود که جمعه تماس گرفتم این بود که میگفت چراغ است این دل بیدار به زیر دامنش میدار و چون فدای بی‌وفایان میشوی. و شعر دیگه هم بود که میگفت این شهر سوی شهر میرود، خر سوی خر میرود، چند کنیم امتحان. اینم خیلی عالی بود. و آقای شهبازی مثلا همسرم یه کارهایی که برام حتی کوچکترین کاری هم که انجام میده من ازش تشکر میکنم. انقدر رابطه‌ام با همسرم و فرزندم خوب شده که حد نداره. خیلی شعرها رو تکرار میکنم. بعضی موقع آقای شهبازی که صحبت میکنم میگم که یه جاهایی که باید سکوت کنم صحبت میکنم. یه شعر مولانا میگفت که همه فلک به ظاهر اگرت دو گوش بودی، ز فغان عشق جانت چو خروش ها نمودی. بعد این بیت که میاد هم موقع خاموش میشم میگم شاید بعد اون ندای درونی من صحبت کنه نه من ذهنی من. آفرین آفرین، خیلی خوب. و آقای شهبازی این بود که میگفتیم برادرم پدرم اصل و فصل من عشق است که خیش عشق بماند نه خیش نسبی. همون عشق وجود درونی که باید هم خودمون شناسایی کنیم هم تو دیگر. و آقای شهبازی این بود که من گفتم از همسرم هیچ توقعی نداشتم، حتی لباس عید مسافرت اصلا مال نبود، هیچ انتظاری گفتم از شما ندارم که. بعد آقای شهبازی یه چیز عجیب که بر من اتفاق افتاد، روز قبل از سال تحویل همسرم یه عالم گل طبیعی خرید و تو ماشین پر کرد و گفت یه لحظه چشماتو ببند و بیا تا کارت دارم. تا رفتم پایین آقای شهبازی دیدم یه عالم گل، انقدر این گلا قشنگ بود که انگار آقای شهبازی هیچ کاری برای من نکرد. این گلایی که من دیدم انگار دنیا مال منه. انقدر خوشحال شدم و وقتی رنگای این گلا رو نگاه میکردم و لذت میبردم همینجور اشک از چشمانم میریخت و میگفتم وای خدای من چی شده که انقدر عشق به این گلا به طبیعت. خیلی عالی بود آقای شهبازی هدیه‌ای که من از همسرم گرفتم. آفرین آفرین. شما 2 تا بچه دارین درسته یا یه دونه؟ بله آقای شهبازی 2 تا دارم، یه پسر دارم یه دختر که محمد هم همین چیز میخونده تو شعر مولانا. چند سالشونه؟ چند ساله هستن؟ 14 سالشونه، دخترم هم 18 سالشه آقای شهبازی. آفرین بر شما، آفرین. بله آقای شهبازی یه لحظه گوشی کن. الو بفرمایید. الو بله سلام. سلام شهبازی. بله خوبین؟ شهبازی شهر سوی شهر میرود، خر سوی خر میرود. خر سوی خر میرود. بله. آره آفرین. چاند بود سای او کند، هر کسی بر طینت خود میرود. آفرین. چند کنی امتحان. الو. بله بله. ممنون آقای شهبازی. ممنونم. جنس رود سوی جنس، چند کنم امتحان. بله. شهر سوی شهر می رود، خر سوی خر می رود. بله. خب با تو خداحافظی کنم. خیلی عالی. خداحافظ. خواهش میکنم. خداحافظ. گنج حضور، CD و دیویدیوهای گنج حضور بر اساس مثنوی و غزلیات مولانا و غزلیات حافظ برای برخورداری از زنده بودن زندگی این لحظه و حس فضای پذیرش و آرامش نامحدود این لحظه، برای حس شادی، آرامش طبیعی درونی و بروز عشق در شما، برای سلامتی تن، ذهن و لطیف کردن احساس شما،
برای خلاص شدن از مسائل زندگی، توهمات ذهنی، بی‌حوصلگی، دلمردگی، بی انرژی بودن و رسیدن به حالت شادی طبیعی. برای شناخت معانی زندگی ساز نوشته‌های مولانا و حافظ در مدت کوتاه. برای سفارش در آمریکا با تلفن 818 970 3345 تماس بگیرید. بله بفرمایید. سلام آقای شهبازی. سلام علیکم. بفرمایید. عرض کنم که برای ابراز قدردانی از ساری آمدم روی خط برنامه. خواهش میکنم بفرمایید. نمیدونم اگر که روا بدونید یک بیت از یک غزل از حافظم بخونم و مرخص شم. روا میداریم، بله، هر چی کاری که دلتون میخواد بفرمایید. بله. ولی تو تا لب معشوق و جام می خواهی، طمع مدار که کار دیگر توانی کرد. عرض کنم که این برای من فوق‌العاده است. همین یک بیت فکر کنم تا 20 سال دیگه هم با این یه بیت بتونم سعی کنم و پیشرفت کنم. خیلی خوب. پیغام دیگه ای دارین؟ بله. نه قربونتون، نه من خیلی کوتاه میکنم صحبتم رو که وقت برای بقیه باشه. درود به همتتون، نفستان گرم بماند انشاءالله. ممنونم، زنده باشین، خدا حافظ. خدا نگهدار. بفرمایید. سلام آقای شهبازی عزیز. سلام علیکم. آقای شهبازی صدام خوب میاد؟ خیلی خوب، بله. خسته نباشید، مبارزه هستم از دارم فارس. بله خواهش میکنم بفرمایید. آقای شهبازی امروز 14 ماه. آقای شهبازی من از سال 87 الان میگه 97 10 سال که ترک سیگار بودم آقای شهبازی. خب 4 سال هم هست عضو برنامه گنج حضور هستم. آقای شهبازی 10 سال هر چی که من سعی کردم 6 ماه 7 ماه سیگار نمیکشیدم، باز 2 ماه 3 ماه میکشیدم، نمیتونستم، زورم نمیرسید، خدا نمیخواد، زندگی نمیخواد. آقای شهبازی مثال الهی شکر امروز که 14مه یم با کمک برنامه گنج حضور، همش گنج حضور، تمام زندگی من برنامه گنج حضور. آقای شهبازی امروز الهی شکر 1 سال هست که سال روش گذشت. آقای شهبازی 1 سال هست خدا را شکر پاکم، به سیگار مصرف نمی کنم. الهی شکر. خیلی خوب، آفرین. خیلی خوشحالم آقای شهبازی، اصلا با هیچ چیزی برام قابل قیاس نیست، قابل مقایسه نیست آقای شهبازی. آفرین آفرین. 10 سال خیلی آقای شهبازی، خودم میفهمم چقدر در زندگی و چقدر در خودم ارزش داره آقای شهبازی. زورم نمیرسید، یه برنامه یه چالشی که برام پیش میاد با این حال که رو خودم اقدر کار کرده بودم، 4 سالم عضو برنامه گنج حضور بودم، چالشه سنگین برام به وجود میاد. بعد 6 ماه بعد 7 ماه دیگه میرفتم سیگارو میکشیدم آقای شهبازی. 1 ماه 2 ماه میکشیدم دیگه ترک میکردم. الهی شد 1 سال روش گذشت، امروز 1مین سالگردشه که امیدوارم به خدا به هیچ وقت برنگرده آقای شهبازی. انشالله. آفرین آفرین. عالی عالی. آقای شهبازی وقت داشته باشم یه چند تا بیت از مثنوی بخونم. بله بفرمایید. بله ممنون از لطفت. از دفتر 4 هست آقای شهبازی، از بیت 24-55 شروع میکنم. بسم الله الرحمن الرحیم. توبه کردم از سخن کنگیختم، بی سخن من داروت آمیختم، که نه هم بر ریش خامت تا پزد، یا بسوزد ریش و ریشت تا ابد. تا بدانی که خبیر است ای عدو، میدهد هر چیز را در خورد او. که بزی کردی و کی کردی تو شر، که ندیدی لایقش در فی اثر. کی فرستادی دمی بر آسمان، نیکی کس پی نیامد. گر مراقب باشی و بیدار تو، بینی اردم پاسخ کردار تو. چون مراقب باشی و گیری رسن، حاجت ناید قیامت آمدن. آن که رمزی را بداند او صحیح، حاجتش ناید که گویندش سریع. این بنا از کودنی آید تو را، که نکردی سهم نکته و رمزها. از بدی چون دل سیاه و تیره شد، فهم کن اینجا نشاید خیره شد. ورنه خود تیری شود آن تیرگی.
در رسد در تو جزای خیرگی، ور نیاید تیر از بخشایش است، نی پی نادیدن آلایش است. این مراقب باش. بله بفرمایید. خیلی عالی عالی. بله این بفرمایید. مراقب باش گر دل بایدد، کز پی هر فعل چیزی زایدد، ورنه از این افزون تو را همت بود، از مراقب کار بالاتر رود. ممنونم آقای شهبازی عزیزم. خیلی زیبا. این تمام زندگیم از تو دارم آقای شهبازی. خواهش میکنم 3 بیت آخر رو دوباره تکرار کنید. 3 بیت آخر. ورنه تیر از بخشایشش، نی پی نادیدن آلایش است. این مراقب باش گر دل بایدد، کز پی هر فعل چیزی زایدد، ورنه از این افزون تو را همت بود، از مراقب کار بالاتر رود. آفرین. عالی. خداحافظی میکنم آقای شهبازی. همه زندگیم از تو دارم، بود و نبود از تو دارم آقای شهبازی. لطف دارین شما. خواهش میکنم. خداحافظ. موفق باشید. اختیار دارید. ممنونم از شما. خدا نگهدارت باشه انشاءالله. شما هم سلامت باشید. خداحافظ. خدا نگهدارت. خداحافظ شما. بله بفرمایید. الو، درود بر شما. درود بر شما. خواهش میکنم بفرمایید. خدا قوت و سلام عرض میکنم خدمت همراهان حضور و سال نو را هم به شما هم به همراهان حضور تبریک عرض میکنم. انشاءالله سال موفقیت و امیدی برای همه باشه. استاد امروز در مورد داستان مرغ و صیاد چند تا نتیجه من گرفتم. اگه اشکال نداشته باشه میتونم بفرمایید. بله. آن زمان که حرص جنبید و هوس، آن زمان میگو که ای فریاد رس. زمانی که حرص و طمع در تو بالا اومد و اون موقع تو رو تحریک کرد، اون موقع باید میگفتی که ای فریاد رس و به داد من برس. این در یه آیه از قرآن هست، سوره نمل آیه 62 دقیقا همین رو میگه. اما یجیب المضطر اذا دعاه و یکشف السوء. ای کسی که دعای بیچاره مضطر را به اجابت میرسانی و رنج و غم آنان را برطرف میسازی، اما اندکی از شما هستند که متذکر این حقیقت هستند. بله. مرغ و صیاد هیچ کدوم به حضور نرسیدند و همه نورافکنشون به جایی که روی خودشون باشه به دیگری است. برای همین هست که هیچ کدوم پیروز نمیشن. صیاد برای مرغ دام پهن کرده و مرغ هم به جایی که متوجه دام باشه و حواسش رو متوجه حضور کنه، فقط حواسش به پاسخ دادن به جوابهای صیاد هست و متوجه دانه‌هایی هست که در دام هست و متوجه دام نخواهد شد. اینجا مولانا خیلی زیرکانه به ما میگه که همیشه بحث کردن بین 2 نفر که یه نفر حق بگه و یه نفر حق با اون نباشه نیست. ممکنه 2 نفر که حتی با هم بحث میکنن هیچ کدوم هم متوجه حضور نباشن و اینا همینطور دائما با هم بحث میکنن. چون اگر حتی یه نفر هم متوجه حضور باشه به دیگری نگاه نمیکنه، چون از مسابقه زندگی عقب میفته. قول شما. مرغ برای اینکه صیاد رو محکوم کنه اون رو به رهبانیت محکوم میکنه و میگه که حضرت رسول گفته که رهبانیت حرام هست و تو راه دید و رهبانیت رو انتخاب کردی و اومدی در تنهایی خودت و مصاحب سنگ و جمادیت شدی. صیاد میگه که نه اینطور نیست. من اگر که با کسانی باشم که اونا به حضور زنده نباشن و منهای ذهنی داشته باشن چه تفاوتی میکنه که من تنها باشم یا با اونها باشن که مرکزشون هم هویت شدگی باشه؟ هیچ تفاوتی نمیکنه. هی هم دیگر رو محکوم میکنن. جایی میرسه مرغ بهش میگه که تو اومدی و اینجا به جای اینکه با مشکلات مواجه بشی و اونا رو در خودت با صبر
با صبر بتونی به جنگ مشکلات بری، اومدی و اینجا و تنهایی نشستی و این چه فایده داره؟ باید بیای با مردم روبرو بشی و مثل این کسانی که در قافله هستن خودشون رو با دزدان و سارقین مواجه میکنن، تو بیای با اونا بجنگی و اینجا تنها نشستی، کجا به کمال میرسی؟ و اینها هیچ کدوم درست نیست و تو باید بیای و در جمع زندگی کنی. در جمع زندگی هست. دوباره فریاد جواب میده که نه، زندگی همیشه در جمع نیست. اگر من تابع جمع باشم تابع اشتباهات اونا هم خواهم بود و دنبال راه اونا هم خواهم داشت. آفرین. در هر صورت هر کدوم من دیگر رو محکوم میکنن تا جایی که ما حتی آیه از قرآن میگه و این نشون میده که کسانی که حتی دانش‌های اندکی و ذهنی هم دارند متوجه حضور نمیشن و اینجا اینطور نیست که فقط کسانی که نادان باشن و هیچ آگاهی و دانشی نداشته باشن فریب بخورن. اینطور نیست. و آیه از قرآن رو میاره و قشنگ خودش رو توجیه میکنه، میگه که من الان نیاز به این دانه دارم و حتی آیه قرآن گفته که در جایی که به اندازه نیازت مجبور شدی اجازه هست و روا هست و تو بتونی از اون دانه بخوری. برای خودش قشنگ خودش هم توجیه میکنه با آیه قرآن. فریاد هم دوباره جوابش رو میده، میگه که این دانه مربوط به یتیم هست و تو روا نداری، جایز نیست که از این بخوری. و دیگه آخر اونجا خودش رو دیگه نمیتونه جلوی نفس خودش رو بگیره و به طرف دانه ها میره و ابتدا هم قشنگ متوجه لذت خوردن دانه ها میشه که متوجه میشه در دام گیر افتاده. آن زمان که حرص جنبید و هوس، آن زمان میگو که ای فریاد رس. این چند تا نکته رو استاد من به نظرم اومد خدمتتون عرض. خیلی زیبا. از کجا زنگ میزدین فرمودین؟ من از شیراز زنگ میزدم، معذرت میخوام و خدا قوت و خسته نباشید به شما عرض میکنم. عالی. خدا حافظ شما. خدا حافظ شما. از بقیه شما بینندگان هم دعوت میکنم به مطالعه قصه بپردازید و اگر که دارید که از تفسیر مثنوی به قلم استاد کریم زمانی استفاده کنید، نه که خودتون بخونید و ببینید که پیغام های بیشتری میتونید بگیرید. عالی میشه. بله بفرمایید. سلام علیکم. میخواستم با آقای شهبازی صحبت کنم. شهبازی هستم. سلام بفرمایید. درود بر شما آقای شهبازی. درود بر شما. خواهش میکنم. نوری هستم از شهر هانوور آلمان. خواستم سال جدید خدمت شما و همه دوستان تبریک عرض بدارم. ممنونم از شما. برای شما مبارک باشه. بفرمایید. زنده باشه. حضرت مولانای بزرگ آیه های قرآن را از زیر خاکستر بیرون کرد و جناب شما آن را با پکه برای ما بعد از 800 سال روشن کردید. خواهش میکنم. میخواستم که جناب شما همیشه فارسی زبانان مخاطب قرار میدین. با گفتار جناب عالی اشعار مولانای بزرگ از زبان فارسی فراتر رفته. کردها، عربها، ترکها هم شنونده شما هستن. بله خواهش میکنم. شما جناب آقای شهبازی شما بیتاج پادشاه هستید. خواهش میکنم. در ضمن خواستم که سلام و احترامات خود را خدمت فریبا خانم ایرانی و بقیه دوستان از اهواز گرفته بندر عباس زاهدان مشهد عرض بدارم. ممنونم از شما. بله. بزرگترین پیشرفت بنده آشنایی با جناب عالی می باشد. خواهش میکنم. و در ضمن باید یادآوری کنم که اشعار مولانای بزرگ
این جانب نه این که نوت میگیرم یا روی دفترچم می نویسم، بلکه در حدود 3000 ورق مشق کردم. آفرین. بله دیگه گفتهشم مولانای بزرگ غیر نطق و غیر ایما و سجل 100,000 ترجمان خیزد به دل. این همه محقق، این همه ناطق با گفتار زبان شیرین شما در جهان چراغ‌ها روشن شده. ممنونم از شما. خواهش می‌کنم. در خاتمه میخواستم که زندگی سعادتمند و پایندگی برای شما آرزو دارم. من جناب آقای شعباتی یکی از بچهای کابل هستم که در مدرسه که من دوره ابتدایی را درس میخوندم، معلم قرآن شریف ساعت قرآن شریف مرا با اهل لوط هستن بیرون میکرد. صحیح. چرا؟ نمیدونم که روی چی عقده بود. من پسر یکی از اشرافزاده های افغانستان بودم. تصادف در مکتبه که درس میخوندم، معلم ساعت قرآن شریف که میشد بنده را با اهل لوط، مدرسه نزدیک منزل های اهل لوط افغانستان بود. یک کوچه بود به نام خرابات با ویندو گذر. باز ایشان مرا در ساعت قرآن شریف با قصدی که من بسیار علاقمند قرآن شریف بودم، در کلاس 4 مرا اصلا با اهل لوط بیرون میکرد. و من بعد از این که بزرگ شدم و مدرسه را مکتب و لیسه حبیبی را فارغ شدم، من چندین بار قرآن شریف و تفسیرهایش مطالعه کردم، ولیکن برای من دلچسب نبود. همه تفسیرهایی که من مطالعه کردم همش خشک نوشته شده بود، ولیکن مولانای بزرگ یا آیه قرآن شریف با چی زیبایی و با چی فراست در اشعار خود گنجانیده که با خواندن از زبان شیرین شما ما عزم میبریم از سوره های قرآن شریف. ممنونم از شما. خیلی زیبا. بله. اگر وقت من خلاص شده از جناب شما خداحافظی میکنم و روز خوش. یه خورده مونده. خوش برای شما. یه خورده از وقتتون مونده، میخواین صحبت کنید ادامه بدین. چند جمله هم بفرمایید اگر صحبت دیگه. زنده باشید. جناب مولانا میفرماید و شما میفرمایید که خاموشی بهتر است از زیاد صحبت کردن. لذا شما را به خداوند یکتا میسپارم. ممنونم از شما. عالی. خداحافظی میکنم. خدا حافظ. زحمت کشیدین. خدا حافظ. خواهش میکنم. سلام. خیلی زیبا. ببینید اشتراک فرهنگی معنوی چقدر زیباست. از طریق این بودن ما به هم عشق می‌ورزیم. از طریق مولانا چقدر حس نزدیکی میکنیم ما به هم دیگه. آقایی که زنگ زدن، شما هیچ فرقی بین خودتون و ایشون میذارید. این هست معنویت و این هست اشتراک فرهنگی معنوی. این هست که ما رو به هم پیوند میده و ملت ها رو به هم پیوند میده و اختلاف رو بر میداره. بله بفرمایید. جناب آقای شهبازی، من ناصر هستم از شیراز، رشته زبان و ادبیات فارسی من و تقریبا 3 سال هست که با برنامه خودمون، بقیه گنج حضوری هم میگن برنامه شما، من میگم برنامه خودمون، یعنی برنامه همه آشنا شدم. با وجود اینکه دوران دبیرستان من ادبیات بود و لیسانس من ادبیات بود، تا کنون به این صورت با ادبیات آشنا نبودم.
معنی ادبی همینجور معنی شعرها را خوب نمیدونست. در این 3 سال زندگی من تغییر کرد. خیلی با حالا من یه خورده با احساس یا خورده با استرس صحبت میکنم. وقتی که زنگ میزدن میگفتم استرسی نداره، چرا اینجوری صحبت نرم؟ خودم بیچاره خود استرس شدم. یه نفس عمیق بکشین لطفا. بله، میخواستم بگم در این 3 سال زندگی من دگرگون شد. خیلی چیزهایی که شما فرمودین من توی دانشگاه، یعنی دوران ابتدایی یا دانشگاهی که بودیم و ما یاد ندادن، واقعا یاد ندادن. من قرآن میخوندم با معنی، منتها رفتم خود قرآن با تفسیر آقای حسین زمانی را گرفتم، مطالعه کردم، باز کتاب های مولانا را، این به کلن مثنوی را دوباره گرفتم و با معنی دوباره مطالعه کردم. زندگی من تغییر کرد خیلی و تنها توصیه‌ای دارم به گنج حضوری‌های عزیز این برنامه را حمایت کنم. من خودم به سهم خودم ماهانه پرداخت می‌کنم و در حال جمع آوری مقدار یعنی که پیش خودم لااقل قابل توجه باشه برای خانه مولانا، هرچند که دیر شده، شاید دیر شده باشه، ولی دنبالش هستم که بقولن الان دارم خود جمع جور میکنم که اینو بفرستم برای خانه مولانا. آقای شهبازی 51 سالمه ولی 3 سال زنده هست. آفرین. و نمیدونم دیگه، شاید اولین بارم هست تماس میگیرم خدمتشون. بله. من بسیار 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 تشکر میکنم. جناب آقای شهبازی، من توی شیراز زندگی میکنم. من میرفتم باغ ارم، میرفتم باغ عفیف آباد، میرفتم باغات شیراز. من چرا صدای پرندگان رو نمیشنید؟ من با صدای پرندگان آشنا نبودم. من با چرا پشت فرمون ماشین نشستم، تو ذهنم با یه نفر دعوا میکرد، به جای اون حرف میزدم، به جای خودم جواب میدادم، اونم محکوم میکرد. تو ذهن خودم عصبانی بودم. نمیدونم چرا از مثلا از یه نفر خوشم نمیومد، اما الان دنیا را خیلی خیلی زیبا میدید. برکت مولانا. من همش میگفتم من چرا ادبیات خواندم؟ پس این معنی‌های ادبی که مثلا به فرض چی شد، این مثلا تا اینکه من به طور اتفاقی همش میگفتم خدایا، ای خدا، ای کائنات، یه چیزی بشه من آشنا بشم با این مفهوم زندگی. آخه این معنیش نیست این که مثلا حالا درآمد ما هم خوبه، ولی ارضا نمیشدم، ارضا فکری نمیشدم. من چرا من اینجورم؟ چرا من ادبیات خوندم؟ چرا نرفتم صنعت بخونم؟ الان میدونم که چقدر به نفع من بوده. الان میدونم که خیلی به نفع من بوده و این ذخیره شده بوده برای زندگی آینده زندگی من. ولی یه افسوس میخوام جناب شهبازی که چرا من دیر به این برنامه آشنا شدم، با این برنامه آشنا شدم. خودم سرزنش میکنم. CD را میگیرم مرتب توی ماشین، دختر کوچیک من رکسانا همهش میگه بابا آقای شهبازی اومد، یا اینکه توی ماشین کنارم نشسته همهش میگه بابا این CD آقای شهبازیه. من گوش میکنم، لذت میبرم، زندگی میکنم، مردم دوست دارم، صدای پرندگان رو میشنوم و خیلی خوب. بسیار بسیار سپاسگزارم. باز هم توصیه میکنم که گنج حضوری‌های عزیز این برنامه را حمایت کنم. من از داستان خرگوش و شیر که عکس خودش توی چادر و منجر به سقوطش شد درسه ها یاد گرفت و همین شد که ما این درس ها را توی زندگی خودم تلوحه قرار دادم
عصبانیت خودم بود، یعنی جناب آقای شهبازی عصبانیت خودم بود. اون نفر رو که من خشمگین میدیدم، اون نفر رو که من مثلا ازش خشمگین میشدم، اون نبود، خودم بود. آفرین. خودم بود. و عرض خدمت شما من زیاد وقت برنامه رو نگیرم. من تشکر میکنم از تک تک گنج حضوری عزیز، از جناب عالی. خیلی خیلی سپاسگزارم. گفتم اولین مرتبه است که تماس میگیرم. نمیدونم چرا جناب شهبازی خودم رو لایق نمیدونستم تماس بگیرم. نمیدونم چرا. اختیار داری. خواهش میکنم. خیلی هم لایقین، خیلی زیبا، خیلی یاد گرفتیم. اولین تماس، یعنی الان امروز نیت کردم اولین شماره تونست موفق شدم تماس بگیرم خدمت شما. قسمت بود که از حضور شما فیض ببریم. قسمت بود که ما و بینندگان این صحبت‌های شیرین و مؤثر شما را که از حضور برمیخیزیم ما بشنویم. خدا را شکر. ممنونم از شما. خداحافظی میکنم باهاتون. عالی عالی. خیلی خیلی سپاسگزارم. خیلی خیلی برنامه زندگی من تغییر کرد. خیلی دید من تغییر کرد. سپاسگزارم جناب. خواهش میکنم. خدا حافظ. بله بفرمایید. الو سلام علیکم آقای شهبازی. بله سلام علیکم. حالتون خوبه؟ خیلی خوب. بله بفرمایید. قربان شما. من از آستارم مزاحم شدم امروز دور از جون. هم آزمایش خون داشتم هم فیزیوتراپی. به برنامه دیر رسیدم ولی باید گفتم ولی من باید به این پیک زندگی، به این پیک امید حتما یه مزاحم بشم. مرغ جان پران مباد جز در هوای بی خودی، شمع ازان تابان مباد جز در سرای بی خودی. من در سرای بی خودی واقعا حالا اگه من ذهنی نباشه من فنا شدم. خدا را شکر میکنم، شاکرم. آفرین. شکر یعنی اینکه خدایا از جنس تو هم، از خود تو هستم، تو در درون من بودی و هستی، من زنده شدم به تو. میخواستم از برنامه 702 چند خلاصه‌ای که اینا رو بررسی میکنم، ساعت تلفن رو نگاه میکنم، خیلی کم از اونها خدمت شما ارائه میدم. بفرمایید. بله بله. قربان شما. به نام یگان نوازنده گیتار عشق خدا، درباره مرگت اندیشه مکن، تو میرا نیستی. نور خدایی از ذات و اصل و ذره خدایی، در گور تو جا نمیگیری، خوش زندگی کن از ذات همه چیز همچو زری. تو چون دلبر زیبایی مثال تو در جهان موجود نیست. از نبی مشرم خدا یادگیر که کیمیایی هر چه خدایت دهد شاکر باش. شکر گو رضا ده خوشنود باش. شمس تبریزی شمس و خورشید خدایی، صاف و شیرین و شکر ریزی، با سیاهی ذهن قاطی مشو. مثل دریا عمیق و صاف و زلالی، آزاد شو ز پیش و پس خویش، از ذهن مرگبار رها شو. از ترس و امید، از دروغ‌ها، از دارم‌ها، از دانم‌ها خلاص کن خود را. غم مخور ماتم نگیر، به اصل خویش بازگرد. سرانجام تو همون بخشش و سخا داشته باش که از تمام منیت‌های وجودت پاک شوی و هم هویت شدگی‌ها را از خود دور کنید. به خدا که از پرتو نور تو خدایا جان همه ما خرد و شادی گرفته. مولانا ما هستیم. به نام خدا اگر از شراب خدای خوردهی، هم در تسلیم باشیم و روز الست را زنده نگه داریم. رسول خدا پیام آور غم، اگر غم و غصه و درد داد خدا، برل کن او را هم تو یک آشنا. جفا ستمی اگر از خدا دیدی، شادی و لطافت نثارش کن و با تشکر قبول کن. همین لحظه شادی، مستی، عشق و زیبایی بیان کن. خواب ای انسان سالها فقط نفس و جسم دیدی، حالا آبی بزن در روی صورتت. مطمئن باش که در خواب ذهن هستی، بیدار شو. از غم شاد باش، چرا؟
دامی است برای رسیدن به خدا. زندگی روی خودت کار کن، هستی و ارتقا را روی خودت امتحان بکن، ببین که چجوری پس میشه به ارتقا میرسی. آقای شهبازی، من با اجازه شما تو صدای گرمتون را شنیدم. حالا هر چقدر پر رو باشم و چیکار بکنم، من به عشق زنده شدم. باید صدای شما را از این گوش نزدیک بشنوم. مزاحمتون شدم. من با اجازه و با کسب اجازه از حضور مبارکتون قطع میکنم گفته هایم. زیاد مزاحمتون نمیشم. خیلی زیبا بود خانم، خیلی زیبا بود، عالی بود. هستم خاک پایتون آقای خیلی شهبازی. زیبا بود. خواهش می‌کنم. شهبازی، من دیگه اون چارق عیازی که بودم قبلا، اون چارق همیشه همراه خودم دارم، در خواب بیداری، در هر لحظه از زندگی. چه کنم؟ چاره ندارم. که سلس اینجوری منا تربیت کرد، بار آورد با آشنایی شما، پیام شما، صدای شما و عشق شما که عشق خدا هم هست. من واقعا ذره‌ام در مقابل شما. خیلی زیبا، خیلی عالیه. همه ببینید هر کسی درک میکنه در هر جایی، به هر وضعیتی زیبا بیان میکنه. شما هم مطابق به اصطلاح اون اوضاع و احوال خودتون این انرژی رو و این پیغام رو به ما ارائه میکنید که بسیار زیبا میشه. اصطلاحات خودتون رو دارید، همه به اصطلاح محول خصوصی خودتون رو دارید و اون زیبایی و شادی خودتون رو با ما تقسیم میکنید. عالیه، عالی خانم، ممنونم، خداحافظی میکنم. آقای شهبازی قربان شما. ببین مثل دفتر تمام کتابام، نوشتهام، یادداشتام، من همه شعرهای برنامه رو باید بنویسم. فیزیوتراپی رفتم، گردن ما که یه خورده حالم جا بیاد. خلوت و خلوته در کیک خیال انگیز. اینقدر من تو دنیا احساس آرامش شاده میکنم. خودم من بعضی وقتا میمونم که چن شده، فقط میگم خدایا شکر، من دال دعام و کمان هستم، تیر میاندازه واسه من خاک پایتون رو میبوسم. خواهش میکنم. عالی عالی، خدا حافظ شما. قربان شما. دیگه تمام عالم هرچه مواد مقوی داره من گرفتم. میبوسمتون، دستان مبارک. نه خدا حافظ. بله بفرمایید. سلام آقای شهبازی. سلام علیکم. ممنون از برنامه 705. خواهش میکنم. از شما بزرگوار، همه عزیزان گنج حضوری که با صحبتاشون واقعا فضای خوبی رو امروز ایجاد کردن. بله از لطف خدا ممنونم. آقای شهبازی، برنامه 705 تون که کامل کننده تقریبا، حالا فرمودید باز هم ادامه داره قصه، ولی نسبت به جلسه قبل کامل کننده بود. به هر حال برای من خیلی این برنامه خوب بود. 705 و 704 و یه شعری هستش، او بگفت از اهتزاز بحثشان شد اندرین معنی دراز، که فرمودید اهتزاز معنیش هیجان هست و به اصطلاح از روی هوشیاری هیجان اون لحظه با هم صحبت می‌کردن و این نوع هوشیاری هر لحظه بسیار مهم هستش که ما از چه نوع هوشیاری باشیم. و حتی در جای دیگه برنامه دیگه‌تون فرمودید که غذا رو نوع هوشیاری هر لحظه ما به وجود میاره. فعل توست این قصه های دم به دم، این بود معنی قد جف القلم. بیت 3182 دفتر 5 که شعر قبلیمم بیت 524 از دفتر 6 بود که امروز فرموده بودید. و برای من این مسئله باز شد که هوشیاری خیلی مهمه، هوشیاری لحظه به لحظه و اون چیزی که باعث پیشرفت من میشه، حالا من رو خودم دارم تمرکز میکنم،
همین مسئله به اصطلاح نظارت و شاهد بودن این هستیم که لحظه به لحظه هوشیاری ما به اصطلاح چی هست؟ آیا از هوشیاری حضور هست، فضاداری هست، یا با اون اتفاق یا با افکاری که در ذهنمون هست هم هویت شدیم و به اصطلاح بر اساس اون داریم عمل میکنیم و صحبت میکنیم. و در این شعر فهمودید که معنی قد جف القلم این هست، یعنی اگر هوشیاری از جنس من ذهنی باشه به اصطلاح قد جف القلم رو خداوند رقم میزنه، قضا به گونه‌ای هست که من رو ممکنه اذیت و آزار بده. آقای شهبازی، من 2 سال با برنامه شما آشنا شدم و به هر حال با اتفاقات زیادی روبرو شدم این 2 ساله، ولی به لطف و یاری خدا خیلی آرام سپری شد و من واقعا خدا رو شاکر هستم. حضور شما رو آقای شهبازی و عزیزانی که باعث شده این برنامه ادامه پیدا کنه شاکر هستم و از روح خودم هم ممنون هستم که به اصطلاح به لطف و یاری خدا این برنامه رو گوش کردم. شعر دیگری هست: آن زمان که حرص جنبید و هوس، آن زمان میگو که ای فریاد رس. بیت 535 دفتر 6 که این خیلی مهمه که ما آهسته تر قدم برداریم، ناظرانه قدم برداریم، شاهد باشیم چه میکنیم این لحظه. این لازمه حرکتمون رو یه ذره کند کنیم. آقای شهبازی، من راجع به خودم اینو فهمیدم که قبل از هر عملی نیاز هست اون عمل رو به اصطلاح ببینیم با چه هوشیاری داریم انجام میدیم. این فعل از چه هوشیاری ما هست و مطمئناً اگر بفهمیم که از طمع هست که داریم این قدم رو برمیداریم و سراغ این کار میریم، مطمئناً عقب میکشیم و فضاداری ایجاد میکنیم. آقای شهبازی، یه دونه شعر هم از برنامه 704 رو بخونم و بعد شعر پایانی رو: مه فشاند نور و سگ او کند، هر کسی بر خلقت خود میتند. که خیلی عالی واقعا. بیت 24 بیت 94 دفتر 6 که به هر حال این هم اشاره هست. من همیشه اینو مشکل داشتم، یعنی میزم از دور میتونم عاشق باشم ولی با کسانی که مشکل دارم تو روابطم وقتی نزدیک هستیم به اصطلاح درگیر فکر او میشم و نمیتونم خودم باشم و این شعر به من خیلی کمک میکنه که بتونم انشاءالله فضادار باشم. من لازمه بتابم به اصطلاح، حتی اگر من ذهنی های دیگه ناراحت بشن و او بکنن، اونها کار خودشون رو میکنن و من هم نیاز هست کار خودم رو بکنم. و واقعا امسال عید خیلی خوبی داشتم نسبت به گذشته. آقای شهبازی، شاید حدود 100 نفر 100ها نفر منزل من اومدن و من قبل و بعد از شعر قبل و بعد از اومدنشون شعر مولانا رو تکرار میکردم و به نسبه خیلی آرامش بود و فضای خیلی خوبی بود و من شکرگزار لحظاتی هستم که شاهد بودم و دست من رو حضرت مولانا و این برنامه و عزیزانی که کمک میکنن به این برنامه گرفته. در آخر جمله پایانی رو میگم: انصتو را گوش کن، خاموش باش، خاموش باش، چون زبان حق نگشتی گوش باش. ممنونم. عالی عالی. خداحافظی میکنم. مرسی عزیزم. خدا نگهدار. خداحافظ. بله بفرمایید. سلام علیکم. سلام علیکم. خیلی ممنون جناب شهبازی. خواهش میکنم.
آقای شهبازی واقعا سعادت میخواد. امروز اکثر تلفن‌های شما زنگ آزاد میزد، ولی خب نوبت بنده نمیشد. روز فرماش دادی از خدا غیر خدا خواستن، زن افزونی و کلی کاستن. این زن یعنی فکر بد. ما به این فکر اشتباه میایم چیزها را به خود اضافه میکنیم به فکری که بزرگ بشیم، ولی از کل و از ماهیت خود میکاهیم. این مسئله به یقین رسیدن است. جناب شهبازی، یک رباعی 1.5 سال قبل برای شما خوندم، ولی خب این یقین خیلی مهمه. الان هم حکایتی که فرماش دادی، این هر دو اینها به یقین نرسیده بودن، فقط حرفهایی رو همینطور زبونی و تئوری میگفتن، به اون یقین اصلی نرسیده بودن. مرغ غافل از حرص بود و زاهدم غافل بود که هنوز چشم به دنیا داره. بحث سر یقینه. از ازل گوهر انسان چو گل آراستن، نه بیفزوده برو چیزی و نی کاستن. آدمی در اثر فقر همین گوهر اصل به بهایی بفروشد که از او خواستن. این فقر دانشی میشه، فقر مالی میشه که آدم را به حرص وامی‌داره. ولی والله من این یقین رو نداشتم که الان مولانا زحمتش میکشه. بعد از او ما خودمون خالق هستیم، آفریدگار هستیم، میتوانیم حتی انسان را بیافرینیم. الان مولانا همین زحمت رو میکشه. میتوانیم هم خود را بسازیم، هم حتی با رفتارمون انسانهای دیگر را خلق کنیم. چرا چشم به خالق و به آفریده داشته باشیم؟ فکر کنیم این آفریده ها ما را بزرگ میکنن. خب ما خودمون آفریدگار هستیم. ما به سرچشمه حیات که برسیم میتوانیم زندگی بخش باشیم به دیگران. مولانای بزرگ الان همه ما را زندگی میبخشد، زندگی واقعی. از مجسمه ساز سوال کردم که این مجسمه را چطوری از دل این سنگ در آوردی؟ گفت مجسمه بود، من اضافی هایش را بریدم. آقای شهبازی، به خدا رسیدن فقط همین موضوع اگر روش فیکس کنیم، ما چیه اضافی مو بریزیم دور. بله، آفرین آفرین. چیزهای دنیایی که بکار ما نمیخوره و آفله و اون ذات پاک ما را آلوده میکنه بریزیم بیرون. آفرین آفرین. خانم فریبا زحمت کشیدن، خیلی ممنونم. آقای شهبازی، من زمان تلفن ها چون یک کمی گوشم سنگین هست، صدای تلویزیون رو کم میکنم، یعنی کم میکنم. بعضی جا میزنم تا زدم از نسبه های فرمایش خانم فریبا گوش گرفتم، دیدم واقعا مورد همین موضوع دارم میگن. خیلی ممنونم. عالی. و این اضافی ها اگر بریزیم دور، اون اصل و ماهیت ما پیدا میشود. ما همین زحمتو باید بکشیم. آفرین. چیز زیادی نمیخواد. و در ضمن من الحمدلله 2 تا از دفترهای مثنوی فعلا گیرم اومده. بچه ها شیراز بودن خریدن برامون، جلد 56. انشالله اون فرمایشی که دادی چشم اطاعت میکنم. خواهش میکنم. شما رو میبرم. در مذهب عاشقی روا کی باشد، دنیا ز تو بینیم و نبینیم تو را. این چشم مگه چیه؟ یک ذره گوشت و پیه. واقعا ما اگه فکر کنیم که خب این چطوری میبینه، گوشت دیگه این دست و پا محچره نمیبینه. این وجود دیدن به وسیله اون نیروی کل انجام میشود. یا اون خون بلغمی که فرماش را چطوری جان میشود،
اینا همش میتونه انسان را به اندیشه واداره که آخه چطوری میشود. دست ما نیست، ما قادر به این کارا نیستیم، یک نیروی دیگری پشت اینه. خدا حافظ شما. خدا حافظ. ممنونم. عالی. خدا حافظ. بله بفرمایید. سلام. سلام علیکم. سلام مبارک. ممنونم. از شهریار زنگ میزنم. بله بفرمایید. خوب است آقا شهبازی؟ بله خوب. بله بفرمایید. پیغامتون رو بفرمایید. 100,000 سپاس و پا رهیدم از گدایی و نیاز. صحیح. صدا شما نمیاد آقا شهبازی. صدا میاد. چرا؟ از طریق اومد. آقا شهبازی این شعرها بر من خیلی اثر گذاشته. خیلی خوب. آفرین. یه موقع چی کم میاد سرقم میگم آمد شراب آتشین، ای دیوگم کنتی نشین، ای مرج اندیشه رو، ای ساقی باغ درا. ببخشید یه خود هوش شدم. حالا یه نفس عمیق بکشین شما، یه تأملی بکنید تا 3 هم بشمارید. بله خیلی خوب شدم، خیلی راحت شدم. کلا من همه 8 سال عیدین من ذهن مرا اذیت میکرد. این سال خدا را شکر حالم خوب بود. با مردم خوب کنار می اومدن. خیلی خوب بودم این سال خدا را شکر. کلا خوب اثر گذاشت شما بر من، شما مولانا. آفرین. این شعر مرتب میخونم، حفظ میکنم، شکر میکنم. خب از شما تشکر میکنم، از مولانا، از خدا. یه بیتم یادتون میاد بخونید؟ خیلی یاد گرفتم خدا را شکر، ولی الان همش من نمیگم. خدایا شکر، همیشه شکر میکنم. آفرین. هر لحظه شکر میکنم. اینم از اون موقع که از جدای راحت شدم اینو میگم 100,000 و 100,000 شکر سپاس، با رهیدم از جدایی و نیاز. از اون موقع که توقعم از مردم کم شده، از شوهرم، از بچه‌ام، از دور برم. آفرین. من یه جدای دیگه الان شناختم. آفرین. کلا همه اونا که من ذهنی دارم، من خودم هم که من ذهنی بودم الان هم دارم. کلا من ذهنی الان میفهمم که یه جدایی هر چقدر داشته باشه گانی نیست. کلا چشاش اون مرشگشی بهش یه چیزی بدن. کلا اینا رو شناختم، شکر میکنم. آفرین. این من ذهنش شناختم جدایی. کلا من این نیستم، من خدایتم. این چی بود از اول اینا رو فکر میکردم من اینا نیستم. من اینا رو میشناسم، یه میشناسم. درد هوشیارانه میچشم. دردم زیاد چشیدم خدا را شکر، خیلی درد چشیدم، ولی خیلی هم راحت شدم. آفرین. خیلی به ما کمک کرده شما، خیلی. من اصلا وضعم خیلی خراب بود، همش اعصاب استرس. با بچه‌ام درگیر بودم، با فامیلای شوهرم درگیر بودم، با فامیلای خودم درگیر بودم، همش توقع، همش انتظار. الان اونا هم یک کار میکنم میفهمم که من ذهنشونه، اصلا ناراحت نمیشم. من ذهنی خودم هم میبینم، باز میگم من ذهنیمه. باز کلا خودم از من ذهن خدا را شکر خدا جدا کرده. خودم میگم که نه، جدا شدم، میبینم کاراشه ولی میخندم بهش. آفرین. آره کارهای من ذهنی میبینم میخندم، کارهای من ذهنی مردم میبینم میخندم دیگه. مثل اول مثلا یه چیز بهم میگه که اصلا ناراحت نمیشم، میفهمم که من ذهنیشه. خود من ذهنی خودم میفهمم. اصلا دیگه اصلا این سال خیلی من حالم خوب بود. هر سال من خیلی ناراحت میشدم. آفرین. کلا درگیر بودم همیشه. آفرین بر شما. عالی. خیلی خوب. دیگه باهاتون دیگه وقتم بکنم تمام شده. بله دیگه باهاتون خداحافظی کنم، ولی خیلی خوب بود. ممنونم، قربانت برم. خدا حافظ. بله بفرمایید.
آقای شهبازی عرض ادب و احترام دارم. خدا قوت. ممنونم از شما. بفرمایید. زنده عزیز از درون ایران زنگ میزنم از استان مرکزی. بار سوم با شما تماس گرفتم و بسیار خرسند و مستم از این سعادت که تونستم مجددا با شما ارتباط برقرار کنیم. اجازه بدید چند کلامی نوشتیم خدمت شما از آموخته‌های شما و تدریس شما عاشقانه و خالصانه عرض ادب نمایید. بله خواهش میکنم. بفرمایید. زنده باد. حضرت حافظ می‌فرماید هر که آید به جهان نقش خرابی دارد، در خرابات بگویید که هوشیار کجاست. از شما آموختیم که خاموشی و بیهوشی و تهی از هر گونه پند و سروش نباشیم. آموختیم که خرد مرکز قوه اول و آخر و ظاهر و باطن ماست، چرا که این نوع انسانیم و به گفته حافظ که می‌فرماید هشدار که گر وسوسه عقل کنی گوش، آدم صفت از روضه رضوان بگرایی. ما قهرمانان جهانیم، نه از سوار اهریمن بلکه از پاکدامنانیم. اگرچه که به جنگ مرگ آمده ایم و سهرابوار میبازیم، ولی مستانه برقص و شاد باش که جهان عشق است و دیگر زرقسازی است. همه بازی است الا عشق بازی. در این سفر نورانی و این مدت زمان عمر که بسیار کوتاه و سریع‌گذر هست، شاعر به برف تشبیه کرده و آفتاب سوزان در اعماق اندیشه که بی‌گریز است. قطره به اقیانوس می‌پیوندد و آنچه نمرد است و نمیرست تویی. بسیار خوشحال و شادم باش میگویم که هدیه یزدان به ایران زمین هستید، باعث افتخار ما هستید، مشاهیر ما رو به ما شناساندید و به قول مولانا که مرده بودم زنده شدم. واقعا آموختیم که لامذهبی معذب باشیم، رهجوی خرد و ادب. من لامذهب مطالب شعر دلکش به مدح شاه دریاب که یک بیت از این قصیده به از 1000 رساله باشد. آموختیم که پاسبان ناموس نباشیم و بانوان را ارج نهیم دور از تفکیک جنسیت، چرا که ما همه بنده و این قوم خداوندانند. خردمندی چو حافظ ما را خداست، چون آزاده و زهر قید و بندی رهاست. انسان از قطره ناچیز در تمکین جفت انسان، هوشیارانه در عمرش خرد گنجیده، چرا که هر آن کو که این ملک و مکتب گذاشت، نیازی به مکتوب و مکتب نداشت. گر آدم به یک قطره از نطفه زاد، خرد را درون نهادش نهاد. که آگاه گردد به تمکین خویش، ز حیوان جدا سازد آیین خویش. در آخرم عرضم به وجودتون و حضورتون که خرد جسم و روح و دل و جان توست. خرد مذهب و دین و ایمان توست. خرد هم پدر هم تو را مادر است. خرد در تو نیکوترین رهبر است. تو را فاش گویم رازی کم نظیر، به دل اندرون این سخن گوش گیر. وجودی به تاریخ شد جاودان، که اندیشه را داد چشم و زبان. آقای شهبازی اندیشه شما پایدار، راه هدفتون ماندگار، استعادت و قامتتان همواره استوار و شاد باشید و کامکار. بدرود. عالی، بدرود. خدا حافظ. بله بفرمایید. الو سلام. سلام، خواهش میکنم بفرمایید. خواهش میکنم. خدا قوت بی‌نهایت تشکر برای برنامه امروز. خواهش میکنم. من دست میگیرم، میخواستم غزل بخونم. بفرمایید. بله خیلی ممنونم از برنامه شما و از دیما چند 3 ماه 4 ماهی که از برنامه شما خیلی راهنمایی برای شناسایی گرفتم. تشکر میکنم. خواهش میکنم. یک کمی بلندتر صحبت کنید و ببینیم که بقیهش بشه. آقای شهبازی یه نیروی خوبی میگیرن، به خاطر همون چون تو در دوران بیماری پوستی هم دارم شناسایی میکنم، خیلی بیشتر نیرو میگیرم. خیلی ممنون. میدونم دیگه خیلی خیلی برنامه‌تون از صبح گوش کردم، میدونم که خدا قوت باید بگم بی‌نهایت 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 خدا قوت. پرده بگردان و بزن ساز نو، این که رسید از فلک آواز نو. تازه و خندن نشود گوش و هوش، تازه خرد در نرسد راز نو. این بکند زهره که چو ماه دید، او بزند چنگ طرف ساز نو.
خیز سبک رطل گران را بیار تا ببرم شهر ز همباز نو در جساوی طرف آغاز گام وزمه پونه بن آغاز نو در عوض اون که گزیدی رو خم بوسه بده بر سر این گاز نو از سرخ همچو زرم گاز یافت میرسدم گر بکنم ناز نو چون نکنم ناز که پنهان فاش میرسدم خلعت و اعزاز نو خلعت نو بین که بر گوشه اش تازه ترازی طراز نو پر همایی بگشا در وفا بر سر عشاق به پرواز نو مرد قناعت که کرمهای تو حیف دهد هر نفس و آز نو می به سبو ده که به تو تشنه شد این خانق خوابی پرداز نو رنگ رخ و اشک روانم بس سر مرا هر یک غماز نو گرم درا گرم که اون گردا صنعت نو دارد و انگاز نو بس کن گفت تو نسبت به عشق جامعه کهنه بزاز نو جامعه کهنه بزاز نو. خیلی ممنون از وقتی که خیلی زیبا خانم، خواهش میکنم. خدا حافظ شما. خب دوستان، به پایان برنامه رسیده ایم. اجازه بدین یه تلفن دیگه بگیرم دیگه، هر کی قسمت بشه که صداشو بشنویم. بله بفرمایید. آقای شهبازی سلام. بله سلام. اجازه بدین من اعلام کنم که بعد از این تلفن دیگه نخواهم گرفت. بسیار عذر میخوام از کسایی که رو خط هستن. انشالله روز جمعه تشریف بیارن صحبتاشونو بکنند و شما آخرین تلفن ما هستیم. بفرمایید. الان میخواستم خسته نباشید به شما بگم آقای شهبازی، از برنامه خیلی قشنگتون تشکر کنم. ممنونم. از کجا زنگ میزنین؟ من از خورمدشت استان کرج تماس میگیرم. از سنندج؟ از خورمدشت استان البرز. بسیار خوب. بله خواهش میکنم. بفرمایید. بله ببینیم. میخواستم خسته نباشید به شما بگم، بعد از برنامه‌تونم خیلی تشکر کنم. ممنونم از شما. قانون جبرانم رعایت میکنم. واقعا برنامه‌تون خیلی عالیه. ممنونم، لطف دارین شما. بعد میخواستم بگم که مادر مهدی خانومم خیلی تلاش میکنم، خیلی زحمت میکشن که غزلا رو به مهدی خانوم یاد میدن. میخواستم بگم واقعا باید ازشون قدردانی بشه. بله. خیلی صبورن، بیشتر شده صبر و حوصله‌شون. بعد من از طرف ایشون از این با برنامه شما آشنا شدم. آفرین. کامل نمیتونم برنامه‌تون رو نگاه کنم چون بچه کوچیکم، ولی بازم سعی میکنم که از طریق CD برنامه‌تون رو گوش کنم. واقعا از شما تشکر میکنم. شما خیلی وقت میذارین برای من. بازم خیلی ممنون. خواهش میکنم. وقتتون رو نمیگیرم. انشالله که موفق باشید. بله شما هم همینطور. خداحافظی میکنم. واقعا خوشحال شدم صداتون رو شنیدم آقای شهبازی. خواهش میکنم. خدا نگهدار. شما واقعا صداتون میشنوم خیلی خوشحالم. امیدوارم که واقعا اون تعهدی که شما میگین به برنامه داشته باشم و از طریق این برنامه واقعا به خدای خودم و حضور برسم. انشاءالله. خیلی از شما ممنون. وقتتون رو نمیگیرم. خدا حافظ. خب دوستان اجازه بدین به پایان برنامه برسیم. میدونم که رو خط هستید. حوالی ساعت 9 روز جمعه است به وقت تهران دوباره در خدمتتون خواهم بود که میشه 9:30 صبح جمعه اینجا. همینطور که دوستان من فرمودند و شما هم میدانید، قصه مرغ و صیاد بسیار بسیار جالب و شیرین و پر از رمز و راز. خواهش میکنم مطالعه بفرمایید
و پیغاماشو در بیارید و روز جمعه یا جلسات آینده بفرمایید. در ضمن غزل امروزم غزل بسیار موثری بود، چندین بار خواهش میکنم مرور کنید. از اون هم اگر پیغام هایی گرفتید حتما در برنامه بخوانید که دوستانمان بشنوند. با تشکر از شما که به این برنامه توجه فرمودید و با تشکر از همکاران اتاق فرمان با شما تا برنامه آینده خداحافظی میکنم. خدا نگهدار. گنج حضور، CD و دیویدیوهای گنج حضور بر اساس مثنوی و غزلیات مولانا و غزلیات حافظ برای برخورداری از زنده بودن زندگی این لحظه و حس فضای پذیرش و آرامش نامحدود این لحظه، برای حس شادی، آرامش طبیعی درونی و بروز عشق در شما، برای سلامتی تن، ذهن و لطیف کردن احساس شما، برای خلاص شدن از مسائل زندگی، توهمات ذهنی، بی‌حوصلگی، دلمردگی، بی انرژی بودن و رسیدن به حالت شادی طبیعی، برای شناخت معانی زندگی ساز نوشته های مولانا و حافظ در مدت کوتاه. برای سفارش در آمریکا با تلفن 818 970 3345 تماس بگیرید.